قسمت ششم از کتاب نفرین خدا، فصل 5، شخصیت، کاراکتر محمد. avogebook.com درک این موضوع نسبتاً آسان است، اما توضیح این که چرا اکثر مسلمانان واقعاً معتقدند که محمد بهترین الگوی بشریت است دشوار است. تنها پاسخی که میتواند به ذهنم برسد جهل است. بیایید زندگی محمد را کمی دقیق تر بررسی کنیم. خشن. زمانی که من پسر بچه‌ای بودم که تحت تاثیر اسلام بزرگ می شدم، به من گفته شد که محمد آنقدر مهربان و دلسوز بود که روزی به زن بیمار کهنه‌ای که لباسها را به سمت او می انداخت رسیدگی کرد. البته این داستان زیباست و آدم به چنین فردی دل می بازد، اما حقیقت کاملا متفاوت است. این داستان از زنی بدطینت که هر روز زباله ها را به سمت محمد می انداخت و به طور ناگهانی بیمار می شود در هیچ یک از متون اسلامی، حتی در بی‌طرفانه ترین آنها یافت نمی شود. داستان‌هایی از افرادی که زباله ها را به درب محمد پرتاب می کردند وجود دارد، اما محمد هرگز به دیدار آنها نرفت. من آنقدر از این حقیقت شوکه شدم که وقتی برای اولین بار با این نتایج در تحقیق خود روبرو شدم تقریباً دچار بحران عصبی شدم. زمانی که فهمیدم محمد جنگ‌هایی به راه انداخته و مسئول مرگ‌های زیادی از انسان‌ها بوده، احساس توهین، فریب و دروغگویی کردم. این داستان‌ها به سادگی در مدارس پاکستان به ما آموزش داده می‌شد. اولین قربانیان سیاسی محمد شاعران بودند. محمد وقتی در اوایل کار خود و در حال گسترش پیام خدا بود، با انتقادات و مخالفت‌های شدیدی روبرو شد. به جای ستاره‌های راک و بازیگران، افراد تأثیرگذار آن زمان نویسندگان و شاعران بودند که می‌توانستند دیدگاه‌های مردم را تغییر دهند. اگر به آن فکر کنید، محمد نیز نویسنده بزرگی بود که یکی از بزرگترین انقلاب‌های جامعه بشری را با نوشتن کتابی به طول حدود 500 صفحه‌ای یعنی قرآن آغاز کرد. اکنون درباره برخی از منتقدانی که به خاطر ابراز نظر خود علیه حزب سیاسی جدیدی به نام اسلام سرشان بریده شد می‌نویسم. بر اساس کتاب زندگی محمد ابن اسحاق، قبل از هجرت محمد، هجرت از مکه به مدینه، النضر ابن حارث به انتقاد از محمد می‌پردازد و یک بار گفت: به خدا محمد نمی‌تواند داستانی بهتر از من بگوید و سخنان او فقط افسانه‌های قدیمی است که او نیز یک کپی کرده است. نضر همان کاری را انجام می‌دهد که همه سیاستمداران امروز انجام می‌دهند. انتقاد از مخالف خود. او ادعا می‌کند که مهارت‌های داستانگویی‌اش از محمد برتر است و چون او داستان‌های تخیلی نوشته است، پیشنهاد می‌کند داستان‌هایی که محمد تعریف می‌کند نه تنها تخیلی است، بلکه در واقع از نویسندگان دیگر است. نضر به خاطر توهین به محمد به شدت مجازات شد. در جنگ بدر در سال 662 میلادی نضر به اسارت درآمد و به فرمان محمد به اعدام محکوم شد. در آن زمان معمول بود که برای جانهای اسیران باج تعیین شود، اما هیچ باجی برای جان نضر تعیین نشد و او اعدام شد. واضح است که محمد واقعا از این شاعر بیزار بود. منتقد دیگری از محمد، عقبه ابن ابی معیط، نیز پس از جنگ بدر به اسارت درآمد و سرش بریده شد. قتل النضر زنجیره‌ای از وقایع را آغاز کرد که در آن محمد به طور سیستماتیک همه مخالفان و منتقدان خود را از طریق خشونت خاموش کرد. از قتل النضر ابوافک اشعری در انتقاد از محمد نوشت: پس محمد چه کرد؟ او دستور داد تا او را ترور کنند و او کشته شد. ناخشنود از قتل ابوافک، اسماء بنت مروان شعری علیه محمد نوشت. ابن اسحاق با افتخار درباره خرد محمد میگوید و شرح میدهد که چگونه قتل این زن شاعر به نفع اسلام بود و اینکه قبیله اسماء پس از قتل او به اسلام گرویدند.
اسما شعری نوشت که مکیان را به خاطر باور به پیام فردی غریبه محمد و عدم مجازات او مورد انتقاد قرار داد. وقتی محمد درباره این موضوع اطلاع پیدا کرد پرسید کیست که مرا از دختر مروان رهایی بخشد؟ یکی از اعضای قبیله اسما برای این کار داوطلب شد. او به خانه اسما نفوذ کرد و او را در حال خواب با کودک کوچکی روی شکمش یافت. او به آرامی کودک را کنار زد و زن را در خواب وحشیانه کشت. من از اینکه نویسنده نوشته است که این مجری اراده خدا به آرامی کودک را کنار زد خوشم آمد. انگار می‌خواهد به ما بگوید که تصمیم به کشتن زن آخرین چاره بوده است. اگر این مرد یک قاتل بیرحم و شرور بود احتمالاً کودک را همراه با مادرش می‌کشت. چقدر او بخشنده است. وقتی قاتل امیه آمد و محمد گفت که چه کرده است پرسید که آیا مجازات بدی از جانب خداوند خواهد دید؟ محمد پاسخ داد دو بز با سرهایشان به هم نمیزنند، یعنی خیر. اسما 5 پسر داشت و قبیله‌اش پس از مرگ او به اسلام گروید. چه کسی میگوید مسلمانان اسلام را از طریق ترور گسترش نمیدهند؟ داستان جالب دیگری از خشونت محمد داستان کعب ابن الاشراف است. کعب یکی از رهبران یهودی در مکه بود که پس از نابودی قریش ناامید شد و اشعاری علیه محمد و مسلمانان نوشت. اگر به اشعار نگاه کنید نسبتا ملایم است، اما محمد هیچ انتقاد یا مخالفتی را نمیپذیرفت. او گروهی از 5 قاتل را گردآوری کرد. یکی از آنها برادر ناتنی کعب ابی نایله بود. با توجه به پیچیدگی‌های عملیات ابی نایله گفت ای پیامبر خدا، ما در این موضوع باید دروغ بگوییم. پیامبر پاسخ داد هر چه می‌خواهید بگویید، در این موضوع آزادید. همونطور که می‌بینید محمد در پی اهداف خود از دروغ گفتن ابایی نداشت. به نظر او دروغ گفتن کاملا صحیح است به شرطی که به نفع شما باشد. این ابزار طلایی برای سیاستمداران است چون آنها عاشق دروغ گفتن هستند. پس چرا آن را با الهام الهی توجیه نکنند؟ مسلمانان ممکن است بگویند که همه ما دروغ میگوییم و دولت‌های ما هم همیشه دروغ میگویند، اما دولت‌ها ادعای الگو بودن الهی برای همه بشریت را ندارند. ابی نایله به خانه کعب رفت و با ابراز نارضایتی از تاکتیک‌های محمد دروغ گفت، به وضوح برای کسب اعتماد کعب. این باعث شد کعب به تغییر عقیده ابی نایله ایمان بیاورد. ابی نایله پیشنهاد داد که مقداری اسلحه به عنوان هدیه به خانه کعب بیاورد که او پذیرفت. وقتی شب فرا رسید ابی نایله به همراه دوستش به 3 قاتل دیگر پیوست و با مقداری اسلحه به خانه کعب برگشت و او را کشتند. ابی نایله سر کعب را برای محمد به عنوان مدرک آورد. این دین چیزی جز دین صلح نیست. وقتی می‌بینیم که داعش و طالبان مخالفان خود را سر می‌برند، فکر می‌کنید از کجا الهام می‌گیرند؟ اسلام داعش و طالبان واقعاً همان اسلام محمد است. اسلام به ظاهر معتدل که در کشورهای مدرن مانند ترکیه و پاکستان مشاهده می‌کنیم، محصول قرن 21 است. بر اساس دستورات محمد، امیر ابن امیه به شدت در تعقیب ابو سفیان بود تا او را بکشد. وقتی او شکست خورد و به دنبال او افتاد، به غاری پناه برد و در آنجا با یک چوپان بدوی یک چشمی روبرو شد. امیه خود را معرفی کرد و چوپان به او پاسخ داد که در حالی که می‌خواند تا زمانی که زنده‌ام مسلمان نخواهم شد و به ایمان مسلمانان ایمان نخواهم آورد. امیه خود را معرفی کرد و چوپان به او پاسخ داد که در حالی که می‌خواند تا زمانی که زنده‌ام مسلمان نخواهم شد و به ایمان مسلمانان ایمان نخواهم آورد. آن مرد بدبخت نمی‌دانست که این مسلمانان اولیه چقدر می‌توانند خشن باشند. امیه منتظر شد تا چوپان بخوابد. وقتی خوابش برد گفت به سمت او رفتم و او را به بدترین نحوی که کسی تاکنون کشته شده است کشتم. به سمت او خم شدم، انتهای کمانم را در چشم خوبش فرو کردم و آن را به پایین فشار دادم تا از پشت گردنش بیرون آمد.
وقتی امیه برگشت و داستان را به محمد گفت، به جای اینکه آیه‌ای از در دین هیچ اجباری نیست را برای امیه بازگو کند، محمد گفت خوب انجام دادی. آسان است که بفهمیم چرا مسلمانان مدرن به اسلام به عنوان دین صلح و محمد به عنوان بهترین انسانها باور دارند. این فقط جهل است. در حین تحقیق در این فصل از اعضای خانواده و برخی دوستان نزدیکم پرسیدم که آیا چیزی درباره النضر یا اسما بنت مروان می‌دانند یا اینکه داستان چوپان یک چشمی را شنیدند. هیچ کدام از آنها چیزی درباره آنها نمی‌دانستند، اما همه درباره داستان زنی که زباله ها را به محمد پرتاب می‌کرد اطلاع داشتند. مسلمانان به طور سیستماتیک دروغ می‌شنوند و تا زمانی که قادر به یافتن پاسخ‌های خود می‌شوند، علاقه خود را از دست می‌دهند. زنبارگی. در طول تاریخ بشر مردان سه چیز را بیش از هر چیز دیگری می‌خواستند: قدرت، زنان و میراث. ما قبلا دیده ایم که محمد برای به دست آوردن قدرت چه میزان خشونت را به کار برد. حالا بیایید به دیگر فتح محمد یعنی زنان نگاه کنیم. اگر محمد شخص دیگری در تاریخ بود، مثلا یک پادشاه یا دانشمند، احتمالاً ما به زندگی جنسی او توجه زیادی نمی کردیم. اما محمد به عنوان الگوی تمام بشریت شناخته می شود. بنابراین مهم است که به زندگی شخصی او نه تنها از جنبه عمومی بلکه از جنبه خصوصی نیز نگاهی بیاندازیم. محمد تنها همسر نداشت بلکه کنیزانی نیز داشت. بنابراین به تمام آنها به عنوان زنان در زندگی محمد اشاره می کنم. زن اول. بیایید به زندگی محمد از نظر زنان نگاهی کنیم. بیش از ادعای نبوت، محمد با زن قریشی ثروتمند و مستقل به نام خدیجه ازدواج کرد. خدیجه یک تاجر موفق بود که در سن 40 سالگی از محمد که آن زمان تنها 25 ساله بود خواستگاری کرد. آنها در سال 594 میلادی ازدواج کردند. نگاهی به موفقیت و زندگی خدیجه تصویری خوب از او به ما می‌دهد، هرچند اطلاعات درباره او از منابع اسلامی به دست آمدند. خدیجه به وضوح فردی قوی، ثروتمند، بزرگتر و احتمالاً در رابطه‌شان مسلط بود. محمد تا زمان مرگ خدیجه در حدود 25 سال بعد در سال 619 میلادی به او وفادار ماند. در آن زمان محمد 50 ساله بود. من اغلب به این فکر می‌کنم که چرا محمد که بعد از مرگ خدیجه چندین بار ازدواج کرد، در زمان حیات خدیجه با کسی ازدواج نکرد یا رابطه‌ای یا حداقل چیزی که ما نمی‌دانیم نداشت. احتمالاً خدیجه او را طلاق می‌داد اگر او به دنبال داشتن رابطه یا ازدواج دوم بود. تا جایی که می‌دانیم محمد به خدیجه وفادار ماند و پس از مرگش نیز ابراز محبت به او می‌کرد، به حدی که روزی به عایشه گفت: شنیدم پیامبر گفت مریم دختر عمران بهترین زنان در دوران خودش بود و خدیجه بهترین زنان در این امت است. بخاری جلد 4 کتاب 55 شماره 642. خدیجه اولین فردی بود که به اسلام گروید. ممکن است محمد او را دوست داشت، بنابراین احساس نیاز به ازدواج با زنان دیگر نداشت، که این سوال دیگری را مطرح می کند: آیا او زنان دیگرش را که تا زمان مرگش به ازدواج با آنها ادامه داد دوست نداشت؟ احتمال دوم این است که او نمیتوانست خطر ناراحت کردن خدیجه را بپذیرد و احتمالاً وسایل یا نفوذی برای ازدواج با زنان دیگر نداشت. این مشکل به وضوح پس از مرگ خدیجه حل شد و او به ناگاه خود را در موقعیتی بسیار تاثیرگذار یافت. هیچ یک از این دو احتمال برای پیامبر خدا خوب نیست، زیرا نشان می‌دهد او خواسته های خود را زمانی که فرصتی پیش می‌آید برآورده می‌کند. زن دوم. درباره سودا بنت زمعه نوشته‌های زیادی وجود ندارد. با این حال بر اساس نقل‌های آل طبری او دومین همسر محمد بود. برخی مورخان درباره ترتیب ازدواج‌های محمد اختلاف نظر دارند و برخی بر این باورند که عایشه دومین همسر محمد بود. به هر حال همه مورخان موافقند که محمد قبل از عایشه با سودا رابطه زناشویی برقرار کرد، زیرا عایشه برای ازدواج هنوز بسیار جوان بود.
سودا زنی قد بلند و سیاه پوست بود که محمد از او خواستگاری کرد. سودا موافقت کرد و آنها در ماه‌های آوریل یا مه سال 620 میلادی ازدواج کردند. علت واقعی ازدواج محمد با سودا مشخص نیست، چرا که او نه جوان بود نه زیبا به گفته بخاری. احتمالاً محمد تحت تأثیر سختی‌هایی که سودا در پذیرش اسلام تحمل کرده بود قرار گرفت و خواست تا او را پاداش دهد. در حال به وضوح ازدواج با زن دیگر پس از بیوه شدن مشکلی ندارد. نکته ناراحت کننده این است که بعداً محمد از سودا بی علاقه شد و او به نفع عایشه نادیده گرفته شد. زن سوم. پس از مرگ خدیجه به نظر می رسید که مأموریت محمد این بود که تا جایی که ممکن است با زنان زیادی ازدواج کند. پس از ازدواج با سودا در سال 620 میلادی او به طور همزمان در همان سال با عایشه بنت ابیبکر ازدواج کرد. عایشه در آن زمان 6 ساله بود، اما ازدواج تا سال 623 میلادی و زمانی که عایشه 9 ساله شد با او رابطه جنسی نداشت. عایشه دختر نزدیکترین دوست محمد ابیبکر بود که او را اغلب برادر خود مینامید. برخی از علمای اسلامی از این واقعیت آنقدر خجالت زده هستند که منکر می‌شوند که عایشه در زمان برقراری رابطه جنسی با محمد 9 ساله بوده است. احادیث معتبری وجود دارد که مسلمانان آنها را قبول دارند، مانند موارد زیر. خدیجه 3 سال پیش از هجرت پیامبر به مدینه درگذشته بود. او 2 سال در آنجا ماند و سپس با عایشه در حالی که دختر بچه 6 ساله بود ازدواج کرد و این ازدواج را زمانی که او 9 ساله بود با رابطه جنسی همراه کرد. بخاری. عایشه روایت کرده است پیامبر در حالی که او 6 ساله بوده با او ازدواج کرد و وقتی او 9 ساله بود ازدواج خود را با سکس همراه کرد و سپس او به مدت 9 سال یعنی تا مرگ پیامبر با او بود. بخاری. عایشه روایت کرده من با عروسک ها در حضور پیامبر بازی می کردم و دوستان دخترم نیز با من بازی می کردند. وقتی پیامبر خدا وارد محل سکونت من می شد آنها پنهان می شدند، اما پیامبر آنها را صدا می کرد تا به من بپیوندند و با من بازی کنند. بازی با عروسک ها و تصاویر مشابه ممنوع است، اما برای عایشه در آن زمان که هنوز به سن بلوغ نرسیده بود مجاز است. بخاری. چگونه این ازدواج به طور مفصل‌تر در تفسیر طبری توضیح شده است؟ مادرم به نزد من آمد در حالی که در حال نوسان در نوسانگر بین 2 شاخه بودم و مرا پایین آورد. جمیع پرستار من مسئولیت را بر عهده گرفت و صورتم را با آب شست و شروع به هدایت من کرد. وقتی به در رسیدیم توقف کرد تا بتوانم نفس بکشم. سپس من را به درون بردند. در حالی که پیامبر خدا بر روی تختی در خانه ما نشسته بود، مادرم مرا به روی پای او نشاند و گفت اینها خویشاوندان تو هستند. خداوند آنها را با تو و تو را با آنها برکت دهد. سپس مردان و زنان برخاستند و رفتند. پیامبر خدا ازدواج خود را با من در خانه ما هنگامی که 9 ساله بودم با سکس همراه کرد. طبری. من نمیتوانم تصور کنم که آن دختر بچه باشم. آیا کسی میتواند تصور کند که اجازه دهد مردی 53 ساله به خانهشان بیاید و با دختر 9 سالهشان رابطه جنسی برقرار کند؟ برخی مسلمانان این احادیث و بسیاری از احادیث مشابه از منابع معتبر مانند صحیح بخاری، صحیح مسلم، ابو داوود، نسائی و غیره را مورد مناقشه قرار می‌دهند. با این حال زمانی که به موضوعات غیر منازع میرسد آنها با این منابع کلاً مشکلی ندارند. من معتقدم که این برخورد مسلمانان و علمای مسلمان بسیار ریاکارانه است. هیچ شکی نباید وجود داشته باشد که عایشه در زمان ازدواج با محمد 6 ساله بود و در زمان رابطه جنسی 9 ساله بود. در دنیای امروز این عمل به هیچ وجه کمتر از جرم وحشتناک و مستحق حبس نمی باشد. عایشه تا زمان مرگ محمد همسر او بود، زمانی که 18 ساله بود. زن چهارم. 2 سال پس از ازدواج با عایشه، محمد به ازدواج با دختر دومین دوست نزدیکش عمر به نام حفصه بنت عمر در ژانویه یا فوریه 625 میلادی پرداخت.
حفصه به خاطر حفظ قرآن شناخته شده است که بعدها در زمان خلافت عثمانی به کتابی تبدیل شد. حفصه در نوامبر 665 میلادی درگذشت. زن پنجمین همسر محمد زینب بنت خزیمه بود که به عنوان مادر فقرا نیز شناخته میشد. محمد در فوریه 625 میلادی با او ازدواج کرد. پس از آنکه شوهرش در جنگ بدر در سال 624 میلادی درگذشت. اطلاعات زیادی درباره زینب وجود ندارد، زیرا او بلافاصله پس از ازدواج با محمد درگذشت. او روزی آخرین مقدار آرد خود را به یک گدا داد و خود شب بدون غذا ماند. به همین دلیل به مادر فقرا معروف شد. محمد از سخاوت او تحت تاثیر قرار گرفت و بلافاصله پس از آن با او ازدواج کرد. زینب در سال 625 میلادی یا 627 میلادی درگذشت. زن ششم. پس از ازدواج با زینب، محمد در آوریل 626 میلادی با هند بنت ابی امیه ازدواج کرد. با وجود فوت زینب، محمد هیچ نشانه ای از کاهش فعالیت نشان نداد. هند بیوه‌ای زیبا با 4 فرزند کوچک بود. شوهرش در جنگ احد در مارس 625 میلادی درگذشته بود. پس از فوت شوهرش هر دو، عمر و ابیبکر، به او پیشنهاد ازدواج دادند، اما او نپذیرفت که نشان دهنده احترام و خواستگاری او بود. وقتی محمد به او پیشنهاد ازدواج داد، او تردید کرد و گفت که ممکن است نسبت به داشتن همسران دیگر او حسادت کند. محمد موفق شد او را قانع کند که با او ازدواج کند و آنها در سال 626 میلادی ازدواج کردند. در باور شیعه، هند به عنوان مهمترین همسر محمد پس از خدیجه شناخته می شود. تاریخ دقیق فوت هند در مورد اختلاف است. با این حال نزدیکترین تخمین این است که او در حدود سال 686 میلادی در سن 85 سالگی درگذشت. او یکی از آخرین همسران زنده محمد بود. زن هفتمین زن در زندگی محمد قضیه بنت جابر بود. قضیه بیوه‌ای بود و پسری به نام شارق داشت. او به محمد پیشنهاد ازدواج داد و محمد در اوایل سال 626 میلادی پذیرفت. اما وقتی او را دید فکر کرد که او پیر است و بلافاصله او را طلاق داد. قضیه هرگز دوباره ازدواج نکرد. زن هشتم. این ازدواج از نظر تاریخی یکی از جنجالی ترین ازدواج‌های محمد تا این نقطه است. زینب بنت جهش با پسرخوانده محمد زید بن حارثه ازدواج کرده بود. به نقل از آل طبری واقعه چنین است. روزی پیامبر خدا به جستجوی زید رفت. در آن زمان پرده‌ای از پارچه بر روی در ورودی آویزان بود. اما باد آن پرده را بلند کرده بود به طوری که در ورودی آشکار شده بود. زینب در اتاق خود و بدون پوشش بود و پیامبر به او توجه کرد. پس از آن او از نظر زید جذابیت خود را از دست داد. پس از دیدن زینب نیمه برهنه، محمد از او شنید که به خود می گفت پاک است الله که دلها را تغییر می دهد. این به وضوح نشان می دهد که محمد زینب را پس از دیدن او به صورت نیمه برهنه در غیاب شوهرش بسیار جذاب یافته است. به عنوان یک پسر خوب، زید با محمد مواجه شد و گفت اگر او زینب را دوست دارد، او را طلاق خواهد داد. محمد به او گفت زن خود را نگه دار. واضح است که محمد به سادگی گفته بود که او زن زید را دوست دارد. اما نگران نباشید که او را به من بدهید. مانند بسیاری از موارد دیگر، یک آیه به راحتی نازل شد. پس هنگامی که زید از او بی‌نیاز شد، ما او را به تو شوهر دادیم تا برای مؤمنان در مورد زنان پسرخوانده هایشان در زمانی که دیگر نیازی به آنها ندارند سختی نباشد و فرمان خدا باید انجام شود. قرآن 33-37. شگفت‌آور است که زنان به طور مداوم به عنوان اشیا مورد استفاده قرار می‌گیرند. این آیه میگوید که اگر پسرخوانده نیازی به همسرانش نداشته باشد، میتواند آنها را به پدرخوانده‌اش منتقل کند. این مانند این است که بگوید من دیگر به این کفش نیاز ندارم، اینجا تو میتوانی آن را داشته باشی. در آیه مشابه دیگری قرآن 35-51 که الله به محمد میگوید میتواند با هر کسی که میخواهد بخوابد. عایشه یک بار اظهار کرد من احساس میکنم که پروردگار شما در برآورده کردن آرزوها و خواسته های شما شتاب میکند.
پس از آن که اجازه الهی برای برآوردن هوس‌های محمد آمد، محمد در مارس 626 میلادی با زینب ازدواج کرد. تحلیل انتقادی از کل این ماجرا به شرح زیر است. 1. محمد عروس خود را می‌بیند و او را جذاب می‌یابد. 2. او می‌داند که مردم این موضوع را نمی‌پذیرند، بنابراین آیه‌ای می‌سازد تا ازدواج با عروسش را قانونی کند و نهاد مهمی به نام پسرخواندگی را که برای هزاران سال به بشریت کمک کرده زیر سوال ببرد. کل این ماجرا برای مسلمانان شرم‌آور است. اکثر مسلمانان از این داستان مطلع نیستند، اما علما که از آن آگاه هستند بهانه‌های مختلفی می‌آورند. یکی از رایج‌ترین بهانه‌ها این است که محمد باید نشان می‌داد که پسرخوانده‌ها مانند پسران واقعی نیستند، بنابراین همسرانشان عروس شما نیستند. اگر می‌خواهید این نکته را بیان کنید، به سادگی آن را بیان کنید. چرا باید خود را پاداش دهید و با آنها رابطه جنسی داشته باشید؟ چرا محمد نتوانست فقط بگوید پسرخوانده شما پسران واقعی شما نیستند؟ زن نهم. بعد از ازدواج محمد با زینب اوضاع تغییر کرد و او جسورتر شد. شاید بعد از اینکه متوجه شد میتواند با ساختن یک آیه از هر چیزی فرار کند، تقریباً بدون هیچ مقاومتی به کار خود ادامه داد. فقط 2 ماه بعد از ازدواج با زینب، او زن دیگری به نام ریحانه بنت زید ابن عمرو را وارد زندگی خود کرد. داستان ریحانه بسیار غم‌انگیز بود. محمد تمام قبیله او بنی قریظه را قتل عام کرد و بعد از تصرف آنها بین 600 تا 900 مرد را از سن 14 سال به بالا سربرید. معیار سربریدن هر مرد آن بود که موهای آنه داشته باشد، زیرا آنها به عنوان مرد شناخته می شدند و بنابراین سربریده می شدند. بدون توجه به دلیل حمله به غریزه، ما بر بیرحمی محمد و حمایت او از بردهداری جنسی تمرکز خواهیم کرد. اینجا اتفاقی افتاد که آن را شرح می دهیم. 1. محمد یک قبیله را تسخیر می کند. 2. محمد زنان را به عنوان برده‌های جنسی برای خود و دوستانش می گیرد. تا به حال بسیار شبیه داعش. بعد از سربریدن شوهر ریحانه، محمد با رحمت از او خواستگاری کرد که او به دلیل احترام به شوهر کشته شده‌اش رد کرد. در عوض محمد او را به عنوان برده نگه داشت. ریحانه جوان و زیبا بود و محمد در تلاش خود برای ازدواج با قربانیش کوتاه نیامد. ریحانه در نهایت از زندگی به عنوان برده دست کشید، زیرا قطعاً سخت‌تر از یکی از همسران محمد بودن بود. مشخص نیست که آیا آنها هرگز ازدواج کردند، اما مشخص است که پس از تسخیر غریزه، محمد ریحانه را به عنوان برده خود نگه داشت. از آنجایی که خداوند رابطه جنسی با برده‌های دختر را قانونی کرده بود، میتوان فرض کرد که محمد او را به عنوان برده جنسی نگه داشت. بر اساس این آیه و همچنین ممنوع است زنان شوهردار مگر آنهایی که دست راست شما مالک شده‌اند. این حکم خداوند بر شماست و به شما حلال است، و غیر از این که آنها را در ازدواج با هدایا از اموال خود طلب کنید، خواستار عفت نه رابطه جنسی نامشروع. 4:24. با توجه به آیه فوق، حدیث زیر را در نظر بگیرید. ابو سعید الخدری خدا از او راضی باشد رضی الله عنهم گزارش داد: ما زنان اسیر گرفتیم و می‌خواستیم با آنها عزل کنیم. خروج آلت قبل از انزال در درون واژن. سپس از پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم درباره آن پرسیدیم و به ما گفت: به راستی شما این کار را می‌کنید، به راستی شما این کار را می‌کنید، به راستی شما این کار را می‌کنید. اما روحی که باید تا روز قیامت متولد شود، باید متولد شود. از این حدیث مشخص است که رابطه جنسی با برده‌ها در نظر پیامبر مهربان مشکلی نداشته. نه تنها نشان می‌دهد که رابطه جنسی با برده‌ها اشکالی ندارد، بلکه محمد به نظر می‌رسد هیچ مشکلی با فرزندان نامشروع هم ندارد. از سلمان روایت شده که گفته: ما با فزاره جنگیدیم و ابوبکر فرمانده ما بود. او توسط پیامبر خدا منصوب شده بود. وقتی که تنها 1 ساعت با آب دشمن فاصله داشتیم، ابوبکر به ما دستور حمله داد.
ما در آخر شب توقف کردیم تا استراحت کنیم. سپس از همه طرفها حمله کردیم و به محل آب آنها رسیدیم، جایی که نبردی رخ داد. برخی از دشمنان کشته شدند و برخی اسیر شدند. من گروهی از زنان و کودکان را دیدم. از ترس اینکه به کوه برسند قبل از من یک تیر بین آنها و کوه پرتاب کردم. وقتی تیر را دیدند ایستادند، بنابراین من آنها را آوردم، آنها را همراهی کردم. در میان آنها زنی از بنی فزاره بود. او یک کت چرمی پوشیده بود. همراه او دخترش بود که یکی از زیباترین دختران عرب بود. آنها را تا ابوبکر بردم که آن دختر به عنوان جایزه به من دهد. بنابراین به مدینه رسیدیم. هنوز او را خلع نکرده بودم که پیامبر خدا در خیابان به من رسید و گفت آن دختر را به من بده ای سلمان. گفتم ای پیامبر خدا، او مرا مجذوب کرده، هنوز او را خلع نکردم. روز بعد پیامبر خدا دوباره در خیابان به من رسید و گفت ای سلمان، آن دختر را به من بده، خداوند پدرت را برکت دهد. گفتم او برای تو است ای پیامبر خدا. به خدا قسم هنوز او را خلع نکردم. پیامبر خدا او را به مردم مکه فرستاد و او را به عنوان فدیه برای تعدادی از مسلمانانی که در مکه اسیر شده بودند تسلیم کرد. هیچ اشاره دیگری به این دختر جوان وجود ندارد. این نشان می‌دهد که چگونه دختران برده در اسلام و توسط محمد رحیم گرفتار می‌شدند که می‌توانستند زنان را به عنوان کالا بدهید و بگیرید. زن دهمین زن در زندگی محمد جویریه بنت حارس بود. جویریه نیز اسیر جنگی بود و تنها 20 سال داشت که محمد قبیله او بنی مستلق را تسخیر کرد. 200 خانواده به اسارت گرفته شد، به همراه 200 شتر، 5000 گوسفند و بز و مقدار زیادی از اموال خانگی که به عنوان غنیمت گرفته شد. اموال خانگی در یک حراج به بالاترین پیشنهاد دهنده فروخته شد. مانند همیشه محمد از اسیران خواست که اسلام را بپذیرند یا برده شوند. جویریه که محمد به او علاقه ویژه‌ای داشت موافقت کرد که در ازای آزادی 100 زندانی با محمد ازدواج کند. محمد موافقت کرد و آنها در سال 628 میلادی ازدواج کردند. زن 11. این یک فتح بزرگ برای محمد بود، زیرا رمله بنت ابوسفیان دختر دشمن سرسخت محمد ابوسفیان بود. او تحت تاثیر محمد قرار گرفت و می‌خواست با او ازدواج کند. آنها در ژوئیه 628 میلادی ازدواج کردند. ازدواج با دختر دشمنش یک حرکت سیاسی بزرگ بود. او تا زمان مرگ محمد به او وفادار بود. رمله در سال 664 میلادی درگذشت. زن 12. صفیه بنت حیا 12مین زن در زندگی محمد بود و داستان او نیز یکی دیگر از داستان‌های غم‌انگیز است. صفیه از آخرین قبیله یهودی در عربستان و دختر رئیس قبیله حی بن اخطب بود. پس از شکست قبیله او در خیبر در سال 628 میلادی محمد دستور شکنجه شوهرش کنانه را صادر کرد تا اطلاعاتی درباره گنجینه بنی نضیر استخراج کند. وقتی که کنانه دیگر مفید نبود، محمد او را به محمد ابن مسلمه داد که به تلافی برادرش سر کنانه را برید. محمد نه تنها شوهر صفیه را کشت، بلکه پدر و برادرش را نیز کشت. من در مورد درستی یا نادرستی محمد در کشتن کنانه سوال نمی کنم، زیرا مطمئنم کنانه نیز همین کار را با محمد می کرد. آنچه مهم است درک وضعیت صفیه است. حتی نگهبانان محمد می دانستند که این وضع غیر قابل قبول است و این زن ممکن است به محمد آسیب برساند. هنگامی که محمد با صفیه خوابیده بود، ابوایوب شب را در درگاه او گذراند. وقتی صبح پیامبر را دید، گفت خدا بزرگ است. او یک شمشیر همراه خود داشت. به پیامبر گفت ای رسول خدا، این زن جوان تازه ازدواج کرده بود و تو پدر، شوهر و برادرش را کشتی. بنابراین به او اعتماد نداشتم. پیامبر خندید و گفت خوب. امروزه تصویر این که زنی بتواند با مردی که تمام خانواده او را کشته و شهر او را تسخیر کرده ازدواج کند تقریبا غیر ممکن است. اما به هر حال محمد در ژوئیه 628 میلادی با او ازدواج کرد، شاید به اجبار.
این اتفاق در مناطق تحت کنترل داعش رخ می‌دهد. پدران و شوهران را صبح بکشند، زنان تسخیر شده را شب ازدواج یا به بردگی بگیرند و مسلمانان میگویند داعش اسلام نیست. زن 13مین زن در زندگی محمد میمونه بنت حارث الهلالیه بود و در حالی که محمد در تسخیر زنان موفق نشده بود، این ازدواج چندان جنجالی نبود. آنها در سال 629 میلادی ازدواج کردند و میمونه در سال 680 یا 681 میلادی درگذشت. زن 14 ماریا بنت شمعون، معروف به ماریا قبطیه بود، یک برده قبطی که توسط مقوقس حاکم مسیحی مصر به محمد در سال 628 میلادی همراه با خواهرش سیرین و هزاران قطعه طلا هدیه داده شد. محمد او را به عنوان کنیز برای چندین سال نگه داشت، علیرغم اعتراضات همسرانش. او حداقل دومین برده جنسی محمد بعد از ریحانه زن نهم بود. محمد از پوست روشن و زیبایی ماریا خوشش آمد و به او دستور داد که خود را بپوشاند، اما با او رابطه جنسی داشت، زیرا او ملک محمد بود. مشخص نبود چرا محمد بلافاصله با او ازدواج کرد یا ازدواج نکرد. کسانی که استدلال می‌کنند که محمد احتمالاً در سالهای بعد با ماریا ازدواج کرده، نمی‌توانند توضیح دهند که چرا برخلاف دیگر همسران محمد، ماریا به عنوان ام المؤمنین شناخته نمی‌شد، بلکه تنها به عنوان ام ابراهیم شناخته می‌شد. این نشان می‌دهد که محمد با او ازدواج نکرده و او را به عنوان برده جنسی خود نگه داشته بود. ماریا 5 سال بعد از مرگ محمد در سال 637 میلادی درگذشت. با این حال منابع دیگر نشان می‌دهند که ماجرای ماریا رسوایی‌آمیز بوده است. بر اساس تفسیر جلالین، محمد به دیدار حفصه رفته، اما 6 برده‌اش ماریا را دید. محمد به زیبایی او علاقمند شد و به حفصه گفت که پدرش عمر او را فراخوانده. وقتی حفصه به دیدار پدرش رفت، فهمید که او فراخوانده نشده. بنابراین به خانه‌اش برگشت و محمد را در بستر با ماریا یافت. حفصه به شدت ناراحت شد و محمد به او دستور داد که سکوت کند. متاسفانه برای محمد، حفصه این ماجرا را به عایشه گفت و این محمد را بسیار عصبانی کرد که گفت به مدت 1 ماه به دیدار همسرانش نخواهد رفت. مانند همیشه الله به کمک محمد آمد و به طور مناسب این آیه را به محمد نازل کرد. ای پیامبر، چرا آنچه را که خداوند بر تو حلال کرده برای خوشنودی همسرانت بر خود حرام می‌کنی؟ و خدا آمرزنده و مهربان است. قرآن 66:1. برخی از علمای مسلمان ادعا می‌کنند که این آیه درباره ماریا نبوده، بلکه درباره عادت محمد به خوردن عسلی بود که بوی دهانش را بد می‌کرد. این بهانه بسیار بعید به نظر می‌رسد، زیرا بوی بد دهان مسئله بسیار جزئی برای مداخله الله است. علاوه بر این، برای عسل از کلمه حلال استفاده نمی‌کند. محمد از این آیه برای توجیه رابطه جنسی با ماریا استفاده کرد، برای اینکه حفصه و عایشه را تحت کنترل نگه دارد. آیه بعدی آنها را بیشتر تهدید کرد. اگر شما 2 زن به سوی الله توبه کنید بهتر است، زیرا دلهایتان منحرف شده. اما اگر علیه او همکاری کنید، پس بدانید که الله حامی اوست و جبرئیل و صالحان از مؤمنان و فرشتگان نیز کمک کنندگان او هستند. قرآن 66:3. می توان دید که چگونه الله به سرعت در زندگی جنسی محمد دخالت می کند. قطعا مردم در آفریقا، استرالیا، آمریکای شمالی و جنوبی در حال مرگ و رنج بودند. اما خالق میلیاردها کهکشان به توضیح رفتار جنسی محمد به همسرانش علاقمند است. منابع بیشتری ماریا را به عنوان کنیز محمد تایید می کنند تا آنهایی که ادعا می کنند او همسرش بوده. اما به هر حال این رفتار حتی با استانداردهای اخلاقی امروز نیز مناسب نیست. 3 ازدواج بعدی در دوره بین سالهای 627 تا 629 میلادی اتفاق افتاد.
زیرا تاریخ‌ها واضح نیستند. زن 15مین زن زندگی محمد خوله بنت حذافه بود و آنها را در سال 627 یا 629 میلادی ازدواج کردند. با این حال خوله پیش از اینکه ازدواج به مرحله آمیزش برسد درگذشت. زن 16مین زن در زندگی محمد شرف بنت خلیفه بود. او نیز پیش از آنکه ازدواج به مرحله آمیزش برسد درگذشت. زن 17 زن بعدی سنا النشاط بنت رفاعه اسما بود. او نیز پیش از اینکه ازدواج به مرحله آمیزش برسد درگذشت. زن 18 اطلاعات زیادی در مورد بنت جندب ابن دمره الجندع وجود ندارد، به جز اینکه محمد با او ازدواج کرد اما به زودی او را طلاق داد. نمیدانیم آیا این ازدواج به مرحله آمیزش رسید یا نه. زن 19 زن بعدی در زندگی محمد ملیکه بنت کائب بود. آنها در سال 630 میلادی ازدواج کردند و ملیکه تا زمان مرگش به ازدواج با محمد ادامه داد. زن 20 محمد در مارس 630 میلادی با فاطمه الاولیا ازدواج کرد. همسران محمد به او میگفتند که او در مسجد به مردان نگاه میکند. محمد در ابتدا به گفته همسرانش باور نداشت، اما زمانی که آنها او را به محمد نشان دادند او فوراً او را طلاق داد. زن 21 زن بعدی در زندگی محمد اسما بنت النعمان بود و آنها در ژوئیه یا ژوئن 630 میلادی ازدواج کردند. محمد بعد از اینکه زنی اسما را فریب داد و او گفت از تو به خدا پناه میبرم، او را طلاق داد. زن 22مین زن در زندگی محمد عمره بنت یزید بود که در سال 631 میلادی با او ازدواج کرد، اما بدون اینکه ازدواج به مرحله آمیزش برسد او را طلاق داد، زیرا متوجه شد که او علائم بیماری جذام را نشان می‌دهد. جالب است که محمد از خط ویژه خود به الله برای درمان او استفاده نکرد. زن 23 زن بعدی که با محمد ازدواج کرد شنبا بنت عمرو بود. این ازدواج در سال 632 میلادی انجام شد. وقتی که پسر محمد ابراهیم در هنگام ورود او به خانه درگذشت، شنبا گفت اگر او پیامبر بود، شخصی که برای او عزیزترین است نمی‌مرد. محمد به خاطر این گفته او را طلاق داد. اگر به این موضوع فکر کنید، این یک نظر نسبتاً عادلانه بود. زن 24 محمد در مه 632 میلادی با قتیله بنت قیس ازدواج کرد. اما محمد پیش از آن که او به مدینه برسد درگذشت. او با شنیدن این خبر فوراً اسلام را ترک کرد و با یک رئیس عرب ازدواج کرد. گزارش‌های از 2 کنیز دیگر نیز وجود دارد که محمد به احتمال زیاد داشته، اما به دلیل نبود شواهد معتبر از بررسی آنها صرف نظر می‌کنم. میتوان روند تدریجی افزایش زندوستی محمد را مشاهده کرد که با افزایش نفوذ او همراه بود. زمانی که او یک مرد عادی بود تنها توانست یک زن بگیرد، اما به تدریج با افزایش تعداد پیروانش تعداد همسرانش نیز افزایش یافت. این موضوع به وضوح نشان می‌دهد که محمد انگیزه‌های شخصی پشت ادعای پیامبری خود داشته. پس از سال 626 میلادی او موفق شد تا زمان مرگش در سال 632 میلادی به تعداد 17 زن دیگر نیز ازدواج کند که به طور متوسط 2.83 زن جدید در هر سال می شود. این آمار حتی هیوهنفر را نیز شرمنده می کند. خودکامه مستبد. محمد مانند یک فرمانده نظامی و پادشاه رفتار می کرد. هر کسی که دیگر به او ایمان نداشت باید می‌مرد، اگرچه هیچ آیه مستقیمی در قرآن وجود ندارد که مرگ برای ارتداد را تجویز کند. اما احادیث مختلفی وجود دارد که نشان می‌دهد محمد می‌خواست هر کسی را که اسلام را ترک کند کشته شود. برخی از کافران به نزد علی آورده شدند و او آنها را سوزاند.
خبر این حادثه به ابن عباس رسید و او گفت اگر من به جای او بودم آنها را نمی سوزاندم، زیرا پیامبر خدا این کار را ممنوع کرده و گفته است کسی را با مجازات خدا یا آتش مجازات نکنید. من آنها را طبق گفته پیامبر خدا می کشتم. هر کس دین اسلامی خود را تغییر دهد او را بکشید. ما هیچ مدرکی از این که محمد کسی را به خاطر ارتداد به قتل رسانده باشد نداریم. با این حال این روایت توسط رهبران مسلمان امروزی برای توجیه کشتار مرتدان استفاده شده است. رهبر فرقه: تمام ادیان اساساً فرقه ها هستند. تنها تعدد پیروان ایدئولوژی است که وضعیت را به عنوان فرقه یا دین تعیین می کند. محمد مانند یک رهبر فرقه رفتار کرد. همانطور که در بالا نشان داده شده است او خواستار وفاداری 100% بود. از همراهی با زنان متعدد لذت می برد و به دنبال قدرت بود. این سه ویژگی نه تنها نقاط عطف زندگی محمد بود، بلکه او همچون از ستایش لذت می برد. همانطور که از حدیث زیر مشخص است. پیامبر یک کاسه چوبی داشت که در آن ادرار می کرد و این کاسه زیر تختش قرار داشت. یک شب او به دنبال آن گشت اما پیدا نکرد. پرسید کاسه کجاست؟ اعضای خانه پاسخ دادند بله، کنیز ام سلمه آن را نوشیده است. پیامبر پاسخ داد قطعاً او با دیوار بزرگی از آتش محافظت می شود. در این مورد درست است که محمد کنترلی بر اعمال کنیز نداشت، اما آنچه او کنترل می کرد واکنش خودش بود. او به مردم باوراند که ادرار او آنقدر قوی است که نوشیدن آن دردهای معده آینده را برای همیشه درمان می کند. این دقیقاً همان چیزی است که بیشتر رهبران فرقه ها انجام می دهند. آنها یک کیش شخصیت ایجاد می کنند که در آن هر چیزی درباره آنها خاص است. برخی از علمای مسلمانان معتقدند که صحت این حدیث مورد تردید است. بنابراین آن را به عهده خوانندگان می‌گذارم که آن را به عنوان واقعیت یا خیال بپذیرند. اما هنوز نظر خود را تغییر ندهید، زیرا احادیث مشابهی وجود دارد که نشان دهنده الگوی رفتاری مشابهی است. پیامبر در خانه‌اش نماز می‌خواند و آن را طولانی می‌کرد. روزی او در چاه خانه‌اش ادرار کرد. انس گفت در مدینه هیچ چاهی که طعم آن خنک‌تر و شیرین‌تر باشد وجود ندارد. او گفت وقتی اصحاب به خانه من می‌آیند من آنها را با آب شیرین آن چاه پذیرایی می‌کنم. در دوران جاهلیت آن چاه به نام البرود چاه خنک شناخته می‌شد. برخی از مسلمانان ادعا می‌کنند که محمد از نوشیدن ادرار خود بیخبر بود. در این صورت آیا نمی‌توانست الله وحی به محمد بفرستد؟ به هر حال او وحی‌هایی در مورد مسائل بسیار جزئی فرستاده بود. چه محمد از قدرت‌های جادویی ادرار خود اطلاع داشت یا نداشت، او به وضوح از قدرت‌های خاص بزاق خود آگاه بود. به احادیث زیر از بخاری توجه کنید که به درستی پذیرفته شدند. به خدا قسم اگر او تف می‌کرد، تف در دست یکی از آن اصحاب می‌افتاد، آن را بر روی صورت و پوست خود مالش می‌داد. سپس پیامبر درخواست کرد که کاسه‌ای آب بیاورند و دستها و صورت خود را در آن شست و سپس مقداری آب را به دهان گرفت و آن را در کاسه انداخت. به ما گفت بخشی از آن را بنوشید، بخشی را بر صورت و سینه‌های خود بریزید و از بشارت‌ها خوشحال باشید. پیامبر به قبر عبدالله ابن ابی پس از دفن بدن او رفت. بدن را بیرون آوردند و سپس پیامبر بزاق خود را بر بدن مالید و آن را با پیراهن خود پوشاند. پس از وضو گرفتن آب باقی مانده توسط مردم گرفته شد و آنها شروع به مالش بدنهای خود با آن به عنوان چیزی با برکت کردند. در تمام این احادیث واضح است که محمد در حال ایجاد کیش شخصیت بود. او ادعا کرد انسانی منحصر به فرد است که ادرار و بزاق او دارای قدرت‌های ویژه و مخفی است که به وضوح غیر قابل آزمایش است. مرگ محمد. پس از پیروزی خیبر در سال 629 میلادی، زن یهودی به نام زینب بن حارث بره مصدوم شده را به محمد داد. بشیر بن البرا در آن زمان با محمد بود، اما او آن را بلعید در حالی که محمد آن را تف کرد و گفت این استخوان به من میگوید که مسموم است.
باید به زیرکی او در بیان این قبیل نقل قولهای جالب احترام گذاشت. چرا محمد همان اول آن را نبلید؟ مشخص نیست، زیرا به نظر می رسد استخوان‌ها نمی توانند صحبت کنند. شاید او تفاوت طعم را متوجه شد، یا ممکن است نسبت به زینب شک کرده باشد. به هر حال محمد زینب را خواست و او اعتراف کرد. وقتی محمد پرسید چه چیزی تو را به انجام این کار واداشت، او گفت چگونه با قوم من رفتار کرده ای؟ از تو پنهان نیست. پس گفتم اگر او پیامبر است به او اطلاع داده خواهد شد. اگر او پادشاه است من از او خلاص می شوم. 3 سال بعد در تاریخ 8 ژوئیه 632 میلادی محمد درگذشت. علت مرگ محمد مشخص نیست. احتمالاً مسمومیت علت مرگ او نبوده است، زیرا عجیب است که مسمومیت 3 سال طول بکشد تا تأثیر خود را بگذارد. با این حال برخی مورخان میگویند که سم ممکن است سیستم ایمنی او را تضعیف کرده و باعث مرگ نهایی او شده باشد. محمد 62 ساله بود. من آمادم که این را از مسلمانان بپذیرم که محمد محصول زمان خود بود و هر جنگجویی در آن زمان چنین اقداماتی را انجام میداد. دنبال کن یا گردنت را از دست بده. با این حال اگر امروز مردی ادعای وحی الهی کند و پیام خود را پخش کند، احتمالاً او را دیوانه یا دروغگو می‌نامید. علاوه بر این اگر بشنوید او شهرها و مناطق همسایه را فتح کرده و مردم را گردن میزند، او را یک دیکتاتور ظالم خواهید نامید. اگر بشنوید که او ابتدا مردان را میکشد و سپس زنان آنها را میگرفت، او را یک متجاوز روانی خواهید نامید. هیچ فرد عاقلی نمیتواند این مرد را خوب بنامد، به هیچ وجه. بسیاری از مسلمانان داعش را وحشی و شرور مینامند. با این حال آنها دقیقاً همان کاری را انجام میدهند که محمد انجام میداد. گرفتن برده‌ها و برده‌های جنسی، قطع دست‌ها و سنگسار زناکاران. اگر محمد در زمان خلافت 4 خلیفه اول زنده بود، او قطعاً افراد بیشتری را می‌کشت و گردن می‌زد. زمانی که فتوحات اسلامی به مراتب بیشتر از دوران او بود. محمد به هیچ وجه مطابق با استانداردهای امروزی خوب نبود، چه برسد به اینکه انسان کاملی باشد که مسلمانان ادعا می‌کنند. کتاب نفرین خدا، قسمت 7، فصل 6، اخلاق. Avagaboo.com آیا واقعاً منظورت این است که تنها دلیلی که سعی می‌کنی خوب باشی کسب رضایت و پاداش خداست؟ این اخلاق نیست. این فقط نان به نرخ روز خوردن است. ریچارد داوکینز. یکی از سوالات محبوب مدافعان دین این است که اگر خدا را حذف کنید، پس از کجا باید اخلاقیات خود را بگیرید؟ پاسخ بسیار ساده است. اخلاقیات شما از هیچ خدایی نمی آید، بلکه از ذهن انسانی ناشی می شود و در طول زمان تکامل می یابد. ما حتی یک اصطلاح برای آن داریم. این اصطلاح روح زمان، یا به تعبیر پروفسور ریچارد داوکینز، روح زمان در حال تغییر است. روح زمان اصطلاحی است که نخستین بار توسط فیلسوف آلمانی گیورگ ویلهلم فریدریش هگل معرفی شد. بر اساس دیکشنری آکسفورد، روح زمان، روح یا حالت تعریفی از تاریخی است که توسط ایده‌ها و باورهای زمان نشان داده می شود. به عنوان مثال، در طول بیشتر تاریخ ثبت شده بشر بردهداری بخشی از روح زمان برای اکثر تمدن‌های جهان بود. با این حال بر اساس نظریه روح زمان در حال تغییر پروفسور داوکینز می توانیم ببینیم که چگونه تقریباً همه چیز به طور جمعی بردهداری را در قرن 19 و 20 کنار گذاشتند، هرچند تمام ادیان بزرگ آن را تایید کرده بودند. از طریق فرهنگ عامه، آمریکایی‌ها فکر می‌کنند که آبراهام لینکلن اولین کسی بود که علیه بردهداری اعتراض کرد. اما 2 سال قبل از آبراهام لینکلن، تزار الکساندر دوم فرمان آزادی را امضا کرد که بردگان را در روسیه در سال 1861 آزاد کرد. حتی زودتر.
بردهداری به طور کامل پس از انقلاب فرانسه ممنوع شد، اما توسط ناپلئون در سال 1802 دوباره احیا شد. در اواخر قرن 18 کشورهای مختلف غربی به طور فعال در حال انجام اقداماتی برای حذف یا کاهش بردهداری بودند. ممکن است متفکران مدرن مانند آبراهام لینکلن به نوعی بر تزار الکساندر دوم تأثیر گذاشته باشند، اما به طور کلی واضح است که روح زمان به طور همزمان در دو نقطه مختلف جهان در حال تغییر بود. روسیه قرن 19 جامعه عقب مانده بود و تزارهای روسیه کنترل محکمی بر دهقانان داشتند تا اقتصادشان را به کار بیاندازند. اما با این حال الکساندر دوم درک کرد که زمان تغییر روح زمان فرا رسیده است. متاسفانه الکساندر دوم ترور شد و جانشین او آزادسازی بردگان را لغو کرد که منجر به جامعه‌ای شد که حرکت رو به جلوی روح زمان را رد کرد. تنها میتوان تصور کرد که اگر انقلاب اکتبر روسیه رخ نداده بود، آیا الکساندر سوم سیاست‌های لیبرالی سازی پدرش را ادامه میداد یا خیر؟ روح زمان ایالات متحده آمریکا تغییر کرد و یک قرن بعد به بزرگترین قدرتی که جهان تا به حال دیده بود تبدیل شد. در حالی که دودمان رومانوف روسیه سقوط کرد و خانواده سلطنتی آن در 17 ژوئیه 1918 به قتل رسیدند. میتوان استدلال‌های قوی در حمایت از روح زمانه در حال تغییر ارائه داد. جوامعی که آن را به کار نمیبرند به احتمال زیاد در اخلاقیات از پیش تعریف شده و غیر پیشرفته خود به انزوا خواهند رفت، با عواقب شدیدی مانند انقلاب اکتبر روسیه. برای من مهم است که بگویم رد کردن روح زمان در حال تغییر توسط الکساندر دوم تنها دلیل انقلاب اکتبر نبود، اما بدون شک یکی از آن دلایل بود. یکی از روشنفکران درخشان و پرابهت پاکستان، حسن نصر، بارها با سنتگرایان مدافع دین بحث کرده که چرا آنها به جای سفر با خودرو باید با کالاسکه‌های دستی سفر کنند یا به جای استفاده از سلاح‌های مدرن با شمشیر بجنگند، زیرا آنها دوست دارند همانطور که اجدادشان عمل می‌کردند عمل کنند. پاسخ کلیشه‌ای که او دریافت می‌کند این است که می‌توان فناوری را تکامل داد، اما نباید اجازه داد که اخلاقیات شما تکامل یابد. این انکار کنندگان روح زمان در حال تغییر تنها یک چیز دارند که آنها را به انکار حقوق برابر زنان، شناسایی کرامت همجنسگرایان و حتی رد دموکراسی وادار می‌کند: دین. می‌توان تنها به انتخاب‌های گزینشی این سنتگرایان اشاره کرد، جایی که آنها آنچه را که برای منافعشان در هر زمان خاص مناسب است انتخاب و به کار می‌برند. آنها حتی دینشان را برای برآورده کردن نیازهایشان تغییر می‌دهند، همانطور که قبلا ذکر کردم. چگونه می‌توانند بگویند که همه چیز به جز اخلاقیات می‌تواند تغییر کند؟ من شک دارم که این سنتگرایان محترم بگویند که تجاوز به همسر مجاز است، همانطور که در یکی از حدیث‌ها آمده است: به کسی که جانم در دست اوست، زن نمیتواند حق خداوندش را ادا کند تا زمانی که حق شوهرش را ادا کند، و اگر او از او بخواهد که خود را برای رابطه جنسی به او تسلیم کند، نباید او را رد کند، حتی اگر بر روی زین شتر باشد. ابن ماجه 1854. اگرچه برخی از روحانیون مسلمان سمیر ابو حمزه فتواهایی صادر کرده و به مردان مسلمان گفته که اگر میخواهند میتوانند به همسرانشان تجاوز کنند، من تمایل ندارم که اکثریت مسلمانان را با این روحانیون همرده کنم. بیشتر مسلمانان واقعا انسانهای خوب و معتدلی هستند که آنها را ریاکار و به بیان بهتر مسلمان بد میسازد. من شک دارم که افرادی مانند عمران خان و دیگر مسلمانان معتدل با روحانیون مذکور موافق باشند. آنها به سادگی این آموزه های دینشان را نادیده میگیرند، واقعا روح زمان را به خود میپذیرند، اما یا بسیار ناآگاهند یا بسیار ترسیدند که این موضوع را بپذیرند.
غیر منصفانه نخواهد بود که ادعا کنیم تغییر بزرگترین سنت بشریت است. غیر منصفانه نخواهد بود که ادعا کنیم تغییر بزرگترین سنت بشریت است. بسیاری از چیزها از زمان اولین تصور آن تغییر کردند، مانند نامه‌ها، ایمیل‌ها، اسب‌ها به سوپرکالاها، کلاغ‌ها به پست هوایی و غیره. اگر همه چیز میتواند تغییر کند، پس چرا اخلاقیات نه؟ افرادی که با تغییرات روح زمان مخالفت می‌کنند، لزوماً با آنها مخالف نیستند. همانطور که در بالا بحث شد، برخی از بزرگترین سنت‌گرایان واقعاً روح زمان در حال تغییر را پذیرفتند و اخلاقیات خود را از متون دینی نمی‌گیرند. با وجود این همه، چرا هنوز با معضلات اخلاقی در قرن 21 مواجهیم؟ در نیمه قرن 20 فمینیسم بزرگترین معضل اخلاقی بود. تا به تازگی در مقیاس تمدن بشری زنان هنوز احترام یا جایگاه امروزی خود را نداشتند. نیوزلند اولین کشوری بود که در سال 1896 به زنان حق رأی داد و بدین ترتیب تغییر روح زمان را آغاز کرد. اما باید توجه داشت که حرکت برای حقوق برابر زنان به طور همزمان در سراسر جهان آغاز شد. در سال 1955 جنبش حقوق مدنی شروع به تغییر روح زمان به سوی حقوق برابر برای آمریکایی‌های آفریقایی تبار کرد. آیا باراک اوباما می توانست رئیس جمهور 44م ایالات متحده شود اگر این حرکت یک دهه به تأخیر افتاده بود؟ روح زمان تغییر می کند. چرا و چگونه تغییر می کند را نمی دانیم، اما تغییر می کند و تمام پیشرفت‌های اخلاقی بشر گواهی بر آن است. ما در حال حاضر در میان موج دیگری از تغییر روح زمان قرار داریم. این موج جنبش LGBT برای حقوق اجتماعی لزبیان ها، همجنسگرایان، دوجنسگرایان و ترنسجندر هاست. اگرچه همجنسگرایان در دنیای غرب حق رأی و شرکت در انتخابات را ندارند، هنوز هم با تبعیضاتی مواجهند که در شناسایی اتحادشان با دیگر افراد همجنس وجود دارد. من مجبور شدم این بخش را ویرایش کنم، زیرا وقتی که آن را به طور اولیه نوشته بودم، استرالیا هنوز از کشورهایی بود که ازدواج‌های همجنسگرایانه را به رسمیت نمی‌شناخت. با تشکر از رفراندوم همجنسگرایان، ازدواج همجنسگرایانه اکنون از تاریخ 9 دسامبر 2017 در استرالیا قانونی است. وقتی مردم در 100 سال آینده به این تغییر قانون نگاه می‌کنند، همان احساسی را خواهند داشت که ما امروز نسبت به اجازه دادن به زنان برای رأی دادن برای اولین بار در نیوزلند در سال 1896 داریم. مانند چه مشکلی با مردم آن زمان بود؟ چگونه ممکن بود زن نتواند رأی دهد؟ البته در سال 1896 افرادی بودند که با دادن این حق به زنان مخالف بودند. همانطور که امروز نیز افرادی هستند که با به رسمیت شناختن ازدواج همجنسگرایان مخالفند. اما مانند آن زن ستیزان که اکنون عمدتاً ناپدید شدند، همجنس ستیزان نیز ناپدید خواهند شد. این نمونه عالی از تغییر روح زمان است. اما مانند آن زن ستیزان که اکنون عمدتاً ناپدید شده اند، همجنسگرا ستیزان نیز ناپدید خواهند شد. این نمونه عالی از تغییر روح زمان است. اکنون این چیزی است که در تمدن‌های مدرن غربی و برخی تمدن‌های خوششانس شرقی در حال وقوع است. اما متاسفانه شرق هنوز هم تحت سلطه دین، عمدتاً اسلام، با استثنای چین، هند و شرق دور است. بنابراین تبعیض گسترده‌ای علیه همجنسگرایان وجود دارد. اگر چیزی وجود داشته باشد، دین واقعاً مانع از ارتقاء اخلاق بالاتر است. بیایید فقط به مورد همجنسگرایی بپردازیم. کشورهایی که کمترین تأثیر دینی را دارند، تغییر روح زمان را به طور آشکارتر از کشورهایی که تحت تأثیر اخلاقیات هزاران سال پیش هستند به کار میبرند. با این حال این کشورهای دینی به استثنای بارز عربستان سعودی و ایران از اخلاقیات هزاران سال پیش استفاده نمی کنند و حتی عربستان سعودی نیز بردهداری را مجاز نمی داند، حداقل در روی کاغذ. این آخرین کشوری بود که در سال 1962 بردهداری را لغو کرد.
با این حال وقتی به شناسایی حقوق گی ها و لزبیان ها میرسد، تمام ابزارها به کار گرفته می شود، فقط به این دلیل که توسط متون دینی آنها پشتیبانی نمی شود. اگر کشورهای مسلمان می توانند قرآن را در مورد بردهداری نادیده بگیرند، چرا نمی توانند همین کار را در شناسایی همجنسگرایان انجام دهند؟ هیچ چیزی به نام اخلاق مطلق وجود ندارد. اخلاقیات باید به طور مداوم تغییر کند. ما از دوران برنز و عصر تاریکی راه زیادی را پیموده ایم. تصور اینکه اخلاق مشترک مردم قرن 23 بسیار متفاوت از اخلاق ما خواهد بود وحشیانه نیست. ما تنها یک قرن پیش رنج بشری از بردهداری را از بین بردیم. به تازگی پذیرفته ایم که زنان از مردان کمتر نیستند و شروع به پذیرش همجنسگرایان با حقوق برابر کرده ایم. ما فقط در حال شروع به حذف رنج‌های غیر ضروری بشری هستیم. اخلاقیات ما به طور مداوم در حال تحول است و باید هم همینطور باشد. به محض اینکه متوقف شویم دچار رکود خواهیم شد و این آغاز پایان پیشرفت ما خواهد بود. برخی از معتقدان مدرن در مورد این سوال اخلاقیات دور میزنند و به طور مداوم پیش‌فرض را تغییر میدهند. من داشتم فرانک تورک، یک مؤمن مسیحی را که با یک ملحد در مورد سوال اخلاقیات در یکی از سخنرانی‌هایش بحث می‌کرد تماشا می‌کردم. وقتی ملحد گفت که به طور طبیعی نودوست هستیم، تورک مرتباً به او باز می‌گشت و می‌پرسید اما این نودوستی از کجا می‌آید؟ او به طور واقعی از ملحد می‌پرسید که کدام مولکول در بدن ما به ما می‌گوید که نباید بکشیم یا از دیگران مراقبت کنیم. نمی‌دانم چرا ملحد به آن پاسخ نداد. به جای آن اعتراض کرد که استدلال تورک که این از خدا می‌آید قوی‌تر بود. تورک همچنین از جوان ملحد پرسید چه کسی میگوید خوب بودن نسبت به دیگر چیز خوبی است؟ پاسخ بسیار ساده است. ایده خوب بودن و بد بودن از فرایندهای فکری خود ما میآید. به عنوان یک گونه ما مشخص کرده ایم که کشتن یا تجاوز به کسی درست نیست، برخلاف انجیل و قرآن که واقعا تحت شرایط خاصی کشتن و تجاوز را تجویز می‌کنند. نئاندرتال‌ها به بیمار و پیر خود توجه می‌کردند. آیا آنها نیز یسوع خود را داشتند؟ نئاندرتال‌ها تنها 600,000 سال پیش از انسان‌ها جدا شدند، اما ما نودوستی را در هومو آرکتوس‌ها بسیار قدیمی‌تر نیز مشاهده کرده ایم. پالئو نئولوژیست ها جمجمه ای از هومو آرکتوس که 1.7 میلیون سال پیش به دنیا آمده بود و دندان نداشت به جز یک دندان نیش کشف کردند. حفره‌های دهان به طور کامل در جمجمه جذب شده بود، چیزی که تنها در صورتی میتواند اتفاق بیفتد که او بعد از دست دادن دندانهایش زنده مانده باشد، که این امر چندین سال طول می‌کشد. بنابراین با وجود نداشتن دندان این هومو آرکتوس به وضوح برای مدت طولانی زنده مانده است. آیا این به معنای آن است که او توسط گروهش مراقبت می‌شد؟ ما می‌دانیم که هومو آرکتوس به طور مستقیم راه می‌رفت، گوش می‌خورد و از ابزارهای سنگی ابتدایی استفاده می‌کرد. این مرد بیمار مسن نمی‌توانست بدون دندانهایش زنده بماند. اما ما می‌دانیم که او زنده مانده است، که این نشان می‌دهد او مورد مراقبت قرار می‌گرفته و این نودوستی را ثابت می‌کند. حتی شامپانزه ها نیز نوعی نودوستی شبیه انسان را نشان می‌دهند که در آنها به هم نوعان خود رسیدگی می‌کنند. نقطه‌ای که می‌خواهم به آن اشاره کنم این است که ما به دلیل موسی، مسیح یا محمد، حتی اگر تعریف خوبی را از این پیامبران به اصطلاح مقدس بگیریم، خوب یا نودوست نیستیم. ما با یکدیگر خوبیم زیرا بقای گونه ما به آن بستگی دارد. هر گونه یک هدف اصلی دارد، بقا. با مراقبت از یکدیگر و با عدم قتل و تجاوز احتمال بقای خود را افزایش می‌دهیم. باید یک بازیگر که در اوایل سال 2012 توجه جهانی را با عکس برداری تحریک‌آمیز خود جلب کرد تحسین کنم. وینا مالک. وینا در پاکستان به دنیا آمد و پس از کار در برخی فیلم‌های پاکستانی به هند منتقل شد تا در بالیوود فعالیت کند. او در چند فیلم ظاهر شد و سپس به برنامه سلبریتی بیگ برودر رفت. او از سوی رسانه‌های پاکستانی توسط رادیکال‌ها و همچنین معتدلین به خاطر اختلاط با یک مرد هندو محکوم شد. وینا ابتدا تلاش کرد شایعات مربوط به هر گونه رابطه با این مرد هندو را رد کند.
اما در نهایت شروع به ابراز صدای خود برای آزادیش کرد. او استدلال کرد که باید اجازه داشته باشد هر چیزی را که می‌خواهد در زندگیش انتخاب کند. امروز او حداقل از نظر رسانه به عنوان یکی از بدترین شخصیت‌های مشهور پاکستانی توصیف می‌شود. اما افرادی که تغییر ایجاد می‌کنند اغلب به عنوان بی‌مزه توصیف می‌شوند. شک ندارم که وضعیت موجود در آن زمان هرگز مارتین لوتر کینگ جونیور یا نلسون ماندالا را پسندیده نمی‌دانست. وقتی میشنوم که این سنتگرایان از ایده‌هایی مانند ممنوعیت پوشیدن دامن یا کار در صنعت فیلم به عنوان سنت‌های غربی حمایت می‌کنند، به شدت عصبی می‌شوم. چگونه جرأت می‌کنند که تمدن غربی را برای اقدامات چند انسان شجاع که به طور تصادفی در غرب به دنیا آمدند اعتبار دهند؟ تمدن غربی در دوران قرون وسطی به زنان اجازه اختلاط با مردان، پوشیدن دامن‌های کوتاه یا داشتن حق بیان در سیاست را نمی‌داد. به جای آنکه اعتبار به تمدن داده شود، اعتبار واقعی به آن انسان‌های شجاعی که به تغییر روح زمان آغاز کردند تعلق داشت. من به وضعیت موجود غربی برای لغو بردهداری و زنستیزی اعتبار نمی‌دهم، بلکه آن را به عنوان سنت انسانی در تحول اخلاقیات و تلاش برای قبول کردن آن در جوامع مربوطه می‌بینم. کوروش بزرگ در استوانه کوروش حدود 2500 سال پیش احتمالاً اولین فردی بود که ارزش‌های سکولار را ترویج کرد و ایرانی بود. همانطور که دموکراسی ابتدا در غرب رخ داد، این به معنی مالکیت آنها بر آن نیست. همانطور که حقوق برابر برای زنان و سایر آزادی‌هایی که شهروندان غربی از آن بهره مندند سنت‌های غربی نیست، بلکه سنت‌های انسانی هستند. نادیده گرفتن حقوق برابر برای زنان، همجنسگرایان و اقلیت‌های فرهنگی دیگر به این بهانه است که سنت‌های غربی است. به سادگی غیر منطقی است. به جای تقسیم بیشتر نژاد بشر باید اخلاقیات بهتر را بپذیریم. فرقی نمی‌کند که از کجا سرچشمه گرفته است. اگر یک نژاد بیگانه به طور ناگهانی تصمیم بگیرد که بر دنیا مسلط شود، آنها خواهند گفت که این انسان‌ها سلاح‌های هسته‌ای دارند. آنها نخواهند گفت کشورهای غربی و برخی از کشورهای شرقی سلاح هسته‌ای دارند. هر نژاد یا بخشی از کره زمین که باشند، آنها هنوز به عنوان انسان به آنها اشاره خواهند کرد، زیرا انسان‌ها دشمن مشترک خواهند بود. اگر ما می توانیم در صورت حمله یک نژاد بیگانه به یک ملت واحد تبدیل شویم و ببینیم که اتحاد یک مفهوم دور از دسترس نیست، چرا نمی توانیم در مورد ایده های تشکیل یک تمدن بهتر متحد شویم؟ رسیدن به نتیجه گیری اینکه کسی نباید از دیگران دزدی کند یا آنها را بکشد اختراع متون مقدس نیست. احتمالاً در دوران پیش از تمدن قحط‌هایی وجود داشته، اما این به خاطر این نبود که مردم منتظر دستورات الهی از آسمان بودند، بلکه به خاطر کمبود قوانین و اجرای قانون بود. پادشاه سومری حمورابی به عنوان اولین کسی که قوانین را روی یک لوح نوشته است، در سال 1754 پیش از میلاد شناخته می شود. قوانین او در برخی موارد خوب بودند، اما در موارد دیگر بسیار ابتدایی بودند. حمورابی قبل از زمان مسیح و قطعاً قبل از زمان محمد زندگی می کرد. اگرچه ما آنها را بر روی برخی لوح‌های باستانی نداریم، فرض کردن اینکه تمدن‌های قبل از سومریان نیز نوعی قانون داشتند دشوار نیست. پیش از آن قبایل محلی نوعی قوانین داشتند. حالا بیایید فرض کنیم که باید اخلاقیات خود را از خدای ابراهیمی بگیریم. ما در این صورت همجنسگرایان را فقط به دلیل که این گونه به دنیا آمدند خواهیم کشت. زنان را به دلیل اینکه اینطور توسط مردان خاورمیانه‌ای باستانی دیده می‌شوند به عنوان پایین‌تر از مردان خواهیم دید و ممکن است هنوز برده‌ها و برده‌های جنسی داشته باشیم. هر کسی که بگوید ما اخلاقیات خود را از متون مقدس می‌گیریم یا ناآگاه است یا به طور صریح دروغ می‌گوید. من در حال تماشای گفتگویی بین سم هریس و بن شاپیرو در یوتیوب بودم که در اواخر سال 2017 یا اوایل 2018 انجام شده بود. وقتی برای اولین بار شاپیرو آشنا شدم، او را بسیار باهوش، متفکر و منطقی یافتم.
هیچ شکی ندارم که او تمام ویژگی‌هایی که ذکر کردم را داراست. بنابراین نتیجه گیری من این بود که او باید یک بیخدا باشد. اما بهت زده شدم وقتی متوجه شدم که او یک یهودی ارتدوکس است، درست مانند والدینش. این مثال دیگری از یک انسان کاملا عاقل، باهوش و منطقی است که تسلیم خرافات و اساطیر دینی که در آن به دنیا آمده است شده است. شاپیرو به طور کلی منطقی است و بهترین توضیح را برای تقریبا هر موضوع دیگری که درباره آن صحبت می‌کند پیدا می‌کند. این ویژگی‌ها را وقتی به موضوع دین می‌رسد رها می‌کند و در اطراف همان استدلال‌های مبهمی که متدینین قبل از او استفاده می‌کردند می‌چرخد. وقتی به سؤال خدا می‌رسد او مبهم و شبه فلسفی صحبت می‌کند و بدون هیچ گونه استدلال جامعی حرف می‌زند. در این نقطه خاص از گفتگو شاپیرو از خط معمولی الهی گرایان الهام گرفته از هیوم استفاده کرد که علم به شما هست را می‌دهد، اما دین به شما باید را می‌دهد. این ادعا نیز بی‌پایه و اساس است. درست است که علم آنچه را که هست را به شما می‌دهد، اما عقل نه دین آنچه را که باید باشد به شما می‌دهد. عقل نه تنها بهترین راه برای پاسخ به سؤال باید است، بلکه در واقع تنها راه برای پاسخ به آن است. ادعای اینکه دین به ما میگوید چگونه باید رفتار کنیم کمتر از یک ادعای وحشیانه نیست. هر زمان که متدینین در این سوال مورد بررسی قرار دهید، آنها با بیانات مبهمی مانند دین به ما میگوید خوب باشیم، دین به ما میگوید صادق باشیم و غیره پاسخ میدهد. اما وقتی به آن با جزئیات نگاه میکنید، تعریف دینی از خوب یا صادق کاملا متفاوت از تعریف ماست. اسلام قصاص به وسیله قطع دست را به عنوان مجازات دزدان ترویج می‌کند. در اسلام حداقل اینطور است، اما دلیل اینکه اکثر کشورهای مسلمان قصاص به وسیله قطع دست را برای دزدان انجام نمی‌دهند این است که از طریق استدلال به این نتیجه رسیده‌ایم که هر جنایتکار باید پس از مجازات فرصتی برای بازتوانی داشته باشد. این استدلال به اندازه کافی برای متوقف کردن مجازات قصاص کافی است. به وضوح در این مثال استدلال مدرن به سؤال باید پاسخ داده است. متدینین ممکن است استدلال کنند و مالکیت ایده عواقب را ادعا کنند و بگویند که دین ایده مجازات فرد را به شما می‌دهد. اما باز هم این یک ادعای وحشیانه دیگری است که مردم قبل از این دینها مفهوم عواقب را نمی‌فهمیدند. برخی از میمون‌ها، عمدتاً شامپانزه‌ها، نشان دادند که مفهوم عواقب ابتدایی را درک می‌کنند. کاترین ریدل از مؤسسه مکس پلانک برای انسانشناسی تکاملی در لایپزیگ آلمان دریافت که شامپانزه‌ها افرادی را که از آنها غذا می‌دزدند مجازات می‌کنند، اما افرادی را که از دیگران غذا می‌دزدند را مجازات نمی‌کنند. پس حتی اگر شامپانزه‌ها مفهوم مجازات افراد بد را درک کنند، این نشان دهنده این است که آنها نیز قادر به استدلال بسیار ابتدایی هستند. شک دارم که شامپانزه‌ها ابراهیم، موسی، مسیح یا محمد داشته باشند. چه کسی می‌داند ممکن است شامپانزه‌ها اکنون در حال گذراندن مرحله‌ای باشند که هم خانواده‌های اولیه میلیون‌ها سال پیش ما از آن گذر کردند. آنها ممکن است به تدریج به خرافات روی بیاورند و خدایان جادویی را هنگام مواجهه با پدیده‌های نادانسته یا ناشناخته اختراع کنند. ممکن است برخی از آنها حتی ادعای پیامبری کنند و دیگران را فریب دهند. چه کسی می‌داند؟ همانطور که در بالا نشان داده شد، ادعای دینی باید به طور کامل نادرست است. و دلیلی برای جدی گرفتن آن وجود ندارد. عقل اساس اخلاقیات بهتر ماست. دومین ادعای افرادی مانند شاپیرو این است که جهان غرب بر اساس ارزش‌های یهودی مسیحی طراحی شده. دموکراسی‌های غربی بیشتر بر اساس ارزش‌های یونانی و رومی ساخته شده تا ارزش‌های یهودی مسیحی. اما دموکراسی از روح زمان در حال تغییر و تفکر جدید پشتیبانی می‌کند، در حالی که اخلاق دینی چنین نمی‌کند. در واقع دموکراسی دقیقاً برعکس دین است. اخلاقیات در ادیان نمی‌توانند با گذشت زمان تکامل یابند، اما در دموکراسی اخلاقیات همیشه از طریق قوانین گذری یا مباحث در پلتفرم‌های عمومی در حال تغییر هستند.
در اینجا منظور من از دموکراسی تعریف سنتی آن نیست که مردم میروند و رهبر خود را انتخاب میکنند، بلکه برخی از اصول پایه‌ای مانند ارائه استدلال‌ها و پاسخ‌های مخالف است. تغییر پدیده‌ای به اندازه کافی قوی است که با وجود اینکه ادیان نباید تکامل یابند، آنها نیز به تکامل می‌پردازند. مسیحیان مدرن از ایده سنگسار زن غیر باکره در درب خانه پدرش یا کشتن همجنسگرایان حمایت نمی‌کنند، اما طبق ارزش‌های یهودی مسیحی ما باید هنوز این کارها را انجام دهیم. حتی مسلمانان نیز از اسلام محمد تکامل یافتند. تحمل بیشتری نسبت به همجنسگرایان، مرتدین و زناکاران وجود دارد. پس از ماجرای کاریکاتورهای دانمارکی، برخی از مسلمانان شروع به گفتن کردند که هرچند آنها از کشیدن کاریکاتورهای محمد حمایت نمی‌کنند، اما با کشتن کاریکاتوریست‌ها مخالفند. عربستان سعودی که مدت‌ها زنان را تحت سلطه داشت، هرگز به آنان اجازه رانندگی نمی‌داد. در سال 2017 قانونی را تصویب کرد که به آنها اجازه رانندگی داد و در 5 مارس 2018 قانونی را تصویب کرد که به زنان مجرد اجازه داد بدون سرپرستی مردان سفر کنند. اینها نمونه‌های واضحی از حرکت تدریجی مردم به دور از اخلاقیات دینیشان است. وقتی سم هریس ادعای نداشتن ارزش‌های یهودی مسیحی را رد کرد، شاپیرو از او پرسید که از کجا به دنیا آمده است. شاپیرو تلاش کرد تا استدلال کند اگر در کشوری با جمعیت اکثریت یهودی مسیحی به دنیا آمده باشید، به طور خودکار به این معنی است که شما دارای ارزش‌های یهودی مسیحی هستید. درست است که بنیانگذاران ایالات متحده چیزی اشتباه با بردهداری یا عدم توانایی زنان در رأی دادن نمی‌دیدند. این افراد بسیار روشنفکر بودند و تشنه ساختن کشوری متفاوت از اروپا در آن زمان بودند. بیشتر بنیانگذاران از پیشینه مسیحی برخوردار بودند، اما آنها مسیحیان بنیادگرا نبودند. شاپیرو بر این باور بود که دین باید به خاطر اینکه شما می توانید از کشتن یک همجنسگرا به برابری ازدواج برای آنها بروید مورد اعتبار قرار گیرد. این ادعا مزخرف است، زیرا طبق این است باید به دیکتاتوری در کشوری که از دیکتاتوری به دموکراسی تغییر می‌کند اعتبار داده شود. حتی اگر بپذیریم که ایالات متحده ریشه‌های یهودی مسیحی دارد، اینکه ارزش‌ها به تدریج کنار گذاشته شدند شاهدی بر رد تدریجی میراث آنهاست. حذف ارزش‌های سنتی یهودی مسیحی در ایالات متحده نمی‌تواند بدین نسبت داشته باشد. قسمت 8 نفرین خدا، فصل 7 قرآن. audiobook.com به عنوان یک منبع از اخلاقیات عینی، کتاب مقدس انجیل یکی از بدترین کتاب‌هایی است که داریم. در واقع اگر قرآن وجود نداشت شاید بدترین کتاب هم بود. سم هریس. در این فصل خواهیم دید که آیا به راستی دین با علم مرتبط است یا خیر. بسیاری از دینداران بر این باورند که دین هیچ ارتباطی با علم ندارد و نمیتوان از علم برای نقد و رد دین استفاده کرد. مسلمانان باور دارند که قرآن کلام عینی خداست که به محمد از طریق فرشته جبرئیل وحی شده است. در دنیای امروز تصور کنید مردی به شما بگوید که صداهایی در سرش میشنود و معتقد است که این خداست که با او صحبت میکند. هیچ کس این فرد را جدی نمیگیرد. اما وقتی میگویید این فرد 1400 سال پیش زندگی میکرد، ناگهان مشروعیت پیدا میکند. قرآن پر از اشتباهات علمی است و هیچ بهتر از سایر متون قرن هفتم نیست. ما تنها باید یک آیه بیابیم که یا از نظر علمی نادرست باشد یا از نظر اخلاقی فاسد تا استدلال خود را علیه نویسنده قرآن ثابت کنیم. اگر این کتاب توسط موجودی با دانش و خرد بی‌پایان نوشته شده بود که میلیاردها کهکشان را خلق کرده است، او حتی یک آیه علمی نادرست نمی نوشت، چه رسد به 10 آیه. قرآن از سوی دیگر پر از آیات علمی نادرست و اخلاقی فاسد است. بیایید به برخی مشکلات متداول قرآن نگاهی بیاندازیم. آیا قرآن حرف یا کلام خداست؟
مسلمانان دوست دارند ادعا کنند که قرآن کلام بدون اشتباه خدا خالق همه چیز است. آنها معمولاً این آیه را نقل می کنند: اگر همه انسانها و جنیان گرد هم آیند تا مانند این قرآن را بیاورند، نمی توانند مثل آن را بیاورند، حتی اگر تمام قدرت و تلاش خود را به کار گیرند. 1788. این بدان معنی است که هیچ کس نمیتواند کتابی بهتر از قرآن خلق کند، که یکی دیگر از ادعاهای اسلام است. کتاب‌هایی نوشته شدند که از بردهداری، همجنسگرایی، زنستیزی، کشتن کافران، خشونت و غیره حمایت نمی کنند. اما فقط برای روش بیایید این ادعا را بپذیریم و قرآن را تحلیل کنیم تا ببینیم آیا واقعا یک شاهکار است که فقط می تواند توسط موجودی بسیار باهوش نوشته شده باشد. سوالی که به ذهنتان میرسد این است که چرا خدا در خاورمیانه در زمانی که بهترین روش ارتباط فقط تبلیغ رو در رو یا بعداً کتاب بود، این همه پیامبر فرستاد؟ امروز می توانیم یک ویدیو بسازیم و آن می تواند در 24 ساعت به تعداد بیشتری از مردم برسد، نسبت به اینکه محمد در زمان خود در ماه‌ها می توانست برسد. دوم، چرا الله یک زبان را از میان زبانهای دیگر انتخاب کرد و یکی که به راحتی تحریف می شود؟ مسلمانان خواهند گفت که همه زبانها تحریف می شوند. این درست است، اما این یک مشکل انسانی است. پس چرا الله نمی توانست زبانی خلق کند که تحریف نشود؟ بعد از همه او قادر به انجام هر چیزی است، درست است؟ هر وقت یک حمله تروریستی رخ می دهد، مسلمانان دوست دارند بگویند که این افراد گمراهی هستند که پیام صلح‌آمیز اسلام را نمی‌فهمند. می‌توانیم بپرسیم چرا خدا نتوانسته کتابی بنویسد که به اندازه کافی ساده باشد تا به راحتی اشتباه یا به اشتباه فهمیده نشود؟ این آیه را در نظر بگیرید. پس در راه خدا بجنگید و بدانید که خدا می‌شنود و می‌داند. 2:244. این آیه به راحتی می‌تواند به دو صورت تفسیر شود. 1. در راه الله بجنگید و پیام الله را گسترش دهید. به هر حال محمد این کار را کرد. 2. فقط در راه الله برای دفاع از سرزمین مسلمانان بجنگید. ما می توانیم به راحتی حدس بزنیم که چه نوع مسلمانانی آن را به چه طریقی تفسیر می کنند. داعش اولین تفسیر را خواهد گرفت، اما مسلمانان مدرن و کمتر خشن تفسیر دوم را خواهند گرفت. دقیق‌تر می‌توان گفت که این تفسیری است بر شیوه‌های جهاد. درباره این آیه چه خواهند گفت؟ جنگ بر شما واجب شده است و شما آن را ناخوشایند می‌دانید. اگر ممکن است چیزی که شما از آن نفرت دارید برای شما خوب باشد و چیزی که دوست دارید برای شما بد باشد، اما الله می‌داند و شما نمی‌دانید. 2:216. دوباره برخی مسلمانان خواهند گفت که الله ما را به جنگ برای دفاع از خود دستور می‌دهد. برخی دیگر خواهند گفت که الله ما را برای حمله به کافران فرمان می‌دهد. شما می‌توانید این آیات را به هر شکلی که دلتان می‌خواهد تفسیر کنید. حالا بیایید با این جمله از یک انسان نچندان باهوش امتحان کنیم. هیچ چیز نمی‌تواند سریعتر از سرعت نور در فضا حرکت کند. یا اگر بتوانید سریعتر از سرعت نور حرکت کنید، می توانید در زمان سفر کنید. آلبرت انیشتین. فکر می کنم می توانم این بیانیه را اشتباه بفهمم. بسیار واضح است و با ریاضیات پشتیبانی می شود. در 100 سالی که انیشتین آن را پیدا کرده، هیچ کس نتوانسته است آن را رد کند. اگر فردی مثل انیشتین می توانست بیانیه ساده اراده دهد، چرا الله نتواند؟ طبق باور مسلمانان این خدای ابراهیمی آنقدر ناتوان است که نتوانسته کتاب‌های قبلی خود مانند کتاب مقدس و تورات را محافظت کند. آیا خالق جهان پس از حداقل 2 شکست درسش را نیاموخت؟ یک بار گفت کتابی خواهم ساخت که هیچ کس نتواند آن را تغییر دهد. اما چرا این خالق میلیاردها کهکشان نتوانست برخی از ساکنان بی اهمیت صحرای خاورمیانه را از تحریف کتابش باز دارد؟ چرا او به پیامبران نیاز داشت تا پیامش را منتقل کنند؟ اگر او می‌خواست مردم به او ایمان بیاورند، چرا نمی‌توانست خود را به طور مستقیم در ذهن هر فرد دانلود کند؟ آیا این درخواست زیادی از موجودی که می‌تواند هر چیزی را انجام دهد است؟
تقریبا به نظر می رسد که او می خواهد انسانها شکست بخورند تا این خدای مهربان بتواند آفریده هایش را برای همیشه در جهنم بسوزاند. و آخرین سوال این است که چرا خدا در زمانهای باستان معجزات زیادی انجام میداد و امروز نه؟ یعنی زمانهایی که شما در کنار ابراهیم، موسی، عیسی و محمد زندگی می کردید، دیدن معجزاتی مثل ظهور بره ها از هیچ، شکافتن دریای سرخ، رفتن مسیح بر روی آب و شکافتن ماه توسط محمد، با یا اینکه هیچ کس او را در حال سوار شدن بر اسب بالدار به آسمان ندیده بود، واقعا شگفت انگیز بود. و سپس او همه این معجزات را در کتاب باستانی خود ثبت کرد. کارت خوب بود خدا. نسل‌های آینده فقط باید کورکورانه به آن ایمان بیاورند. چه میگویید درباره آیه‌ای مثل این؟ و آنها را هر کجا که یافتید بکشید و آنها را از جایی که شما را از آن بیرون کردند بیرون کنید و فتنه بدتر از کشتن است. اما اگر آنها دست بردارند پس بدانید که الله بخشنده و مهربان است و با آنها بجنگید تا دیگر فتنه‌ای نباشد. 291 تا 193. من مردی از قرن 21 هستم و می توانم راه‌های زیادی برای استفاده از این آیه به شیوهی که می خواهم پیدا کنم. یک تفسیرگر به صورت لغوی می گوید خب هریس سلطان در حال گسترش فتنه و آشوب است و حالا وظیفه هر مؤمنی است که او را بکشد. این همان چیزی است که جهادگران برای استفاده از جوانان مسلمان انجام می دهند. هند کشمیر را اشغال کرده و در حال گسترش فتنه است، آن را بکشید. یا یهودیان اورشلیم را اشغال کردند، پس همه آنها را بکشید. اگر این معنی واقعی آیه نیست، همونطور که برخی مسلمانان مدرن خواهند گفت، پس این سوال پیش می آید: آیا خدایی که دارای حکمت نامتناهی است نمی‌توانست کلمات بهتری برای انتشار پیامش پیدا کند؟ امروز صدها دانشمند وجود دارند که قرآن را به شیوهی که می‌خواهند تفسیر می‌کنند. بیایید برخی از مشکلات رایج در قرآن را که در این دانشمندان را گیر به شدت گیج کرده بررسی کنیم. زمین صاف است. شیخ عبدالعزیز ابن عبدالله. زمین صاف نیست. ذاکر نایک. خورشید دور زمین میچرخد. شیخ بندر الخبیری. خورشید دور زمین نمیچرخد. ذاکر نایک. کافر را بکشید. یوسف قرضاوی. کافر را نکشید. دکتر شبیر اهلی. تکامل درست است. دکتر یاسر قاضی. تکامل درست نیست. ذاکر نایک. و سپس آیات قرآن نادرست مانند این: پاک است آن کسی که همه جفتها را آفرید، از آنچه که زمین رشد می کند و از خودشان و از آنچه که نمی دانند. 36. این آیه ادعا می کند که تمام حیوانات به صورت جفتها آفریده شدند، مانند نر و ماده. با آشنایی با مارمولک های دمزنگی که گونه های تمام ماده هستند بدون نیاز به نر، آنها از طریق پارتنوژنرر که به نوعی تولید مثل غیر جنسی نیز معروف است تولید مثل می کنند. پس بیایید مشکلات مربوط به خدا را که در این فصل فاش کرده‌ام مرور کنیم. 1. خدا نمیتواند به طور مستقیم با انسانها ارتباط برقرار کند، بنابراین پیامبری میفرستد. 2. این پیامبر نمیتواند برای همیشه زنده بماند، بنابراین کتابی میگذارد. 3. این کتاب به راحتی تحریف می شود و به طور مداوم نیاز به دانشمندان شبه به پیامبران کوچک وجود دارد. 4. در میان این دانشمندان انواع مختلفی از دانشمندان برای انتشار پیام واقعی خدا وجود دارند. چقدر سردرگمی در مورد پیام واقعی خدا. تمام اینها می توانست با اینکه الله کسی که می تواند هر چیزی را انجام دهد اطلاعاتش را به طور مستقیم به مغزهای انسانی ارسال کند یا با روش دیگری بجز ارسال کتاب‌ها در هزاران سال پیش استفاده کند اجتناب شود. انسان‌ها کار بهتری انجام دادند. ما می‌توانیم نرم افزار را به یک دستگاه دانلود کنیم تا تقریباً هیچ گونه احتمال فسادی پیش نیاید. بیایید قرآن را با جزئیات بیشتری بررسی کنیم. غلط‌های علمی متن. برخلاف مسیحیان، مسلمانان واقعاً به کلام لفظی قرآن اعتقاد دارند. مسیحیان مدرن زمانی که در تله اشتباهات علمی کتاب مقدس گیر می‌افتند می‌گویند که این کتاب فقط به طور استعاری است. اما مسلمانان واقعاً به هر یک از کلمات قرآن به طور لفظی اعتقاد دارند.
آنها به سیل نوح، آدم و حوا به عنوان اولین انسانها که فرزندانشان به وضوح با خواهر و برادر خود ازدواج کردند و شکافتن ماه و همچنین زنده ماندن یونس در شکم نهنگ و بسیاری مسائل دیگر ایمان دارند. برخلاف مسیحیان که در نهایت تسلیم می‌شوند و عمدتاً ادعا نمی‌کنند که علم را با کتاب مقدس خود ترکیب کنند، مسلمانان دوست دارند ادعا کنند که آنچه علم امروز کشف می‌کند الله و پیامبر ما 1400 سال پیش در کتابش به ما گفتند. مانند بسیاری دیگر این یک ادعای بی‌پایه است. مسلمانان برای پشتیبانی از این ادعاها به عدم صداقت فکری شدید روی می‌آورند. آنها به دنبال حقیقت در بیرون خود نیستند. آنها دوست دارند که حقیقت در درون را بر حقیقت بیرونی تحمیل کنند. آنها معانی این آیات را به طرز پیچیده‌ای تغییر می‌دهند. اینترنت پر از ادعاهای مربوط به دانش علمی قرآن است. بنابراین بسیار مهم است که به نقطه نظرهای مخالف این ادعاها توجه کنیم. اولین سوال این است که چرا مسلمانان همیشه این آیات را پس از کشف‌های علمی پیدا می‌کنند؟ به وضوح با نگاه به گذشته می توانید آیات مبهم را به هر چیزی که بخواهید تغییر دهید. بیایید به برخی از این آیات نگاه کنیم. بیگ بنگ. آیا کافران نمی بینند که آسمان ها و زمین به هم پیوسته بودند و سپس ما آنها را جدا کردیم و سپس از آب هر چیز زنده ای را آفریدیم؟ آیا هنوز هم ایمان نمی آورند؟ 21 مسلمانان ادعا می کنند که این آیه در مورد بیگ بنگ صحبت می کند، زیرا خداوند می فرماید که همه چیز به هم پیوسته بوده سپس آنها را جدا کردیم. نخستین نادرستی این است که زمین و آسمان هرگز به هم پیوسته نبوده، بلکه انرژی تنها در نقطه‌ای بسیار کوچک متمرکز بود که حتی ماده‌ای در آن وجود نداشت. از آنجایی که انرژی و ماده یکی هستند و قابل تبدیل به یکدیگر، چیزی که ما از انیشتین می‌دانیم و نه از آیه‌های مذهبی، این انرژی به وجود آورنده اتم‌های هیدروژن تحت شرایط بسیار شدید بلافاصله پس از بیگ بنگ بود. عناصر سنگین‌تر مانند آهن، نیکل، سیلیکون، کربن و غیره هنوز شکل نگرفته بودند. بنابراین زمین در آن زمان وجود نداشت. اولین ستاره‌ها میلیون‌ها سال پس از بیگ بنگ به وجود آمدند. این ستاره‌ها کارخانه‌های تولید عناصر سنگین‌تری مانند کربن، آهن، سیلیکون، اکسیژن، طلا و غیره بودند که برای به وجود آوردن سیارات در نهایت زندگی نیاز بود. کارل ساگال به طور مشهور گفت: ما از غبار ستاره ای ساخته شده ایم. اگر این ستاره های بزرگ نمی مردند، زمین و زندگی اینجا نمی بود. بنابراین نه زمین و آسمان به هم پیوسته نبودند. موادی که برای ساخت سیارات مانند زمین لازم بود، بعدها به وجود آمدند. مواد اولیه در آغاز وجود نداشتند. اکنون به بخش دوم آیه نگاه کنید. ما هر چیزی را از آب آفریدیم. درست است که 65% بدن ما از آب است، اما این به معنای آن نیست که بدن ما از آب ساخته شده باشد، بلکه به این دلیل است که سلولهای ما آب دارند تا واکنش شیمیایی ادامه پیدا کند. بیشتر بدن ما در واقع از خلع تشکیل شده. بله، درست خواندید، خلع. همانطور که می‌دانید همه چیز در بدن ما از اتم‌ها ساخته شده و اتم‌ها عمدتاً از فضای خالی تشکیل شده‌اند. در واقع 99.9% اتم فضای خالی است، زیرا هسته‌ها و الکترون‌ها فقط 1.1% را اشغال می‌کنند و باقی مانده خالی است. اگر فضای خالی درون این اتم‌ها را حذف کنیم، بدن انسان به اندازه یک مکعب شکر خواهد بود. علاوه بر این، اگر به طور شیمیایی نگاه کنید، بدن ما 65% اکسیژن، 18% کربن، 10% هیدروژن و 3% نیتروژن است و بقیه بیفایده است. بنابراین اگر الله گفته بود ما هر چیز زنده ای را از اکسیژن ساختیم، مسلمانان هنوز هم میگفتند الله این را 1400 سال پیش به ما گفته است. در مورد ادعای اینکه بدن انسان از آب ساخته شده، محمد اولین کسی نبود که این ادعا را کرد. فیلسوف یونانی باستان تالس که در سال 624 قبل از میلاد به دنیا آمد، اولین فردی بود که پیشنهاد داد بدن انسان از آب ساخته شده است. برخلاف قرآن، او واقعا جزئیات چگونگی اعتقادش به اینکه بدن انسان از آب ساخته شده را ارائه داد که عمدتاً نادرست بود.
این باور معمول تا قرن 18 بود. محمد تنها گفت آنچه قبلا شناخته شده بود. یک عالم ممکن است بگوید که به وضوح زمین در زمان بیگ بنگ وجود نداشت. الله به سادگی به ما میگوید که مواد اولیه‌ای که برای زمین نیاز بود در آن زمان وجود داشت. موادی مانند هیدروژن که به ستاره‌های بزرگ منجر شد و این ستاره‌ها به عناصر سنگین‌تر تبدیل شدند. در دفاع از مسلمانان می توانیم ببینیم که چگونه یک مسلمان ساده‌لوح در یک مدرسه دینی می تواند عدم صداقت فکری این عالمان مسلمان را باور کند. اما این عالمان نمی گویند که آیه بعدی چه می گوید. در زمین کوههای محکم قرار دادیم تا زمین با آنها جابجا نشود و در آن کوه مسیرهایی به عنوان جاده‌هایی قرار دادیم تا هدایت شوند. 21:31. خب به وضوح این نشان می‌دهد که زمین و آسمان در یک زمان خلق شدند، در حالی که در واقع زمین حدود 9 میلیارد سال بعد ظهور کرد. اما الله نیاز به ذکر این موضوع را احساس نکرد. یا الله در کارش بسیار کند است یا نویسنده قرآن نمی‌داند درباره چه صحبت می‌کند. من به دومی معتقدم. حالا باید بپرسید آیا هنوز هم گفته شده که زمین و آسمان به هم دوخته شده بودند؟ چگونه ممکن است یک فرمانده جنگی خاورمیانه این را بداند؟ خب محمد انسانی باهوش بود و ایده پیوستگی زمین و آسمان در واقع بسیار قدیمی‌تر از اسلام است. به عنوان مثال مصریان باستان نیز باور داشتند که زمین و آسمان به هم پیوسته بوده. وقتی که خدای زمین گب از همسرش نوت الهه آسمان جدا شد، بنابراین ما زمین و آسمان را داریم. سومریان باستان نیز باور داشتند که زمین و آسمان از هم جدا شدند وقتی که خدای آسمان آن از همسرش الهه زمین کی جدا شد. یک آیه دیگر هست که من به طور خاص از آن استفاده می کنم، زیرا این آیه نظریه بیگ بنگ را به چالش می کشد. در حقیقت پروردگار شما الله است که آسمانها و زمین را در 6 روز خلق کرد و سپس بر عرش قرار گرفت. 7:54. اگر فرض کنیم که قرآن و نظریه بیگ بنگ با هم سازگارند، آنگاه این به این معنی است که بیگ بنگ در روز اول رخ داده و زمین 9 میلیارد سال بعد در روز 6 قرآن به وجود آمده. این به این معناست که یک روز الله معادل 1.5 میلیارد سال است. چه خدایی که اینقدر طول می‌کشد تا در حالی که می‌تواند به سادگی بگوید باش و کار تمام شود. طبق این آیه آفریننده آسمان‌ها و زمین هنگامی که او چیزی را مقرر می‌کند فقط می‌گوید باش و می‌شود. 2:117. پس او می‌توانست بگوید بگذار زمین باشد و بلافاصله کار تمام می‌شود. او نیازی به انتظار میلیاردها سال یا حتی روزها ندارد. در نهایت این آیه چه می شود؟ ما هستیم که کیهان را با قدرت خلایق خود ساخته ایم. به راستی ما هستیم که آن را به طور مداوم گسترش می دهیم. 51:47. یادتان هست که گفتم این عالمان مسلمان در عدم صداقت فکری افراط می کنند؟ خب این یک نمونه واقعی از آن است. ما اکنون می‌دانیم که کیهان در حال گسترش است. بنابراین این عالمان مسلمان مدرن به عقب برگشتند و آیات خود را دوباره تفسیر کردند. با این حال قرآن نمیگوید که کیهان در حال گسترش است. این ترجمه صحیح است و ما مردم نوح را پیش از آن عذاب کردیم. به راستی آنها مردمی بودند که به طور مداوم نافرمانی می کردند و آسمان را با قدرت ساختیم و به راستی ما هستیم که آن را گسترش می دهیم و زمین را گسترش دادیم و چه خوب آماده کننده ای هستیم. 48:51-64 ترجمه صحیح. زمانی که آیه های قبل و بعد از آیه مورد نظر را بخوانید می توانید ببینید که الله به قدرت خود می بالد. او به سادگی میگوید که ابتدا مردم نوح را عذاب کرده، زیرا او خالق آسمان است که وسیع است و زمین را که گسترش داده است. او به سادگی به مردم ساده‌لوح عرب میگوید که میتواند هر چیزی را انجام دهد. هیچ اشاره‌ای به گسترش کیهان در قرآن وجود ندارد. برای درک این تناقض بیایید به برخی از این ترجمه‌های دیگر نگاه کنیم. پیکتل: ما آسمان را با قدرت ساخته ایم و ما هستیم که وسعت آن را ایجاد کرده ایم. یوسف علی:
با قدرت و مهارت آسمان را ساختیم، زیرا ما هستیم که وسعت فضای کیهان را ایجاد می‌کنیم. به وضوح الله فقط به وسعت کیهان می‌بالد. هر کسی می‌توانست به آسمان شب نگاه کند و فرض کند که بزرگ است، بسیار بزرگ. چقدر بزرگ؟ این دهقانان خاورمیانه‌ای نمی‌دانستند. جنین شناسی مثل بیگ بنگ، دومین ادعای مورد علاقه مسلمانان این است که قرآن فرایند کامل جنین شناسی را قبل از کشف علمیان حدود 1400 سال پیش توضیح داده. قبل از اینکه به آیه اصلی که مسلمانان به عنوان شواهد علم پیشرفته قرآن دوست دارند از آن استفاده کنند بپردازیم، مهم است که به چند ادعای دیگر در مورد دانش جنین شناسی که نویسنده قرآن مطرح کرده نگاه کنیم. این آیات و یک حدیث به ما کمک می‌کنند تا بهتر بفهمیم نویسنده قرآن در توضیح جنین شناسی از چه جایگاهی می‌آید. بیایید به این آیه نگاه کنیم. او از آبی جهنده آفریده شد، آبی که از میان ستون فقرات و دنده‌ها بیرون می‌آید. 86:6-7. علمای مسلمان غالباً در این باره صحبت نمی‌کنند، چون احتمالاً هنوز راهی برای تفسیر آن پیدا نکردند. طبق این آیه مردی توسط آبی یا اسپرم خلق می شود که بین ستون فقرات و دنده ها تولید می شود. طبق قرآن تقریبا این همان جایی است که اسپرم تولید می شود. مثل بیشتر آیات نادرست دیگر، علمای مسلمان درباره آیاتی که نتوانستند تفسیر کنند صحبت نمی کنند. چه کسی می دانست که ما بیضه‌هایی بین دنده ها و ستون فقرات خود پنهان کرده ایم؟ برخی از علمای مسلمان ادعا می کنند که مایعات مورد نیاز برای تولید منی از پروستات می آید که درست است، اما پروستات هم در هیچ کجای نزدیک به دنده و ستون فقرات قرار ندارد. آیه دوم ادعا می کند که پس از انزال منی آن به یک لخته چسبنده تبدیل می شود و سپس جنسیت نوزاد تعیین می شود. آیا او نطفه‌ای از منی ریخته شده نبود؟ سپس او لخته‌ای چسبنده شد و خدا شکل او را آفرید تا او را متناسب ساخت و از او 2 جفت نر و ماده ساخت. 75:37-39. واضح است که این نادرست است، زیرا جنسیت نوزاد در لحظه لقاح تعیین می شود. این ادعای قرآن نیز توسط این حدیث مورد تایید قرار می گیرد. پیامبر گفت در هر رحم الله فرشته‌ای منصوب کرد که میگوید ای پروردگار قطره منی، ای پروردگار یک لخته، ای پروردگار یک تکه گوشت کوچک. سپس اگر الله بخواهد تکمیل آفرینش آن را فرشته میپرسد ای پروردگار آیا این نر خواهد بود یا ماده، بدبخت یا خوشبخت، و روزیش چقدر خواهد بود و عمرش چقدر خواهد بود. پس همه اینها زمانی که کودک هنوز در رحم مادر است نوشته می شود. شگفت انگیز است که مسلمانان ادعاهایی در مورد عملی بودن آیات قرآن می کنند که کاملا از دخالت فرشتگان که کاملا غیر عملی است چشم پوشی می کنند. برای بحث حتی اگر این بازی فرشتگان را نادیده بگیریم، حدیث آیه را با جزئیات توضیح می دهد و ادعا می کند که منی تبدیل به لخته می شود و لخته تبدیل به گوشت و سپس جنسیت نوزاد تعیین می شود. بقیه حدیث به وضوح بی‌معنی است که بخواهیم دربارش بحث کنیم. حالا بیایید به آیه اصلی که علمای مسلمان با اطمینان ادعا می کنند شواهد دانش پیشرفته جنین شناسی ارائه شده توسط اسلام است نگاه کنیم. و به یقین ما انسان را از عصاره‌ای از گل آفریدیم. سپس او را نطفه‌ای در قرارگاه امن قرار دادیم. سپس نطفه را به لخته چسبنده تبدیل کردیم و لخته را به تکه گوشتی تبدیل کردیم و تکه گوشت را به استخوان تبدیل کردیم و استخوان را با گوشت پوشاندیم. سپس او را به آفرینش دیگری توسعه دادیم. پس مبارک است الله بهترین آفریدگاران. 23:12-14. برای سادگی الله ادعا می کند که انسانها را من ترجیح می دهم از واژه انسان به جای مرد استفاده کنم. از گل آفریده است. از آنجایی که نطفه‌ای برای خلق آدم وجود نداشت، الله او را از گل آفرید. اما وقتی این فرایند شروع شد، او این ماده جادویی به نام نطفه را ایجاد کرد. حالا این نطفه به طور محکم درون رحم قرار می گیرد. این نطفه سپس به لخته تبدیل می شود، سپس به گوشت و استخوان تبدیل می شود و بوم، شما یک انسان دارید.
بسیاری از مسلمانان در واقع این را به عنوان فرایند واقعی توسعه کودک درون رحم مادر می‌بینند. دو راه برای نگاه کردن به این آیه وجود دارد. یک، به عنوان فردی که جزئیات را نمی‌داند اما می‌تواند تا حدودی از بیرون مشاهده کند. دو، یک تحلیل انتقادی تر در پرتو دانش مدرن. مسیر یا راه اول. من جنین شناس نیستم. حتی بدون این دانش میتوانم بگویم که وقتی رابطه جنسی داریم مردان منی ترشح میکنند، بنابراین باید با ایجاد فرزندان ارتباط داشته باشد. وقتی این منی وارد بدن زن می شود باید کاری کند که در نتیجه آن بعد از 8 یا 9 ماه فرزندی متولد شود. درک یا پیشبینی این موضوع خیلی سخت نیست. با این حال من جزئیات این فرایند را نمیدانم، زیرا الله هیچ جزئیاتی از آن ارائه نمیدهد. از بیرون به راحتی میتوان گفت که این منی وارد شکم زن می شود، جایگاه محکم، و از چیزی کوچک به چیزی که به مرور زمان بزرگتر می شود تبدیل می شود. همونطور که می توانیم ببینیم شکم زن به مرور زمان بزرگ و بزرگتر می شود. این آیه تا جایگاه محکم را پوشش می دهد که به طور کلی به معنای این است که وارد می شود و خود را محکم جای می دهد. تا کنون چیز خاصی نیست، اما این منصفانه نیست. قرآن جزئیات بیشتری از آنچه که من به عنوان یک فرد عادی آن زمان می توانستم بگویم ارائه می دهد. قرآن به ما می گوید که به لخته چسبنده تبدیل می شود و سپس به تکه گوشتی شکل می گیرند. منظور الله از لخته چسبنده چیست؟ به عنوان یک مرد عرب در قرن 7 احتمالاً می توانستم تسلیم شوم و بگویم محمد باید دانش الهی داشته باشد، چون من نمیدانم که این لخته چسبنده که سپس به گوشت و استخوان تبدیل می شود چیست. در نهایت ما یک نوزاد جدید یا آفرینش داریم. دوباره هیچ چیز خیلی خاصی نیست. بنابراین حتی به عنوان یک مرد عرب در قرن 7 چیزی در این آیه نیست که جز لخته چسبنده من نتوانم از طریق مشاهده فرایند از رابطه جنسی تا تولد نوزاد به آن برسم. مسیر یا راه دوم. راه دوم نگاه کردن به این موضوع بسیار جالبتر و به وضوح بهتر است. چرا از دانش مدرن برای بهبود دیدگاه خود استفاده نکنیم؟ محمد چه چیزی می‌دانست که فرد عادی زمان او نمی‌دانست؟ قبل از اینکه به جزئیات بپردازم باید به موضوع بحث برانگیز این آیه درباره ترجمه یک کلمه خاص اشاره کنم. در این آیه محمد از کلمه علق استفاده کرد که دو معنی دارد. یک تکه لخت خون چسبنده استفاده شده در ترجمه صحیح. دو، یک ماده شبیه به زالو استفاده شده توسط مسلمانان نوع هارون یحیی. مهم است که بفهمیم چرا این کلمه را استفاده کردند. زیرا مسلمانانی که از معنی دوم استفاده می‌کنند ادعا می‌کنند که در مراحل اولیه رشد کودک جنین شبیه به زالو به نظر می‌رسد، همانطور که در شکل نشان داده شده است. جنین در 24 تا 25 روزگی. این احتمالاً تنها مرحله است که مسلمانان می توانند بخش‌هایی از جنین را کشیده، صاف کرده و قسمت‌هایی را حذف کنند تا آن را شبیه به زالو کنند. با این حال در واقعیت این چیزی است که جنین 24 روزه به این شکل است. این جنین بیشتر شبیه به یک کلیه است، اما به وضوح محمد نمی‌دانست کلیه چه شکلی است. حتی با اینکه پزشکان پیش از محمد می‌دانستند که کلیه، کبد یا قلب چه شکلی دارند. در تصویر اول توجه کنید که مدافعان به راحتی جنین را صاف کرده و قلب را از شکل حذف کردند تا آن را شبیه به زالو کنند. همچنین مهم است که توجه داشته باشیم که همه تفاسیر کلاسیک علق را به عنوان لخته خونی ترجمه کردند، نه به عنوان زالو. این حدیث را بررسی کنید. پیامبر خدا راستگو و به درستی الهام شده گفت مسئله آفرینش انسان در رحم مادر در 40 روز جمع می شود. سپس او به مدت مشابهی به لخت خونی غلیظ تبدیل می شود و سپس به مدت مشابهی به تکه گوشتی تبدیل می شود. صحیح بخاری جلد 4 کتاب 54 شماره 430. می توان به اطمینان گفت که محمد منظورش لخته چسبنده بوده و نه ماده شبیه زالو. اگر معنای لخته چسبنده را در نظر بگیریم پس به وضوح اشتباه است، زیرا در هیچ مرحله از توسعه جنینی جنین به لخت خونی چسبنده یا هر لخت خون دیگری تبدیل نمی شود. باید با استفاده از حس انتقادی خود به این آیه نگاه کنیم.
به عنوان فردی عادی من قبلا نشان دادم که در این آیه چیز خاصی وجود ندارد، اما باز هم چرا محمد احساس نیاز کرد که این موضوع را ذکر کند و چرا اینقدر مطمئن بود؟ به طور کلی 4 مرحله از توسعه کودک در آیه قرآنی وجود دارد. 1. جایگیری محکم نطفه یا رحم. 2. لخته چسبنده. 3. گوشت و سپس استخوان‌ها. 4. فرایند آفرینش جدید. گالن یک پزشک یونانی بود که در سال 210 میلادی تقریباً 500 سال قبل از محمد درگذشت. او به طور گسترده‌ای درباره فرایند توسعه کودک نوشت و این چیزی است که او نوشت. اولین مرحله زمانی است که همانطور که در سقط جنین‌ها تشریح شده و دیده می‌شود فرم نطفه غالب است، اسپرم یا نطفه در عربی. در این زمان هیپوکراتس نیز که شگفت‌انگیز است هنوز ترکیب حیوان را جنین نمی‌نامد، همانطور که اخیراً در مورد نطفه‌ای که در روز 6 تخلیه شد شنیدیم. او هنوز آن را نطفه می‌نامد. اما هنگامی که خون پر شده است، لخته چسبنده یا علق در عربی و قلب، مغز و کبد هنوز تشکیل نشده و شکل نگرفتند، اما اکنون یکپارچگی و اندازه قابل توجهی دارند. این مرحله دوم است. ماده جنین شکل گوشت دارد و دیگر شکل نطفه ندارد. بنابراین خواهید دید که هیپوکراتس نیز دیگر چنین شکلی را نطفه نمی‌نامد، بلکه همانطور که گفته شد جنین می‌نامد. همچنین توجه کنید که گالن نیز از آن به عنوان خون اشاره کرد، نه زالو. اگر بقیه کارهای گالن کپی شده است، میتوان با اطمینان فرض کرد که محمد نیز این بخش را کپی کرده است. علاوه بر این، اگر الله سعی داشت اطلاعات سری بدهد، میتوانست از کلمه بهتری استفاده کند که با خون و زالو اشتباه نشود. او همچنین نوشت: دوره سوم هنگامی است که همانطور که گفته شد میتوان 3 بخش اصلی را به وضوح دید و یک نوع طرح کلی به عبارتی از تمام بخش‌های دیگر. گوشت در عربی شما شکل‌گیری 3 بخش اصلی را واضح‌تر خواهید دید. شکل‌گیری بخش‌های معده کمتر واضح خواهد بود و شکل‌گیری اندام‌ها بسیار کمتر. بعداً آنها شاخه‌هایی تشکیل می‌دهند. همانطور که هیپوکراتس بیان کرده، با استفاده از این اصطلاح به شباهت آنها به شاخه‌ها اشاره کرده است. مرحله 4 و نهایی در مرحله است که تمامی بخش‌ها در اندام‌ها تمایز یافتند و در این بخش هیپوکراتس شگفت‌انگیز دیگر جنین را فقط جنین نمی‌نامد، بلکه آن را کودک نیز می‌نامد. زمانی که میگوید به عنوان حیوانی که اکنون کاملا شکل گرفته تکان می‌خورد و حرکت می‌کند، آفرینش جدید یا خلق جدید در عربی. ما به وضوح می‌بینیم که محمد از همان مراحل دقیقاً مشابهی استفاده کرده که گالن حدود 500 سال قبل از او توضیح داده بود. کارهای گالن حفظ و در اوایل قرن 6 به عربی ترجمه شد و در واقع مراحل را با جزئیات بیشتری نسبت به قرآن محمد توضیح می‌دهد. دانشمندان مسلمان به خوبی از کارهای گالن آگاه بودند که ظاهراً تا آن زمان نشنیده بودند. نکته نهایی که از دعای اول باید مورد توجه قرار گیرد این است که تمام آفرینش یک نوزاد به نطفه مرد نسبت داده می شود که به یک جایگاه امن یعنی رحم می رود. نقش دیگری از بدن زن مانند تخمک یا تخمک زنانه ذکر نشده. می توان به طور استعاری گفت که نطفه وارد بدن زن می شود و به نوزاد تبدیل می شود. اما ما می دانیم که نطفه بدون تخمک در رحم مادر بیفایده است. زنان نابارور هنوز رحم‌هایی دارند که می‌توانند نطفه را در آن جایگاه امن نگه دارند. اما اگر تخمک آنها به درستی کار نکند، نوزادی وجود نخواهد داشت. در واقع سندرم تخمدان یک عدم تعادل هورمونی است که منجر به اختلال در چرخه‌های قاعدگی و تخمک گذاری می‌شود. این شایع‌ترین علت ناباروری به دلیل عدم تخمک گذاری، جایی که تخمک گذاری انجام نمی‌شود یا تخمکی آزاد نمی‌شود است. این همون اشتباهی است که گالن مرتکب شد و بنابراین کپی کننده او نیز مرتکب شده. ما می توانیم بفهمیم که چرا محمد با اعتماد به نفس این موضوع را در قرآن ذکر کرد، زیرا این دیدگاه در آن زمان به لطف گالن باور شده بود. حالا محمد چگونه از کارهای گالن مطلع شده؟ در جندی شاپور که اکنون در جنوب شرق ایران است،
یک مدرسه بزرگ پزشکی وجود داشت. یک پزشک عرب به نام حارث ابن کلده به جندیشاپور رفت تا بیشتر درباره پزشکی بیاموزد. وقتی حارث به مکه برگشت، محمد پیروانش را برای درمان پزشکی به حارث فرستاد. میتوان با اطمینان گفت که حارث از کارهای گالن آگاه بوده و آن را از طریق دوستان بیمار خود به محمد منتقل کرده. زمانی که محمد این فرایند آفرینش را برای کاتب خود عبدالله ابن ابی سرح توضیح میداد، او نیز مانند بیشتر پیروان محمد گفت که خداوند برکت یابد بهترین خالق. محمد این کلمات را در آیه گنجاند، با وجود اینکه اینها کلمات الله نبودند. همچنین مهم است که توجه داشته باشیم عبدالله ابن ابی سرح این رفتار محمد را در موارد دیگر مشاهده کرد و اسلام را ترک کرد و به وضوح دید که محمد کلمات را طبق خواسته خود اضافه و کم می کند، که شواهدی از این بود که اینها کلمات محمد و نه موجودی الهی بود. به همین دلیل وقتی محمد مکه را فتح کرد، دستور به قتل عبدالله ابن ابی سرح داد و هیچ دیه‌ای برای او تعیین نشد. مغلطه آب شور و شیرین. برخی از پدیده‌های طبیعی به طور واضح توسط علم مدرن توضیح داده شدند و درک شدند، اما مسلمانان همچنان به کتاب مقدس خود نسبت به دانش مدرن باور دارند. به دو آیه زیر توجه کنید. و او کسی است که دو دریا را رها کرده، یکی شیرین و تازه و دیگری شور و تلخ، و میان آنها حاجز و مانعی قرار داده. 25:53. او دو دریا را آزاد کرده که در کنار هم قرار دارند. میان آنها یک مانع است که هیچ یک از آنها تجاوز نمی کند. 20:55-19. این دو آیه به وضوح بیان می کند که الله میان آب شیرین و آب شور مانع و مرزی ایجاد کرده که آنها با هم مخلوط نمی شوند. اگر واقعا به نقطه‌ای که آب شیرین به آب شور برخورد می کند نگاه کنید، به نظر می رسد که دو نوع آب مخلوط نمی شوند و تفاوت در رنگامیزی قابل مشاهده است. محمد احتمالاً فکر کرده که به همین دلیل است که آب شیرین در رودخانه‌های تازه باقی می‌ماند و توسط آب دریا آلوده نمی‌شود. نکته اول این است که آب دریا به دلیل اینکه رودخانه‌ها در ارتفاعات هستند، رودخانه‌ها همیشه به سمت دریا جاری می‌شوند و نه برعکس، مگر اینکه سطح دریا افزایش یابد، که در این صورت رودخانه‌های جدیدی ایجاد می‌شوند که بالاتر از سطح متوسط دریا هستند. یک مسلمان ممکن است بپرسد چرا به نظر می رسد که مانعی میان اقیانوس و رودخانه وجود دارد؟ خب پاسخ بسیار ساده است. آب شیرین چگالی متفاوتی از آب دریا دارد. بنابراین وقتی به هم برخورد می کنند به طور بسیار کندی در زیر سطح مخلوط می شوند. اگر آب شیرین هرگز با آب شور مخلوط نمی شد، ما نمی توانستیم سطح آب ثابت را در طول وجود زمین داشته باشیم. ما می‌دانیم که دمای جهانی در حال افزایش است که باعث افزایش سطح دریا می شود. یک مسلمان که معتقد است آب شور و آب شیرین با هم مخلوط نمی شوند، باید افزایش سطح دریا را نیز انکار کند، زیرا سطح دریا افزایش نمی یافت اگر آب شور و شیرین مخلوط نمی شدند. همچنین می توانید نصف لیوان آب دریا و نصف لیوان آب شیرین را بردارید و سپس آنها را در یک لیوان مخلوط کنید و ببینید چه اتفاقی می افتد. نتیجه این آزمایش ساده به طور قطع آیه قرآنی شما را به چالش خواهد کشید. جسد فرعون رامسس دوم. ناپختگی و تحریف قرآن. یکی از پدیده‌های طبیعی به طور واضح توسط علم مدرن توضیح داده و درک شدند، اما مسلمانان همچنان به کتاب مقدس خود نسبت به دانش مدرن باور دارند. به دو آیه زیر توجه کنید. و ما بنی اسرائیل را از دریا عبور دادیم و فرعون و سپاهش در پی آنها در ظلم و دشمنی بودند تا زمانی که غرق شد. گفت ایمان آوردم و هیچ خدایی جز آنچه بنی اسرائیل به آن ایمان دارد وجود ندارد و من از مسلمانان هستم. اکنون و تو پیش از این نافرمانی کردی و از فاسقان بودی، پس امروز بدن تو را نجات خواهیم داد تا برای کسانی که پس از تو می آیند نشانه‌ای باشی و بسیاری از مردم از آیات ما غافلند. 92:10-90.
مسلمانان این آیه را به عنوان بیانی از سوی الله می‌دانند که پیشینیان مانند رامسس دوم فاسد بودند و الله بدن آنها را حفظ کرده تا نمونه‌ای برای کسانی باشند که جرأت نافرمانی از الله را دارند. این است آنچه که الله گفته، اما هیچ مدرکی جز این که تقریبا همه فرعونها بدنهایشان را با مومیایی کردن حفظ کردند که در زمان محمد یک حقیقت شناخته شده بود وجود ندارد. مسلمانان ادعا می‌کنند که علم تایید می‌کند که بقایای رامسس دوم نشانه‌های غرق شدن را نشان می‌دهد. به طور خاص گفته شده که رامسس دوم به دنبال موسی وارد دریای سرخ شد و الله شکاف را بست. رامسس دوم به اسلام گروید. آیه بعدی میگوید ما تو را در بدن نجات خواهیم داد تا نشانه ای از عذاب برای دیگرانی باشی که پس از تو میآیند. خب وقتی میگوییم او تنها در بدن زنده است، معمولاً به این معناست که به سختی زنده است. این اصطلاح همچنین میتواند به معنای مجازی برای شخص بد یا ظالم باشد که بگوییم او فقط در بدن زنده است و از درون مرده است. به هر حال آیه در واقع چیزی در مورد مرگ واقعی رامسس دوم نمیگوید. اما چون این توضیح برای مسلمانان مطلوب‌تر است، ما روش ب را امتحان خواهیم کرد. هیچ اختلافی در میان مصر شناسان در رد این نسخه از زندگی رامسس دوم وجود ندارد. پس این دروغ آشکار از کجا آمده؟ اولین و تنها فردی که ادعا کرد بقایای رامسس دوم نشانه‌های غرق شدن را نشان می‌دهد، دکتر موریس بوسایل بود. قبل از اینکه به جزئیات آنچه دکتر بوسایل گفته بپردازیم، مهم است که بدانیم دکتر بوسایل کیست. دکتر بوسایل یک پزشک فرانسوی و عضو جامعه مصر شناسی فرانسه بود. اساساً او یک پزشک معمولی بود، مانند پزشک محلی که وقتی بیمار می‌شوید به او مراجعه می‌کنید. بله، او عضو جامعه مصر شناسی بود، اما این او را مصر شناس نمی‌کند. همانطور که عضویت در گروه آماتور نجوم مرا ستاره شناس نمی‌کند. یک ستاره شناس نامیده شدن باید دکترایی در اخترفیزیک یا چیزی مشابه آن را تکمیل کند. دکتر بوسایل هیچ آموزش رسمی در زمینه مردم شناسی یا مصر شناسی نداشت. پس چرا دکتر بوسایل این ادعا را کرد؟ در سال 1973 دکتر بوسایل پزشک خانواده شاه فیصل سعودی شد. سعودی‌ها تاریخچه‌ای از ترویج اسلام از طریق خشونت یا الغا دارند. دکتر بوسایل در دهه 1980 وقتی مومیایی رامسس دوم به فرانسه آمد را مطالعه کرد و نتیجه گرفت که حضور املاح در بدن رامسس دوم نشان می‌دهد که او احتمالاً غرق شده است. او بیشتر ادعا کرد که بدن رامسس باید به ساحل آمده باشد، جایی که به سرعت جمع‌آوری و مومیایی شده است. طبق داستان به دکتر بوسایل گفته شده که در مورد آیه بالا آگاه شود. گفته می شود بدون مدرک معتبر که در هیجان خود گفت به اسلام گرویدم، هیچ مصر شناسی معتبری که من از آن اطلاع دارم ادعاهای مشابهی به ادعاهای دکتر بوسایل نکرده است. دوم، آیه قرآنی نمیگوید که او غرق شده و سپس به ساحل آمده و مومیایی شده. مومیایی کردن یک فرایند شناخته شده ای بود که توسط مصریان انجام می شد. تاریخ‌نگار یونانی هرودوت که به عنوان پدر تاریخ شناخته می شود، در قرن 5 پیش از میلاد در مورد شیوه‌های مومیایی کردن مصریان نوشته است. بنابراین در آن زمان یونانی‌های تحصیل کرده به خوبی با این آیین مصری آشنا بودند. رومی‌های تحصیل کرده در قرون بعدی نیز با ادبیات یونان آشنا بودند، بنابراین آنها نیز اطلاع داشتند. بنابراین حتی اگر ما آیه را به عنوان ادعای الله در مورد حفظ بدن رامسس دوم بپذیریم، این ادعا نمیتواند جدی گرفته شود. زیرا مصریان باستان مدتها قبل از رامسس دوم بدنهای شاهان خود را حفظ میکردند. علاوه بر این پیدا کردنی دکتر بوسایل نادیده میگیرد که رامسس دوم 90 ساله بود و در هیچ موقعیتی برای تعقیب موسی حتی بر روی کالسکه‌اش نبود. او به شدت مبتلا به آرتریت بود. او نمیتوانست حتی راه برود، چه رسد به ایستادن بر روی کالسکه در سطح ناهموار که نیاز به تلاش زیادی دارد. در نهایت نمک در مومیایی رامسس دوم تنها یک ماده نگهدارنده است که توسط مصریان هنگام مومیایی کردن استفاده میشد. همان محتوای نمک را میتوان در هر مومیایی یافت، اما اگر ادعای دکتر بوسایل را به طور جدی بپذیریم، باید فرض کنیم که هر مومیایی فرعون به دلیل غرق شدن مرده است.
دکتر بوسایل باید درباره این محتوای نمک آگاه بوده باشد. اگر او دیگر مومیایی ها را مطالعه کرده بود، اما من تعجب میکنم چرا او نتیجه گیری کرد که رامسس دوم غرق شده است. اگرچه دکتر بوسایل هرگز به طور رسمی به اسلام نگروید، حتی اگر به ادعای مسلمانان او این کار را کرده، بپذیریم کسی که تنها با گفتن من اسلام را میپذیرم بر اساس یک آیه مبهم تصویر خوبی از هوش او نمیسازد. به دفاع از دکتر بوسایل فکر نمی کنم او فردی با هوش پایین بوده باشد. بنابراین شک دارم که او پس از کشف مومیایی گفته باشد به اسلام گرویدم. اما حتی اگر او این کار را کرده باشد، افراد زیادی وجود دارند که به دلایل مختلف دین خود را تغییر می دهند، اما این دلیل بسیار ضعیف است. دانش کوه‌ها. یک آیه به اندازه آیات سگانه اول به عنوان معجزات علمی قرآن به طور فعال تبلیغ نمی شود. اما برخی از علمای مسلمان مدرن آن را به عنوان شاهدی از الوهیت نویسنده معرفی می کنند. سوره نبأ 78 آیات 6 تا 7. آیا ما زمین را به عنوان مکانی برای استراحت نساخته ایم و کوه‌ها را به عنوان میخا؟ سوره نحل 16-15. و در زمین کوه‌ها استوار افکنده است تا با شما نلرزد و رودخانه و راه‌ها برای هدایت شما قرار داده است. حتی اگر مسلمان باشید، احتمالاً فکر می‌کنید که چیزی ویژه‌ای در مورد این آیه وجود ندارد. حق با شماست. در واقع چیز ویژه‌ای در آن نیست. اساساً این آیه میگوید که الله زمین را به عنوان خانه‌ای برای انسان‌ها خلق کرده و کوه‌ها را بر روی آنها قرار داده. واضح است که چیز ویژه‌ای در این مورد وجود ندارد، زیرا ما می‌توانیم ببینیم که کوه‌ها در هوا وجود ندارند و بر روی زمین نشسته‌اند. آیه دوم به سادگی میگوید که الله کوه‌ها را به طور محکم بر روی زمین قرار داده تا حرکت نکنند. در نگاه اول به نظر می‌رسد که چیز خاصی وجود ندارد، اما مانند همیشه این علمای مسلمان مدرن معنای خود را از این آیات مبهم استخراج و تحریف می‌کنند. برخی از علمای مسلمان مانند مروجین سایت islam_guide.com آیه را به صورت زیر ترجمه و تفسیر می‌کنند. آیا ما زمین را به عنوان بستر و کوه‌ها را به عنوان میخا نساختیم؟ با وارد کردن کلمه میخا مانند میخایی که برای برپایی چادر استفاده می‌شوند، این علمای مسلمان میگویند که کوه‌هایی که بالای سطح زمین می‌بینید ریشه‌های عمیق‌تری دارند که نمی‌توانید ببینید. به اشکال صفحه 123 فایل PDF مراجعه کنید. اگر به این تصاویر نگاه کنید ممکن است بگویید واو، قرآن باید کتابی الهی باشد. اما مانند بیشتر اظهارات این علمای مسلمان، این تصویر نیز فریبنده و بسیار گزینشی است. نکته اول، درست است که کوه‌ها ریشه‌هایی دارند، اما ادعای این که محمد نمی‌توانست این را بداند به اندازه ادعای مرگ رامسس دوم در تعقیب موسی بی‌پایه است. کتاب‌ها از ریشه‌های کوه‌ها قبل از زمان محمد نیز یاد کردند. به آیه‌ای از کتاب ایوب نگاه کنید. مردم با دست‌هایشان به صخره سخت حمله می‌کنند و ریشه‌های کوه‌ها را برملا می‌سازند. ایوب 28:9. یا درباره یونس چه؟ به ریشه‌های کوه‌ها فرود رفتم. زمین زیرین مرا برای همیشه بسته بود. اما تو ای لرد خدای من جانم را از گودال‌ها بالا آوردی. یونس 2:6. برخلاف مسلمانان، مسیحیان در نقد دقیق آیات کتاب مقدس و ادعای دانش علمی پیشرفته چندان خوب نیستند. محمد احتمالاً این را از کتاب مقدس اقتباس کرده، مانند بسیاری از داستان‌های دیگر. برخی از مسلمانان خواهند گفت که از آنجا که کتاب مقدس نیز کتابی از خداست، هرچه عمدتاً به دست انسان‌ها آلوده شده، هنوز هم ممکن است دانش الهی مانند ریشه‌های کوه‌ها، سیل نوح، داستان آدم و حوا و غیره در آن وجود داشته باشد. نکته دوم، میخا، ریشه‌ها یا با تیرک بهترین روش برای توصیف کوه‌ها و عمق آنها نیستند.
اگر به کوههای چین خورده مانند هیمالیا، آلپ و آند نگاه کنیم، می توانیم ببینیم که این کوهها زمانی شکل گرفتند که دو صفحه تکتونیکی به طور مستقیم به هم برخورد کردند و شتاب آنها ماده را به سمت آسمان و به سمت هسته زمین فشار داد و در نتیجه رشته کوهها را ایجاد کرد. درست است که کوههایی که بالای سطح مشاهده می‌کنیم بسیار کوچکتر از کوههایی هستند که در زیر سطح قرار دارند. با این حال میخها، ناخن‌ها و تیرک‌ها همه از بالا آورده می‌شود. با ریشه‌های عمیق، این کوهها نتیجه برخورد مستقیم بین دو توده زمینی هستند، نه یک سنگ بزرگ که به عمق پوسته زمین به وسیله الله کوبیده شده است. یک تحلیل بهتر که دو تکه کره را به هم برخورد دهید و نتیجه یک تکه کره بزرگ خواهد بود که مقداری از آن به سمت بالا و مقداری به سمت پایین می رود. این توضیح دهنده هر دو شکل کوه و ساختار آن خواهد بود. واضح است که این به اندازه کافی علمی برای یک عرب قرن هفتمی است. بنابراین آیه‌ای از این قبیل نداریم. همچنین توصیف میخ برای توضیح ریشه کوه به دلیل آن است که این ریشه در واقع بخشی از یک کوه واحد نیست، بلکه بخشی از کل سیستم است. آیه بهتر میتوانست به این شکل باشد که همه کوههایی که میبینید دارای یک توده یا ریشه جامد زیر آنها هستند. با این حال و کوهها به عنوان میخها به این معنی است که کوه وجود دارد و به عمقی زیر سطح میرود که به سادگی درست نیست. این آیه بیشتر به معنای کوه واحدی که در تصویر 7.4 نشان داده شده منطقی است. اما کوههای چین خورده رشته کوههایی هستند که چندین کوه دارای ریشه یکسان دارند. این مشکل آیات مبهم است. مردم می توانند آنها را به هر طریقی که می خواهند تفسیر کنند. تصور کنید که تنها شکل تشکیل کوهها برخورد شهاب سنگ از فضای بیرونی به سطح زمین باشد. به جای تجزیه 70% از شهاب سنگ به عمق سطح زمین می رود و 30% باقی مانده بالای سطح می ماند. این آیه به خوبی می تواند این وضعیت را توضیح دهد، همانطور که الله می گوید. ما کوهها را بر روی زمین گذاشتیم و آنها را مانند میخها به عمق زمین کوبیدیم. الله احتمالاً منظور دوم را داشته، نه اولی را. به هر حال همه چیز در دیدگاه قرآنی ساده است. زمین به شکلی گسترده شده است. آسمان بر روی پایه‌های نامرئی نشسته و آسمان‌ها مانند یک تومار کتاب پیچیده خواهند شد. به نظر می‌رسد که بیشتر شبیه شعر است تا علم. نکته سوم، در نهایت کوههای چین خورده تنها نوع کوهها نیستند. انواع دیگری از کوهها نیز وجود دارند، مانند کوههای بلوکی، آتشفشانها، کوههای فلات و کوههای گنبدی. به این مقطع ارضی از یک آتشفشان نگاه کنید. به وضوح می توانید ببینید که ریشه این آتشفشان هیچ شباهتی با میخ یا تیرک ندارد. شکل صفحه 125. اگر بخواهید به صورت مجازی صحبت کنید، می توانید ریشه کوه را میخ بنامید، اما نمی توانید آن را به عنوان یک حقیقت علمی بپذیرید. اگر من الله بودم، این آیه را این گونه می نوشتم. آیا ندیدی که چگونه لایه‌های زمین را به هم می‌زنیم تا کوه‌ها را تشکیل دهیم، اگرچه روش‌های دیگری برای ایجاد آنها داریم؟ اگر الله می‌خواهد که به او ایمان بیاوریم، حتما می‌تواند بهتر از این آیات مبهم را به ما ارائه دهد. تاریکی در دریاها یا مانند تاریکی هایی در دریای بیکران است که بر آن امواج پوشانده شده و بر روی آنها امواج دیگر بر فراز آنها ابرها هستند. تاریکی هایی که بر روی یکدیگر هستند. وقتی کسی دستش را در آن بگذارد به سختی میتواند آن را ببیند و کسی که الله نور به او نداده باشد برای او هیچ نوری نیست. 24:40. من تقریبا تصمیم داشتم این را درج نکنم، چون در این آیه هیچ چیز خاصی وجود ندارد. اما به خاطر دقت و کامل بودن فکر کردم که باید آن را درج کنم. برای درک اینکه چقدر در اعماق اقیانوس تاریک است، لازم نیست به عمق اقیانوس بروید. می توانید سرتان را در یک رودخانه فرو ببرید و ببینید که هرچه به سمت پایین‌تر می‌روید تاریک‌تر می‌شود. این را زمانی که اولین بار در اقیانوس شنا کردم متوجه شدم. بقیه آیه هم واضح است. در اعماق اقیانوس تاریکی وجود دارد. در واقع تاریکی از حدود 40 متر شروع می شود که نسبت به عمق‌های واقعی اقیانوس خیلی عمیق نیست. امواج بر روی امواج وجود دارد و سپس ابرها را داریم. یک کودک 10 ساله می تواند این را متوجه شود. قرآن و مغز.
هرگز اگر او توقف نکند او را از نسیه یا پیشانی میگیریم، نسیه دروغگو و گناهکار. 95 15 و 16. نکته اول، همیشه مرا شگفت زده می کند که چگونه این دانشمندان مسلمان مدرن معنی این کلمات را پیدا می کنند بعد از آنکه علم چیزی نزدیک به آنچه که آیه به آن دستکاری شده را کشف کرده است. دانشمندان مسلمان مدام این آیات را دوباره تفسیر می کنند تا ادعای خود را که باید توسط یک موجود الهی نوشته شده باشد به دلیل داشتن دانش پیشرفته از جهان تقویت کنند. واضح است که این عدم صداقت علمی است، زیرا همیشه تفاسیر مدرن جدیدی ارائه می شود زمانی که علم قبلا آن را کشف کرده است. به عنوان مثال در این آیه کلمه نسیه اخیراً به عنوان لوب پیشانی مغز ترجمه شده، اما زمانی که به تمام ترجمه‌های قدیمی‌تر نگاه کنید این کلمه به عنوان پیشانی یا موی پیشانی که بر روی پیشانی شما می‌افتد ترجمه شده. بیایید به ترجمه‌های دیگر نگاه کنیم. هرگز از او دست نکشد، قطعاً او را از پیشانی می‌کشیم. او باید مراقب باشد، اگر او دست نکشد او را از پیشانی می‌کشیم. اگر آن را به عنوان پیشانی در نظر بگیریم، آیه به طور کامل منطقی است. ما آنها را از پیشانی می‌گیریم و می‌کشیم. کمی خشن اما منطقی است. چگونه می‌توانید کسی را از لوب پیشانی بگیرید؟ شما می‌توانید کسی را از موها، دست‌ها یا پاها بگیرید، اما نمی‌توانید کسی را از روده‌ها، کلیه‌ها یا لوب پیشانی بگیرید. قسمت دوم آیه پرسش برانگیز است. چگونه می‌تواند مو دروغگو و گناهکار باشد؟ وقتی مسلمانان در نماز به الله تنظیم می‌کنند، پیشانی آنها به همراه موهایشان به سجده می‌چسبد. خب اگر شما به الله تعظیم نمی‌کنید، به این معنی است که پیشانی مو در نماز به الله تعظیم نمی‌کند. پس الله عصبانی است و آنها را پیشانی‌های دروغگو و گناهکار می‌نامد. این دانشمندان مسلمان هوشمند هستند، زیرا ادعا می‌کنند که نسیه یعنی پیشانی سر. پس بله، من قبول می‌کنم که اگر به معنی پیشانی سر بود، الله نیز می‌توانست آن را دروغگو و گناهکار بنامد. همانطور که قبلا گفته شد، این آیات مبهم می‌توانند به هر طریقی که دوست دارید تفسیر یا تحریف شود. این کلمه در دو موقعیت دیگر نیز در قرآن استفاده شده که کاملا منطقی است. نسیه به معنی پیشانی باشد و نه لوب پیشانی. گناهکاران با نشانه‌هایشان شناخته خواهند شد و آنها را از پیشانی و پاهایشان خواهند گرفت. 55-41 ترجمه یوسف علی. جنایتکاران با نشانه‌هایشان شناخته خواهند شد و آنها را از پیشانی و پاهایشان خواهند گرفت. 55-41 صحیح بین‌الملل. به درستی که من به الله پروردگار من و پروردگار شما توکل کردم. هیچ موجودی نیست مگر اینکه او پیشانی را در دست دارد. به درستی که پروردگار من بر راهی راست است. 1156 صحیح بین‌الملل. پروردگار من و پروردگار شما هیچ حیوانی نیست مگر اینکه او آن را از پیشانی میگیرد. به درستی که پروردگار من بر راهی مستقیم است. 1156 پیکتاد. در هیچ یک از موارد فوق ترجمه لوب پیشانی منطقی نیست، زیرا مشخص است که الله عادت دارد مردم را از پیشانی، در این مورد از پاها میگیرد. اگر نسیه به معنای لوب پیشانی بود، گرفتن لوب پیشانی داخلی و پاها منطقی نمی بود. نکته دوم، بیایید برای بحث فرض کنیم که الله واقعا به معنی قشر پیشانی مغز با استفاده از کلمه نسیه اشاره کرده. از آنجا که دانشمندان مسلمان این کلمه را کشف کردند، علم کشفیات بیشتری انجام داده است. fMRI اکنون بیشتر و بیشتر برای تعیین اینکه آیا شخصی در حال دروغ گفتن است یا نه استفاده می شود. در تصویر قسمت مغز را برای دروغ گفتن یا فریب دادن استفاده می شود نشان داده می شود. صفحه 127. این وبسایت های مسلمانان نمای جانبی مغز را نشان می دهد که به نظر می رسد این نواحی در جلوی مغز قرار دارند. اما اگر از بالا به آن نگاه کنیم، در واقع این قسمت ها در سمت چپ مغز قرار دارند. بله، این قسمت از مغز به طور فنی در لوب پیشانی است، اما لوب پیشانی روشی است که ما برای مطالعه مغز ساختاردهی کرده ایم. دانشمندان می توانستند به راحتی آن را به نواحی کوچکتر تقسیم کرده و نام دیگری به آن بدهند، مشابه اینکه قطب شمال واقعا در بالا نیست. این تنها نحوه نقشه برداری ما از سیاره‌مان است.
ما به راحتی می توانستیم نقشه زمین را برعکس کرده و قطب شمال را در پایین قرار دهیم. قسمت 9 از کتاب نفرین خدا. ادامه فصل 7. باران و تگرگ. avogebook.com آیا نمی بینند که الله ابرها را به حرکت در می آورد، سپس آنها را جمع می کند، سپس آنها را به توده‌ای تبدیل می کند و باران را از درون آن مشاهده می کنید و از آسمان ها کوههایی از ابرها را فرود می آورد که در آنها تگرگ وجود دارد و با آن به هر که بخواهد می زند و از هر که بخواهد باز می دارد. درخشش رعد و برق آن تقریباً بینایی را از بین می برد. 24:43. این تلاش دیگری از سوی برخی دانشمندان مسلمان است که ادعا کنند در این آیه دانش الهی وجود دارد. فرهنگ‌های باستانی برای مدت طولانی رابطه بین ابرها و باران تگرگ را درک کرده بودند. در حدود 650 قبل از میلاد بابلی‌ها تلاش کردند تغییرات کوتاه مدت آب و هوا را بر اساس ظاهر ابرها و پدیده‌های نوری مانند هاله‌ها پیش بینی کنند. ارسطو به عنوان بنیانگذار علم هواشناسی شناخته می‌شود. او تلاش کرد که آب و هوا را از طریق تعامل 4 عنصر زمین، آتش، هوا و آب توضیح دهد. شاگرد ارسطو تئافراستوس اولین کتاب در مورد نشانه‌های آب و هوا را منتشر کرد که مشاهدات استفاده شده برای پیشبینی آب و هوا را فهرست می‌کند. بسیاری از آنها هنوز هم تا به امروز استفاده می‌شوند. در یونان باستان مردم از دانش خود به نفع خود استفاده می‌کردند و بر روی حرکت هوا، باد و همچنین اهمیت موقعیت‌های خورشید و ماه در آسمان برای پیشبینی پدیده‌هایی مانند جزر و مد و بهبود وظایف روزمره مربوط به کشاورزی یا دریانوردی تمرکز می‌کردند. در آیه بالا نویسنده قرآن به سادگی واضح‌ترین نکات را بیان می‌کند که الله ابرها را حرکت می‌دهد و باعث باران و تگرگ می‌شود. بخش دوم آیه که نشان می‌دهد الله چقدر مهربان است، سپس می‌گوید که او کنترل دارد بر اینکه به چه کسی با این تگرگ و رعد و برق بزند و آن را از چه کسی باز دارد. دوباره این پدیده‌های طبیعی به طور طبیعی با هم در ارتباط هستند، یعنی باران، ابرها، تگرگ و رعد و برق. چیز خاصی در این آیه وجود ندارد. زمین صاف. در زمان محمد 2 نظر درباره شکل زمین رایج بود. 1. زمین گرد است، یونانیان باستان و هندی‌ها. 2. زمین صاف است، نظر رایج عرب‌ها در قرن 7. همانطور که در مورد جنین شناسی دیده شده، محمد برخی از کارهای یونانیان باستان را به سرقت برد، اما این بار او با حس درونی خود به این نتیجه رسید که زمین صاف است. بیایید به برخی از آیات قرآنی که نشان می‌دهند زمین مانند فرش گسترده شده است نگاهی بیاندازیم. او که برای شما زمین را به عنوان بستر گسترده شده و آسمان را به عنوان سقف ساخته است. 2:22. و زمین را ما آن را گسترده کردیم و در آن کوههای استوار قرار دادیم و در آن هر چیز متوازن را به رشد درآوردیم. 15:19. او که برای شما زمین را به عنوان بستر گسترده شده ساخته و در آن جاده ها قرار داده و از آسمان باران نازل کرده و به وسیله انواع مختلف گیاهان را تولید کرده. 20:53. او که برای شما زمین را به عنوان بستر ساخته و در آن جاده ها قرار داده تا هدایت شوید. 43:10. و زمین را ما آن را گسترده کردیم و در آن کوههای استوار قرار دادیم و در آن هر چیز زیبا را به رشد درآوردیم. 57. و زمین را ما گسترده کردیم و آماده ساز نیکوست. 51:48. و الله برای شما زمین را به صورت وسیع ساخته است. 71:19.
آیا ما زمین را به عنوان مکان استراحت نساخته ایم و کوهها را به عنوان میخها؟ 78 6 تا 7. و بعد از آن او زمین را گسترده کرد. 79 30. در تمام 9 آیه‌ای که در بالا ذکر شد، تمام ترجمه های رایج مانند پیکتال، یوسف علی و صحیح بین الملل به زمین به عنوان گسترده شده مانند فرش یا به عنوان وسیع اشاره کردند. شما نمیتوانید فرش را بر روی جسمی گرد بیاندازید. همچنین نمیتوانید یک توپ را گسترده کنید و قطعا نمیتوانید جسمی گرد را به عنوان وسیع تعریف کنید. نکته اول، اکثر مسلمانان واقعا از این آیات بیخبرند و نمیدانند که قرآن میگوید زمین صاف است. اگر مسلمانان واقعا از قرآن آگاه بودند، در دنیای مسلمانان جنبش دیگری برای زمین صاف وجود داشت. مسلمانانی که واقعا ایده زمین گرد را پذیرفتند و از این آیات آگاهند، قبول کردند که نباید به صورت حرف به حرف در نظر گرفته شود. آنها میگویند زمین با توجه به تفاوت اندازه برای ما صاف به نظر می رسد. بنابراین الله تنها از منظر انسانی به آن اشاره می کند. چقدر راحت است که مسلمانان زمانی که به نفعشان باشد منظر انسانی را انتخاب می کنند و زمانی که به نفعشان نباشد دانش الهی را ادعا می کنند. انسانها در زمان محمد قطعا نمی دانستند که لب پیشانی ارتباطی با دروغ گفتن دارد. اما از آنجا که آنها دریافتند که میتوان آن را به معنای دیگری تغییر داد، به همین معنا پیش میروند. اگر بپذیریم که الله تنها از منظر انسانی صحبت می کند، پس هیچ دانش آینده نگرانه‌ای در قرآن وجود نخواهد داشت، زیرا ذکر حقایق علمی ناشناخته بیفایده خواهد بود، زیرا آنها برای انسانهای آن زمان ناشناخته بودند. اما دانشمندان مسلمان هر زمان که به نفعشان باشد آیات خود را تحریف می کنند. نکته دوم، حتی با استانداردهای تحریف شده این دانشمندان مسلمان واقعا بسیار سخت است که مسلمانان همه 9 آیه ذکر شده را تحریف کنند. مانند همیشه آنها مجبورند یک آیه پیدا کنند که بتوانند آن را تحریف کنند یا یک کلمه در آیه پیدا کنند که بتوان به نحوی آن را تغییر داد تا با دیدگاه مدرن همخوانی داشته باشد. در نهایت آنها آن آیه را پیدا کردند. ذاکر نایک و هارون یحیی آیه آخر را به شکل زیر ترجمه می کنند: و ما زمین را به شکل تخم مرغ ساخته ایم. 79 30. دوباره فقط دانشمندان مدرن هستند که معانی جدیدی برای کلمات پیدا می کنند. تمام کلمات دیگر در 8 آیه دیگر هیچ ارتباطی با تخم مرغ ندارد. با این حال کلمه عربی دخاها که در آیه قرآن بالا استفاده شده به گفته برخی دارای 2 معنی است، یعنی تخم مرغ و گسترده شده. پس کدام معنی را باید انتخاب کنیم؟ تخم مرغ یا گسترده شده صاف؟ واضح است اگر نویسنده قرآن در 8 مورد دیگر از کلمه گسترده شده استفاده کرده است و در 9مین آیه کلمه‌ای با معانی دوگانه وجود دارد، باید معنایی را انتخاب کنیم که به معنای 8 مورد قبلی نزدیکتر است. کلمه‌ای که برای تخم مرغ‌ها در قرآن استفاده شده بیزون است، در 37:49. حتی بیشتر دانشمندان مسلمان با این تحریف ذاکر نایک و هارون یحیی موافق نیستند. نکته سوم، برخلاف نایک و یحیی که معنی یک کلمه را تغییر دادند، برخی از دانشمندان مسلمان رویکرد متفاوتی برای تحریف حقایق اتخاذ کردند. این دانشمندان مسلمان ادعا می‌کنند که 9 آیه بالا در واقع با زمین گرد تناقضی ندارد. آنها می‌گویند که آیه زیر شاهدی بر زمین گرد است. او آسمانها و زمین را به حق خلق کرد. شب را بر روز می پوشاند و روز را بر شب می پوشاند و خورشید و ماه را تحت فرمان خود درآورده است. هر یک در مسیر مشخصی حرکت می کنند. قطعاً او بلند مرتبه و دائما آمرزنده است. 39:50. این آیه در واقع مشکل علمی دیگری نیز دارد که به زودی توضیح خواهم داد. با این حال برخی از دانشمندان مسلمان ادعا می کنند که الله به ما می گوید او شب را بر روز می پوشاند و روز را بر شب می پوشاند.
که نشان می‌دهد زمین گرد است. اگر زمین صاف بود پس در همه جا در زمین تغییر ناگهانی روز و شب وجود داشت. اگر زمین صاف بود بله در همه جا در یک زمان روز می بود. با این حال این از فرضیه‌ای می‌آید که نویسنده قرآن آن را می‌دانست. هیچ راهی وجود ندارد که محمد بداند آیا در روم روز است وقتی که در مکه روز است. این دانشمندان همچنین ادعا می‌کنند که پیچاندن شب و روز به معنای حرکت دایره‌ای است، زیرا نمی‌توانید یک جسم صاف را بپیچید. الله به وضوح مراحل مختلف را توضیح می‌دهد، یعنی خورشید، صبح، ظهر، عصر، شام و شب. واضح است که روز به آرامی به شب تبدیل می‌شود و شب به آرامی به روز تبدیل می‌شود. پیچاندن به سادگی به تغییر تدریجی در طول روز اشاره دارد. تصور کنید که به آرامی یک سینی را میپیچید. از سمتی شروع میکنید و حالا به تدریج به سمت راست سینی حرکت میکنید و قسمت هایی که در حال پوشیده شدن با کاغذ پیچانده شدن در تاریکی غرق میشوند. این دقیقاً همان چیزی است که الله با پیچاندن روز و شب به آن اشاره میکند و نیاز به زمین گرد برای معنا داشتن ندارد. مدل زمین مرکزی. برخلاف زمین گرد که برای یونانیان باستان و هندی‌ها شناخته شده بود، مدل زمین مرکزی یعنی خورشید که به دور زمین میچرخد، دیدگاه رایج جهان تا انقلاب کوپرنیکی بود. بنابراین محمد چاره‌ای جز پذیرش مدل زمین مرکزی نداشت. بیایید به آیه زیر نگاهی بیاندازیم. او آسمان‌ها و زمین را به حق خلق کرد. شب را بر روز می‌پوشاند و روز را بر شب می‌پوشاند و خورشید و ماه را تحت فرمان خود درآورده است. هر یک در مسیر مشخصی حرکت می‌کنند. قطعاً او بلند مرتبه و دائما آمرزنده است. 39:5 توجه کنید که چگونه مسلمانان از این آیه برای توجیه ادعای خود مبنی بر گرد بودن زمین استفاده کردند. اما زمانی که به تأثیر گردش خورشید بر روز و شب میرسند 180 درجه تغییر مسیر میدهند و میگویند که گردش خورشید که الله به آن اشاره میکند گردش خورشید به دور مرکز کهکشان راه شیری است. هیچ یونانی، هندی یا مصری باستانی از گردش خورشید به دور کهکشان راه شیری خبر نداشت و البته محمد نیز از آن اطلاع نداشت. این ادعا خنده‌دار است، زیرا هیچ چیزی درباره گردش خورشید به دور سیاه‌چاله فوق‌العاده بزرگ واقع در مرکز کهکشان راه شیری نمیگوید. زمانی که به صاف بودن زمین میرسد، این دانشمندان به سادگی گفتند که الله از منظر انسانی استفاده میکند. پس چرا الله در مورد گردش خورشید به دور زمین و نقش آن در روز و شب صحبت نمی‌کند؟ چرا که این دیدگاه انسانی در آن زمان بود. واضح است که گردش خورشید در زمینه روز و شب در نه تنها آیه بالا بلکه در تمام آیات زیر مورد بحث است و او خورشید و ماه را برای شما تسخیر کرده است. پیوسته در مدار و شب و روز را برای شما تسخیر کرده است. 14:33 و شب و روز و خورشید و ماه را برای شما تسخیر کرده و ستاره ها به فرمان او تسخیر شدند. قطعا در این نشانه هایی برای قومی که تعقل می کنند وجود دارد. 16:12 و اوست که شب و روز و خورشید و ماه را خلق کرد. همه اجرام آسمانی در مداری شناور هستند. 21:33 آیا نمی بینید که الله شب را به روز وارد می کند و روز را به شب وارد می کند و خورشید و ماه را تحت فرمان خود درآورده است؟ هر یک در مسیر مشخصی حرکت می کنند و الله به آنچه انجام می دهید آگاه است. 31:39 او شب را به روز وارد می کند و روز را به شب وارد می کند و خورشید و ماه را تحت فرمان خود درآورده است. هر یک در مسیر مشخصی حرکت می کنند. 31:13 برای خورشید ممکن نیست به ماه برسد و شب روز را نمیگیرد، بلکه هر یک در مداری در حال شناوری هستند. 36:40 قطعاً پروردگار شما الله است که آسمان‌ها و زمین را در 6 روز خلق کرد و سپس بر تخت استقرار یافت. او شب را با روز می‌پوشاند، شب دیگری به سرعت آن را تعقیب می‌کند و او خورشید، ماه و ستاره‌ها را خلق کرد که به فرمان او تسخیر شده‌اند. 7:54 و از نشانه‌های او شب و روز و خورشید و ماه است. به خورشید یا ماه سجده نکنید، بلکه به الله سجده کنید که آنها را خلق کرده است، اگر او کسی است که می‌پرستید. 41:37 نیاز نیست تمام آیات ذکر شده را توضیح دهم.
زیرا شما به وضوح می‌بینید که نویسنده قرآن معتقد بود که روز و شب توسط گردش خورشید و ماه ایجاد می‌شود. در طول تاریخ انسان‌ها خود را با خورشید و شب را با ماه مرتبط دانستند و محمد نیز تفاوتی نداشت. او نیز فکر می‌کرد که خورشید به دور زمین می‌چرخد و باعث روز و شب می‌شود. اگر الله به نوعی درباره گردش خورشید به دور کهکشان راه شیری صحبت می‌کند، پس چرا باید روز و شب را در هر یک از آیات بالا بیاورد؟ یک نمونه وجود دارد که الله در زمینه روز و شب در مورد گردش خورشید و ماه صحبت نمی‌کند. الله است که آسمان‌ها را بدون ستون‌هایی که شما می‌توانید ببینید برپا کرد. سپس بر تخت استقرار یافت و خورشید و ماه را تسخیر کرد. هر یک در مسیر مشخصی حرکت می کند. او هر موضوعی را تنظیم می کند. او نشانه ها را جزئیات می دهد تا شما از ملاقات با پروردگارتان اطمینان یابید. 13:2 حتی در اینجا قرآن به حرکت خورشید و ماه به گونه‌ای اشاره می کند که به نظر می رسد مشابه یکدیگر باشند. اما نمی توان به وضوح استنباط کرد که خداوند در حال صحبت کردن درباره روز و شب است. در آیات قبلی اگر خداوند درباره چرخش خورشید به دور زمین صحبت نمی‌کرد، چرا در همان آیه به شب و روز و همچنین به چرخش‌های خورشید و ماه اشاره کرده است؟ همانطور که قبلا اشاره شد، وقتی او درباره آفرینش خورشید و ماه صحبت می‌کند، تنها به آنها اشاره می‌کند، بدون اینکه به موضوع دیگری مرتبط باشد. اما وقتی درباره روز و شب صحبت می‌کند، به طور خاص به چرخش خورشید و ماه اشاره دارد. این آیه را ببینید. و نشانه‌ای برای آنها شب است. ما نور روز را از آن برمی‌داریم. پس آنها در تاریکی می‌مانند و خورشید به سوی نقطه توقف خود در حرکت است. این است تدبیر توانمند آگاه. 36 37 تا 38. من تعجب می‌کنم که نقطه توقف خورشید چیست؟ به وضوح خداوند دوباره در زمینه روز و شب به چرخش خورشید اشاره می‌کند. اما یک عالم مسلمان تفسیر را به گونه‌ای تغییر خواهد داد که بگوید خداوند تنها از منظر انسانی صحبت می‌کند. این آیه یک مورد قاطع است. آیا به پروردگارت ننگریسته‌ای که چگونه سایه را گسترش می‌دهد و اگر بخواهد می‌توانست آن را ثابت نگه دارد؟ پس ما خورشید را برای آن نشانه‌ای قرار دادیم. 25:45. این بار خداوند حرکت خورشید را با سایه مرتبط می‌کند. او می‌داند که سایه‌ها به دلیل حرکت خورشید در آسمان تغییر می‌کنند. یعنی وقتی خورشید در بالای سرتان در نیم روز است، سایه‌تان کوچک است، اما با پیشرفت روز سایه‌تان بزرگتر می‌شود. او به طور دائم به قدرت‌های خود افتخار می‌کند و می‌گوید اگر می‌خواست می‌توانست سایه‌ها را ثابت نگه دارد، اما از خورشید برای تغییر اندازه آنها استفاده کرده است. اگر اینطور باشد چه ارتباطی میتواند با حرکت خورشید به دور مرکز کهکشان راه شیری وجود داشته باشد؟ واضح است که این بخش ارتباطی با مدار خورشید به دور کهکشان راه شیری ندارد. اگر خورشید به دور زمین میچرخید این منطقی بود، اما همانطور که میدانیم خورشید به دور زمین نمیچرخد. این ثابت میکند که این آیه قرآن بی اثر است. قرآن معمولاً در برخورد با پدیده‌های جهانی ناشناخته مبهم است. با این حال در این مورد واضح است که به مدار خورشید اشاره دارد. حدیث‌ها مانند سایر موارد دیدگاه بیشتری از فرایند فکری محمد ارائه می‌دهند. این حدیث را بررسی کنید. روایت شده که ابودهر گفته است پیامبر خدا یک روز گفت آیا می‌دانید خورشید کجا می‌رود؟ آنها پاسخ دادند خدا و پیامبرش بهتر می‌دانند. پیامبر گفت به راستی که خورشید تا رسیدن به محل استراحتش زیر عرش می‌لغزد، سپس سجده می‌کند و در آنجا باقی می‌ماند تا از او خواسته شود برخیز و به محل خروج خود برو و دوباره برمیگردد و از مکان طلوعش بیرون می‌آید و سپس به همان روال قبل ادامه می‌دهد تا به محل استراحتش زیر عرش برسد و دوباره سجده می‌کند و در آن حالت باقی می‌ماند تا از او خواسته شود برخیز و به مکان غروب خود برگرد و به مکان غروب باز می‌گردد. پیامبر خدا گفت آیا می‌دانید این اتفاق کی می‌افتد؟ این زمانی است که ایمان به کسی که قبلا ایمان نیاورده یا از ایمان بهره مند نشده باشد نفعی نمی‌دهد. صحیح مسلم 1:297. بر اساس این حدیث نه تنها خورشید واقعا به دور زمین میچرخد،
بلکه به حالت سجده، به حالت خوابیده در تسلیم نیز می‌رود. همچنین ادعا می‌کند که در روز قیامت خورشید از غرب طلوع خواهد کرد که واضحاً نمی‌تواند اتفاق بیفتد مگر اینکه زمین در جهت مخالف بچرخد. باید هیچ شکی در ذهن کسی نباشد که قرآن مدل زمین مرکز را پشتیبانی می‌کند. خورشید و ماه مشابه هم. نویسنده قرآن واقعا فکر می‌کند که خورشید و ماه از نظر اندازه و فاصله از زمین برابر هستند. به آیه زیر توجه کنید که در آن خداوند مهربان توصیف قیامت را می‌کند. و ماه تاریک می‌شود و خورشید و ماه به هم ملحق می‌شوند. انسان در آن روز می‌گوید فرار کجاست؟ 57 8 تا 10. به طور کلی خداوند می‌گوید که ماه تاریک می‌شود و به خورشید ملحق می‌شود تا بر روی زمین خرابی ایجاد کند. خورشید تقریباً 400 بار بزرگتر از ماه است و به طور تصادفی 400 بار نیز از ماه دورتر از ماست. به دلیل این تصادف کیهانی آنها در آسمان به همان اندازه به نظر می‌رسند. این تنها زمانی در تاریخ زمین است که ما شاهد این تصادف هستیم. به عنوان مثال در زمان دایناسورها ماه کمی به زمین نزدیکتر بود و بنابراین بزرگتر از خورشید به نظر می‌رسید. اگر خورشید یک قدم به سمت ماه و زمین بردارد، تمام زندگی روی زمین از بین خواهد رفت. خورشید هرگز نمیتواند با ماه ملحق شود، زیرا تا زمانی که خورشید به ماه برسد، ماه و زندگی به احتمال زیاد از بین رفتند. در واقع ماه به دلیل نیروی جاذبه تکه تکه می شود، بنابراین هرگز برخوردی وجود نخواهد داشت. خورشید حتی متوجه یک ضربه کوچک هم نخواهد شد. به سادگی نمیتوان مقایسه‌ای بین این دو جسم آسمانی انجام داد. برای درک بهتر به شکل 6-7 نگاه کنید در صفحه 134. به آیه توجه کنید. نه در گردش منظم عالم خورشید را شاید که به ماه فرا رسد و نه در شب بر روز سبقت گیرد و هر یک بر مدار معینی در این دریای بی پایان شناورند. ترجمه الهی قمشه‌ای، دورترین ترجمه به آیات قرآن. خورشید و ماه هر یک در مدار خود شناورند و هرگز نمیتوانند به یکدیگر برسند. 36-40. قرآن به طور خاص ادعا می کند که مدارهای آنها مشابه است، یعنی دور زمین، و آنها هرگز به هم برخورد نخواهند کرد مگر آنکه خدا بخواهد، همانطور که در قیامت اتفاق خواهد افتاد. هر کسی بگوید این آیه به معنای این نیست که ماه و خورشید هر دو دور زمین میچرخند، باید توضیح دهد که چرا خداوند در یک آیه به مدارهای خورشید و ماه در ارتباط با روز و شب اشاره کرده است. گفتن این که خورشید اجازه برخورد با ماه را ندارد مانند گفتن این است که خانه‌ای در ایالات متحده با خودرویی که در استرالیا در حال حرکت است برخورد نخواهد کرد. واضح است که آنها به دلیل اینکه در حال حرکت نسبی به یکدیگر نیستند و هم نزدیک نیستند و برخورد هم نخواهند کرد. مثال بهتر این است که مریخ اجازه ندارد با زمین برخورد کند، زیرا هر دو در مدار خورشید هستند. شکافتن ماه. قیامت نزدیک شد و ماه از هم شکافت. مکارم شیرازی. ساعت نزدیک شده و ماه به دو بخش شکافته شده است. 54:1. این آیه انقدر کوچک است که فکر می‌کردم مسلمانان از آن به عنوان استعاره استفاده کنند. اما مسلمانان معتقدند که وقتی محمد از او خواسته شد معجزه‌ای نشان دهد، او به معنای واقعی ماه را به دو قسمت شکافت. اگر ماه به دو بخش شکافته شده باشد، باید تمدن‌های اطراف این زمان مانند هندی‌ها، رومی‌ها، ایرانی‌ها و چینی‌ها نیز شاهدان می‌بودند. اما هیچ یک از این تمدن‌ها به هیچ جایی در هیچ جایی به آن اشاره نکردند. مسلمانان مدرن در اینترنت واقعا عکسی از ماه به عنوان مدرکی از شکافتن آن به دو بخش در گذشته استفاده می‌کنند. این یکی دیگر از ادعاهای بسیار بد از فرط استیصال و مضحک مسلمانان است. نکته اول، ریل‌ها، شکاف‌ها در تصویر مشابه دره‌ها و کانس‌ها هستند و در سیارات دیگر مانند مریخ و زهره و برخی دیگر از ماه‌ها نیز یافت می‌شوند. آیا همه آنها شکافته شده‌اند؟ نکته دوم، ریل هادلی تنها 130 کیلومتر طول دارد. اگر این ریل شواهدی از شکافتن ماه بود، باید به دور ماه میچرخید، اما اینطور نیست. این تنها بخش کوچکی از سطح ماه را اشغال می‌کند. اسب پرنده.
اگرچه تاریخ‌ها دقیق نیست، به طور معمول اعتقاد بر این است که در شب 26 فوریه 261 میلادی محمد توسط جبرئیل فرشته اعظم بازدید شد که با خود اسب پرنده‌ای به نام براق آورده بود که ابتدا محمد را به دورترین مسجد که به اعتقاد مسلمانان مسجد الاقصی برد و سپس به 7 طبقه آسمان. تقریبا تمام جزئیات سفر محمد از حدیث‌ها آمده و نه از قرآن. از آنجایی که رد کردن حدیث‌ها برای مسلمانان آسان‌تر است، معتقدم که در تکامل اسلام نسل‌های بعدی مسلمانان این حدیث‌ها درباره پرواز محمد بر روی اسب بالدار را رد خواهند کرد. این اسب پرنده منبع اصلی تمسخر مسلمانان در میان غیر مسلمانان است. مشاهده موجودات اسطوره‌ای دیگر از تمدن‌های گذشته مانند پگاسوس و بنو پرنده آتش. مانند پگاسوس و بنو به وضوح هیچ مدرکی از براق وجود ندارد. برخلاف اسطوره‌های یونان باستان و مصر باستان، براق در تعاملاتش با انسان‌ها مانند محمد بیشتر درگیر است. صحیح بخاری کل روایت را به تفصیل درآورده که محمد به آنها گفت کسی به او آمد، سینه‌اش را باز کرد مانند عمل جراحی قلبش را کشید و سپس آن را با ایمان از سینی طلایی ایمان شست و سپس به جای اصلیش بازگرداند بدون اینکه هیچ زخمی به جا بگذارد. سپس حیوان سفیدی که کوچکتر از الاغ و بزرگتر از الاغ بود به من آورده شد سپس حیوان سفیدی که کوچکتر از اسب و بزرگتر از الاغ بود به من آورده شد. قدم‌های حیوان به قدری سریع بود که به دورترین نقطه در محدوده دید حیوان رسید. من بر روی آن حمل شدم و جبرئیل با من حرکت کرد تا به نزدیکترین آسمان رسیدیم. بعد از آن محمد به بهشت رفت، با مسیح و موسی در طبقات مختلف بهشت ملاقات کرد و با مشورت موسی از خدا خواست تا نمازها را از 50 بار در روز به 5 بار در روز کاهش دهد. حدیث‌ها به طور واقعی ادعا می‌کنند که این سفر کاملا یک رویداد واقعی بود و نه خواب. به طور واقعی این می‌تواند یکی از دو چیز باشد: یا محمد خوابیده و فکر کرده که واقعی است، یا او به سادگی آن را اختراع کرده. فکر می‌کنم او احتمالاً خوابیده و سپس فکر کرده که ببیند آیا مردم به او ایمان خواهند آورد. محمد باید نسبت به آن تردید داشته باشد، زیرا او در معجزات در قرآن بسیار ابراز نظر نمی‌کند. اکثر معجزات نسبت داده شده به او از حدیث‌ها آمده، به جز آیه شکافتن ماه که آنقدر مبهم بود که هر مسلمانی می‌توانست آن را به عنوان استعاره رد کند. حدیث‌ها یک بازتاب واقعی از زندگی و شخصیت محمد هستند و بیشتر اطلاعات درباره او واقعا از آنها می‌آید که البته این احادیث عموماً قرنها پس از مرگ محمد نقل و جعل شدند. درست مانند این که من نمی‌توانم وجود پگاسوس، اژدها و تک‌شاخ‌ها را رد کنم، نمی‌توانم این واقعه را به جز واقعیت ساده اسب‌ها پرواز نمی‌کنند و تحلیل منطقی چه چیزی محتمل‌تر است، یک اسب پرنده یا یک دروغ رد کنم. تصور کنید که محمد چه دانشی می‌توانست از این سفر شگفت انگیز در یک سفینه فضایی با شکوه کسب کند. او می‌توانست در فضا پرواز کند، زمین را از فضا ببیند و شاید کهکشان راه شیری را نیز مشاهده کند. بسته به اینکه این آسمان دقیقاً کجا بود، اما او بدون تانک اکسیژن یا لباس فضایی به آنجا رفت و متوجه نشد که زمین واقعاً گرد است و خورشید به دور زمین نمیچرخد. تنها کاری که کرد گفتگو با عیسی و موسی بود و از الله خواست تعداد نمازها را برای مسلمانان کاهش دهد. حتی وقتی من در حال بحث درباره این موضوع هستم، احساس می‌کنم در حال صحبت درباره یک رمان فانتزی هستم. اما بیش از 1 میلیارد مسلمان به آن به طور واقعی اعتقاد دارند. چگونه ممکن است فردی منطقی مشکلات داستان‌هایی از این قبیل را نبیند؟ این داستان به قدری غیر واقعی است که من مطمئنم نسل‌های آینده مسلمانان به سادگی آن را کنار خواهند گذاشت و از شرمندگی اسب پرنده محمد نجات خواهند یافت. یونس و نهنگ یکی دیگر از نمونه‌های بد سرقت ادبی است. داستان یونس درباره بلعیده شدن توسط ماهی بزرگ یا نهنگ در کتاب یونس آمده است. به آیات توجه کنید. و ان یونس لمن المرسلین فلولا انه کان من المسجبین للبث فی البطن الی یوم یبعثون. آیات در صفحه 137 ذکر شدند.
و یونس از پیامبران بود. ذکر کنید وقتی که به کشتی پر از بار فرار کرد و قرعه کشید و از زیان دیدگان بود. سپس ماهی او را بلعید در حالی که سرزنش پذیر بود و اگر از کسانی بود که خدا را تسبیح می‌کرد در درون شکم آن تا قیامت روز قیامت می‌ماند. اما ما او را به ساحل بازگرداندیم در حالی که بیمار بود. 37 139 تا 145. اول از همه تنها ماهی که میتواند یک انسان را به طور کامل ببلعد نهنگ اسپرم است، چون آنها قادر به بلعیدن اختاپوس ها هستند. سایر نهنگ ها مریهایشان به اندازه کافی بزرگ نیست تا انسان بالغ را ببلعند. سوال کلیدی این است که وقتی نهنگ اسپرم انسانی را میبلعد چه اتفاقی میافتد؟ هرگاه یک حیوان بلعیده می شود احتمالاً در 1 تا 3 دقیقه خفه می گردد. اگر به نوعی زنده بماند عضلات نهنگ اسپرم آن را خرد خواهد کرد. مواردی از بلعیده شدن کودکان توسط آناکوندا ها وجود دارد، اما هرگاه اجساد از درون شکم مارهای آناکوندا خارج شدند همیشه مرده بودند به خاطر خفگی و فشار. مانند بسیاری از داستان‌های موجود در انجیل و قرآن، این داستان نیز به غیر واقعی بودن اسب پرنده محمد شباهت دارد. آسمان به مثابه یک جسم فیزیکی. آسمان همیشه معما بوده. این جسم آبی بالای سر ما که شبها سیاه می شود چیست؟ متاسفانه برای محمد هیچ دیدگاه واضحی درباره ماهیت آسمان وجود نداشت. محمد فکر می‌کرد که آسمان یک جسم است، بنابراین او آیه زیر را نوشت. و اگر آن تکه‌هایی از آسمان بیفتند را ببینید میگویید فقط ابری انباشته شده است. 54 44. من از ناتوانی دانشمندان مسلمان تعجب می‌کنم، زیرا به راحتی می‌توانستند این آیه را تغییر دهند و بگویند که خداوند منظورش از آسمان سقوط کرده سیارک‌ها یا دنباله‌دارها بودند. امیدوارم آنها ایده من را نپذیرند و از آن استفاده نکنند. این آیه تنها معنای خود را پیدا می کند اگر نویسنده قرآن فکر کند که آسمان یک گنبد یا سقف بزرگ است و بالای آن آسمان ها قرار دارند. به علاوه یک شهاب سنگ نمی تواند شبیه به ابری سقوط کند. به این آیه توجه کنید: و او که برای شما زمین را بستر پهن و آسمان را سقف قرار داد. 2:22. یا این یکی: اوست که آسمان ها را بدون پایه هایی که شما می توانید ببینید برپا کرده است. 13:2. ما قبلا اشتباه زمین مسطح را در آیه اول مورد بحث قرار داده ایم. از آیات فوق کاملا واضح است که دیدگاه قرآن این است که آسمان یک گنبد است که بر روی پایه نامرئی استوار است و وقتی خداوند ناراحت است میتواند آن را بر روی زمین بیفکند. افکار از قلب می آیند. در طول تاریخ ما به طور مجازی افکار را به قلب نسبت داده ایم. وقتی که میگوییم ذهن من چیزی میگوید و قلبم چیز دیگر. در زندگی روزمره ما افکار احساسی را به قلب نسبت می‌دهیم، اما واضح است که هیچ یک از ما واقعا باور نمی‌کنیم که افکار از قلب به جای مغز می‌آید. اگر قرآن به طور غیر مستقیم صحبت نمی‌کرد می‌توانستم آن را ببخشم. به آیه زیر توجه کنید: بدون تردید آنها کافران سینه‌های خود را برمی‌گردانند تا از او پنهان شوند. بدون تردید حتی زمانی که آنها خود را در پوشاک خود می‌پوشانند، خداوند می‌داند که آنها چه چیزی را پنهان می‌کنند و آنچه را که ابراز می‌کنند. قطعاً او از آنچه در سینه هاست آگاه است. 11:5. من تقریباً این آیه را شامل نمی‌کردم اگر نگفته بود کافران سینه‌های خود را برمی‌گردانند. و آخرین بخش: از او آنچه در سینه هاست آگاه است. اگر بخش اول آیه شامل نمی‌شد، ما می‌توانستیم فکر کنیم که خداوند فقط می‌گوید که او از آنچه در قلب شماست آگاه است. اما بخش اول کاملا متن را تغییر می‌دهد، زیرا می‌گوید افکار بد سینه‌ها یا قفسه‌های سینه خود را برمی‌گردانند تا افکار بدی که در قلب‌هایشان پنهان شده است را مخفی کنند. شیر. در اینجا یک ادعای علمی نادرست دیگر وجود دارد که نیاز به توضیح زیادی ندارد. برای شما در چهارپایان در حال چرا درسی است از آنچه در درونشان است. میان فضله و خون به شما نوشیدنی می‌دهیم، شیر خالص خوشایند برای نوشندگان. 1666. این آیه 2 ادعای علمی نادرست را مطرح می‌کند.
1. شیر در گاوها، بزها و شترها در میان فضله و خون تولید می شود، یعنی نزدیک به روده ها. این ادعا به وضوح نادرست است، زیرا غدد شیری که برای تولید شیر لازم است در نزدیکی روده ها قرار ندارد. این ادعا به قدری مضحک است که حتی به بررسی ادعاهای متقابل دانشمندان مسلمان نیز نپرداختم. 2. شیر خالص و خوشایند برای نوشندگان است. ما می‌دانیم که این درست نیست، زیرا شیر به راحتی آلوده به باکتری ها می شود. در دنیای مدرن نوشیدن شیر بدون پاستوریزه کردن تقریباً غیر قابل تصور است. علاوه بر این، درصد زیادی از مردم نسبت به لاکتوز حساسیت دارند و نوشیدن شیر را برای آنها توصیه نمی کنند. اما واضح است که محمد این نکته را هنگام نوشتن آیه در نظر نگرفته است. هدف حیوانات. طبق قرآن محمد حیوانات را در واقع برای انسانها خلق شدند و همه آنها اهداف خاصی دارند. به آیه زیر توجه کنید. و او اسبها، قاطرها و الاغ‌ها را برای شما به عنوان وسیله نقلیه و زینت خلق کرد و از آنچه را که او چیزهایی که نمی‌دانید خلق می‌کند. 16:8. تعجب می‌کنم چرا الله دایناسورها، گورگورها یا میلیون‌ها گونه حیوان دیگر که قبل از ظهور انسان‌ها منقرض شده‌اند را خلق کرده است. واضح است که نویسنده قرآن درباره دایناسورها یا حیوانات دیگر از گذشته اطلاعی نداشته است. جالب است که الله خوک‌ها را دوست ندارد. پس چرا خوک‌ها را خلق کرده؟ شاید محمد در آن زمان درباره خوک‌ها فراموش کرده بود، بنابراین آن را با شما نمی‌دانید پوشانده است. اصالت. برخلاف مسیحیان که وقتی با معیارهای مدرن یا علم رد می‌شوند، می‌گویند که آن آیات کتاب مقدس تنها به صورت استعاری هستند. مسلمانان نمی‌توانند از این بهانه استفاده کنند، چون ادعا می‌کنند که قرآن 100% کلام خداوند به طور لفظی است. تفاوت کلیدی دیگر بین مسیحیان و مسلمانان سطح سواد بین این دو تمدن است. وقتی در علم آموزش دیده اید می توانید ببینید که انجیل یا قرآن کتاب‌های علمی دقیقی نیستند. بنابراین بیشتر مسیحیان آیات غیر علمی را قبول نمی کنند. البته مسیحیان بنیادگرایی وجود دارند که به اندازه کافی آموزش دیدند تا بدانند این آیات درست نیستند، اما به اندازه کافی مورد تلقین دینی قرار گرفتند که البته آنها را رد نکنند. آنها موارد از دست رفته هستند و ما فقط می توانیم امیدوار باشیم که فرزندانشان مانند آنها نباشند. تعداد مسیحیان بنیادگرا بسیار کمتر از مسلمانان است. مجدداً تفاوت اصلی آموزش است. دنیای مسلمانان به اندازه مسیحیان یا یهودیان آموزش دیده نیست. بله، تعداد زیادی از مسلمانان وجود دارند که به اندازه کافی در علم و دین آموزش دیدند، اما آنها دیدگاه خود را درباره الهی بودن قرآن تغییر نمی‌دهند. این مسلمانان به سادگی ریاکار هستند و به اندازه کافی تحت تلقین دینی واقع شدند که نتوانند از شستشوی مغزی دوران کودکی خود رها شوند. بیشتر مسلمانان در واقع نسبت به دین خود ناآگاه هستند. اکثر مسلمانان نمی‌دانند که بردگی جنسی نه تنها مجاز بود، بلکه توسط محمد و نزدیکترین دوستانش نیز انجام می‌شد. آنها نمی‌دانند قرآن نظریه زمین مسطح و دیدگاه زمین مرکزی را ترویج می‌کند. این مسلمانان به سادگی ناآگاه هستند و تنها راه رفع ناآگاهی آموزش است. درست مانند همتایان مسیحیشان، مسلمانان آموزش دیده‌ای که به قرآن باور دارند موردی از دست رفته هستند و چیزی که میتوان انجام داد جز انتظار برای پایان یافتن آنها نیست. ادعای خلوص قرآن. مسلمانان ادعا می‌کنند که قرآن کتابی 100% اصیل و کلامی کاملا بدون تغییر یا آلودگی از دنیای خارج است. این ادعا در آغاز به خوبی عمل کرد، زیرا کد اخلاقی و دانش علمی در اسلام هنوز با دانش قرون گذشته همراستا بود. به عنوان مثال، داشتن برده ها تا قرن 19 یک امر عادی بود یا باور به اینکه خورشید به دور زمین می‌چرخد تا قرن 16 یک باور رایج بود.
در طول بیشتر تاریخ بشر زنان به عنوان موجودات پایین‌تر از مردان تلقی شدند، همانطور که در قرآن نشان داده شده است. بنابراین هرگز به چالش کشیده نشدند. این ادعای کلامی بودن از طرف خدا اکنون به ضرر اسلام درآمده، زیرا هر روز تعداد بیشتری از مردم می‌پرسند که چگونه خالق همه چیز، باهوش‌ترین موجود، می‌تواند چنین بیانیه‌های اخلاقی فاسد و عملی نادرستی را ارائه دهد؟ به نظر من بهترین دفاع برای مسلمانان اکنون این است که ادعا کنند قرآن ممکن است تا حدی آلودگی پیدا کرده باشد، به جای اینکه آیات خود را به گونه‌ای تحریف کنند که با دیدگاه علمی و اجتماعی مدرن سازگارتر شوند. باورپذیرتر است که بگوییم قرآن دارای آیات آلودگی یافته است تا اینکه آیه‌ای را که میگوید زمین مسطح است تحریف کنیم. چرا این کار آسان‌تر خواهد بود؟ به سادگی به این دلیل که قرآن زمان و فضای زیادی برای آلودگی به جا گذاشته. محمد ادعا کرد که صداهایی در سرش میشنود که کلمات خدا از طریق جبرئیل است. بنابراین او باز میگشت و آنها را برای خدیجه و سپس برای دیگر دوستانش نقل میکرد. محمد نویسندگانی داشت که آیه ها را بر روی پارچه، پوست، قطعات استخوان و غیره می نوشتند. این نقل قول ها یا آیات در همه جا پراکنده بودند. وقتی محمد در مارس 632 میلادی درگذشت، صدها مسلمان بودند که آیات قرآن را حفظ کرده بودند. بسیاری از این مسلمانان اولیه در نبرد یمایه در دسامبر 632 میلادی کشته شدند. پس از آن ابوبکر دستور داد که آیات قرآن در یک کتاب واحد زیر نظر زینب بن ثابت گردآوری شود. زید و عمر هر یک از این آیات را با حافظان قرآن تایید می‌کردند و وقتی توافق حاصل می‌شد آنها را در قرآن می‌گنجاندند. اگر زید و عمر نمی‌توانستند آن را به یاد آورند، دو شاهد مستقل باید آیات مورد ادعا را تایید کنند. همه این آیات تایید شده سپس جمع آوری شده و در یک کتاب واحد قرار گرفتند. این نسخه اصلی قرآن با ابوبکر تا زمان مرگ او در 634 میلادی حفظ شد و سپس به دومین خلیفه عمر بن خطاب منتقل شد. وقتی عمر در 644 میلادی کشته شد، این نسخه اصلی با حفظ همسر محمد و دختر عمر نگهداری شد. مسلمانان همچنین ادعا می کنند که الله وعده داده که هیچ کس هرگز نمی تواند قرآن را تغییر دهد. همونطور که مسیحیان و یهودیان قبلا این کار را کردند. این بار الله مسئولیت را بر عهده گرفته تا از کلمات خود محافظت کند. من تعجب می کنم چرا او هیچ اقدامی برای حفظ متون قبلی مانند انجیل و تورات انجام نداد؟ او باید بسیار کوتاه نظر بوده باشد اگر نمیدانست که مسیحیان و یهودیان کلمات او را آلوده خواهند کرد. عثمان خلیفه بعدی اسلام بود و اسلام به سرعت در خاورمیانه گسترش یافت. در این مکانهای تازه فتح شده افراد زیادی بودند که در مورد نسخه صحیح اسلام اختلاف داشتند. عثمان به سرعت این مسئله را فهمید و دستور داد که همه این نسخه های جدید قرآن نابود شوند و با نسخه اصلی ابوبکر جایگزین شوند. چطور توانستند هر نسخه جدید قرآن را نابود کنند؟ ناشناخته است. ادعای ما آن را نابود کردیم کافی نیست. همه ما درباره بازی گوشهای چینی شنیده ایم و اینکه چگونه وقتی یک کلمه بین چندین نفر سفر می کند معنی آن تغییر می کند. ادعای اینکه قرآن ساخته شده در زمان ابوبکر نسخه دقیقی از آنچه محمد خوانده بود بسیار دور از ذهن است. سپس ما چندین نسخه قرآن در زمان عثمان داریم که همه نابود شدند. آیا هر کدام از آنها دوباره ادعای بسیار دور از ذهن؟ درست است که مسلمانان امروزی قادر به حفظ کل قرآن به طور دقیق و بدون نقص هستند، اما این نمیتواند با روزهای اولیه شکل‌گیری قرآن مقایسه شود، زیرا به شدت به یادآوری نقل قولهای محمد توسط چند نفر وابسته بود. ممکن است این اقدام عثمان باعث شورش‌هایی نیز در زمان خلافتش شده باشد، به این دلیل که ممکن بود فکر کنند عثمان دارای نسخه اصلی اسلام را نابود می‌کند. محمد در 632 میلادی درگذشت و قرآن در 634 میلادی گردآوری شد. مسلمانان مدرن یک کتاب تأسیس شده را حفظ می‌کنند و از بر می‌کنند.
که میتواند به طور مداوم به یادگیرنده کمک کند تا در صورت اشتباه تصحیح شود. اما این مسلمانان اولیه هیچ سیستم تصحیح خودکاری نداشتند. همه ما می توانیم به راحتی خاطرات نادرست ایجاد کنیم یا نقل قول‌های دقیق را فراموش کنیم. وقتی که برخی از نقل قول‌های مورد علاقه خود را نقل می‌کنیم، آنها را بازنویسی کرده و هنوز معنی را منتقل می‌کنیم. اما آنها کلمات دقیق راوی نیستند. هیچ دلیلی وجود ندارد که باور کنیم این مسلمانان اولیه که آیات قرآن را به یاد می‌آورند همه چیز را دقیقاً همانطور که محمد بیان کرده بود حفظ کردند. بسیاری از ملایان مسلمان بر این باور هستند که معجزه‌ای در رسیدن قرآن به ما صورت پذیرفته و این معجزه ثابت، متقلب و دروغگو یادآور شد که آیا خود شما به مسلمانان ایرانی یادآور نمی شدید که قرآن‌هایی را که از چین وارد می شوند تغییر کردند و صحیح نیستند؟ اگر دست خدا همیشه در کار است تا با ارزش‌ترین کتاب خود را از هر گونه تغییر و دستکاری معصوم بدارد، پس این تغییر ایجاد شده در متن قرآن‌های چینی چه بود؟ از طرف دیگر می‌دانیم که در طول تاریخ اسلام قرآن دوبار مورد تصفیه سراسری قرار گرفته که بار دوم آن توسط دانشگاه الزهراء مصر 1924 صورت پذیرفت و قرآن‌های غیر قابل قبول در رود نیل نقل شدند. به ویکی‌پدیا برای یافتن مدارک کافی سر بزنید. آیا الله نمی‌بایست اساتید و دست‌اندرکاران این دانشگاه را مجازات کند به این دلیل که جرأت کردند با قرآن او چنین کنند؟ آیا مسلمانان نبایستی از اساتید این دانشگاه بپرسند که چه شد به این نتیجه رسیدید که باید نسخه‌های خاص از قرآن را نگه دارند و باقی را از بین ببرند؟ و آیا از این نمی‌ترسند که در روز قیامت بابت از بین بردن فلان نسخه مصحف از قرآن مورد سرزنش الله قرار گیرند؟ چرا شیعیان از امام زمان خود درخواست ارسال قرآن صحیح و دقیق نمی‌کنند؟ به هر حال او به عالم غیب استوار است. چرا آنها نشستند و از همین قرآن دستکاری شده از زهرا استفاده می‌کنند؟ آیات نادرست. یک ناهنجاری بزرگ دیگر در مورد اصالت قرآن وجود دارد. بر اساس گزارش ابن اسحاق آیه‌ای وجود داشت که باید بین آیات 20 و 21 در فصل 53 قرار می گرفت. این آیه اغلب به عنوان آیه شیطانی شناخته می شود. بر اساس گزارش اسحاق این آیه بعداً توسط محمد حذف شد، زیرا او گفت که شیطان او را فریب داده تا باور کند از سوی الله است. نکته قابل توجه عبارت است از اینکه اگر محمد در این مورد فریب خورده، چگونه میتوانیم بدانیم که در موارد دیگر نیز فریب نخورده؟ اگر محمد واقعا فریب خورده باشد، پس واضح است که او انسان کاملی نیست، زیرا میتواند توسط شیطان فریب داده شود. دانشمندان مسلمان مدرن ادعا میکنند که این حادثه هرگز اتفاق نیفتاده، اما آنها با دیگر شواهد از اسحاق که محمد را در نوری خوب به تصویر میکشد مشکلی ندارند. آیات گم شده. طبق گفته آیه از قرآن درباره سنگسار زناکاران گم شده است، زیرا روی کاغذی نوشته شده بود که توسط یک بز خورده شده است. آیه سنگسار و آیه شیر دادن به بزرگسال 10 بار نازل شد و بر روی کاغذ نوشته شد و زیر بالش من نگهداری شد. هنگامی که پیامبر خدا درگذشت و ما مشغول مرگ او بودیم، بز وارد شد و کاغذ را خورد. این آیات گم شده کاملا منطقی به نظر می رسند، زیرا با فرایند تفکر محمد همراستا هستند. احادیث مختلفی وجود دارد که میگوید محمد سنگسار را به عنوان روش مجازات برای زناکاران ترجیح میداد و بنابراین در آیات قرآن نیز قابل درک است. تمام زناکاران در جهان اسلام باید از این وضع قدردانی کنند، زیرا اگر این بز نجیب نمی بود، تمام مسلمانان با این مجازات بربرانه برای زنا توافق می کردند. آیه دومی که با آن اشاره شده یک آیه منسوخ است و اگر باقی میماند آیه بسیار پیچیده و منبعی بزرگ از شرمساری برای مسلمانان می بود. بر اساس محمد هر کسی که حداقل 10 بار توسط زنی شیر داده شود به عنوان خویشاوند خونی او مانند یک پسر محرم او می‌گردد و بنابراین نمیتواند بعداً با او ازدواج کند، اما میتواند در حضور او وقتی هیچ کس در اطراف او نیست مانند مادر و پسر باشند. این یکی از راه‌های ایجاد خویشاوندی بود که بعداً به 5 بار به جای 10 بار تغییر یافت.
آیا تاکنون خوب بود؟ خب سپس این حدیث را داریم. عایشه گزارش داد که سالم برده آزاد شده ابو عبیده با او و خانواده‌اش در خانهشان زندگی می‌کردند. او یعنی دختر سهیل به پیامبر خدا گفت سالم به بلوغ رسیده و مانند مردان به طور کامل می‌فهمد و به خانه ما به راحتی وارد می‌شود. اما من احساس می‌کنم که چیزی در دل ابو عبیده احساس می‌شود که پیامبر خدا به او گفت او را شیر بده و تو برای او حرام خواهی شد و آن احساس که ابو عبیده در دلش دارد از بین خواهد رفت. او برگشت و گفت پس من او را شیر دادم و آنچه در دل ابو عبیده بود از بین رفت. صحیح مسلم کتاب 8 شماره 3425. برخی از علمای مسلمان میگویند که زن به طور اساسی شیر را از طریق شیردهی به یک فنجان استخراج کرده و او سپس آن را نوشید. چه این طور بوده یا نه میتوانیم حس شوخ طبعی محمد را مشاهده کنیم. وقتی زن پرسید چگونه میتواند یک مرد بزرگسال را شیر دهد به جای اینکه زن را راهنمایی کند تا آن را در فنجان بریزد، محمد به سادگی لبخند زد و گفت بله میدانم. به طور غیر مستقیم این نشان می‌دهد که چگونه دیندارهای بردهدار می‌توانند اینگونه باشند. برای حضور یک زن در کنار یک مرد او باید شیر او را به او بنوشاند. چه میشد مانند بزرگسالان عمل کنیم و در کنار یکدیگر باشیم بدون هیچ تعامل جنسی؟ اسلام مردان و زنان را به عنوان حیوانات بیفکری می‌بیند که همیشه در حال جستجوی رابطه جنسی با یکدیگر هستند و اگر در کنار یکدیگر قرار گیرند و مدتی تنها بمانند به طور پیش‌فرض به زنا دست خواهند زد. تغییر قرآن. آیا آیات گم شده ممکن است تا حدی مورد بحث علمای مسلمان قرار گیرد؟ بنابراین آنچه میتوانیم انجام دهیم تنها ایستادن بر سر اصول خود و آموزش به مسلمانان ناآگاه از آنهاست. آخرین ناهنجاری بزرگ، آنچه که به عنوان نسخ آیات یا نسخ در عربی شناخته می شود، این است که مسلمانان تصمیم گرفتند بعضی آیات را نسخ کنند به معنی اینکه آیا این آیات متضاد بودند و این نمیتواند تعجب آور باشد. به هر حال قرآن از حافظه مردم جمع آوری شده و مردم تازه فتح شده نیز نسخه های خود را در قرآن ایجاد کرده بودند. بنابراین ممکن بود به راحتی آیاتی اختراع یا به طور تصادفی وارد یا گم شود. این اصل نسخ بر اساس آیه قرآن زیر نیز پذیرفته شده است. ما آیه‌ای را نسخ نمی‌کنیم یا آن را فراموش نمی‌کنیم مگر آنکه آیه‌ای بهتر از آن یا مشابه آن بیاوریم. آیا نمی‌دانید که الله بر همه چیز تواناست؟ 206. بنابراین به طور اساسی خالق میلیاردها کهکشان نمیتواند جمله‌ای را به طور کامل در ابتدا بگوید. بنابراین باید در دور دوم چیز بهتری بیاورد. به هر حال این است اصل که توسط علمای مسلمان برای حذف تناقضات از قرآن اتخاذ شده است. زیرا مواردی وجود دارد که یک چیز را میگوید و سپس چیز دیگری را در آیه بعدی. بر اساس این علمای مسلمان تصمیم به حفظ آیات بعدی به جای آیات قبلی گرفتند. طبق گفته برتون در دایره المعارف اسلام و کتاب نظریه های نسخ اسلامی 565 آیه از مصحف قرآن یا 1/11 از محتوای کل آن به طور ادعایی حذف شده. با مدرنیزه شدن اسلام انتظار می رود که آیات بیشتری نیز حذف شوند. خشونت. مدافعان مسلمانان دوست دارند ادعا کنند که بیشتر این آیات خشونت‌آمیز مربوط به شرایط خاص و زمان معین هستند. هنگام تحلیل آیات خشونت‌آمیز اسلام مهم است که تاریخ زندگی محمد را بررسی کنیم یا همان شأن نزول. قرآن در 23 سال آخر زندگی محمد نازل شد و 2 رویداد عمده در این 23 سال وجود دارد. از آنجا که ما در حال استفاده از حس انتقادی خود برای ارزیابی قرآن هستیم، احتمالاً این آیات از محمد است و نه الله. بنابراین هر آیه‌ای که در این فصل نقل شد به عنوان کلام محمد در نظر گرفته می شود مگر خلاف آن ذکر شده باشد. قرآن به صورت ترکیبی تاریخی گردآوری نشده، بنابراین مهم است که آن را به 2 قسمت تقسیم کنیم. 1. آیات قرآنی پیش از هجرت به مدینه که به آیات مکی شناخته می شوند. 2. آیات قرآنی پس از هجرت به مدینه که به آیات مدنی شناخته می شوند. آیات مکی.
بیشتر آیات ملایم و خوب قرآن مربوط به دوره‌ای است که محمد به مدینه هجرت نکرده بود. این آیات بیشتر فلسفی و کمتر عملی و بیشتر با پیام‌های به اصطلاح اخلاقی همراه بودند. محمد پیام خود را از آمدن به سوی خدا و مراقبت کردن از دیگران پیش می برد. همه این آیات زمانی بود که محمد هیچ قدرتی نداشت و نیروی قابل توجهی نبود. تهدیدات در این آیات واقعا از طرف الله است و نه دستور مستقیم جهاد. در این زمان محمد در حال راه اندازی دین جدیدی بود و پیام جدیدی از خداوند واحد داشت که عرب‌ها آن زمان به آن اعتقادی نداشتند. محمد روزانه مورد تمسخر و توهین قرار می گرفت. برخی از آیات پیش از هجرت عبارتند از آیا نمی‌دانند که الله می‌بیند؟ نه اگر از عمل نکنند ما او را به پیشانیش خواهیم کشید. 96:14-15. همونطور که می‌بینید این آیه یک تهدید از طرف خداست، اما محمد هیچ تنبیهی را به طور فیزیکی اعمال نمی‌کند، زیرا در قدرت نیست. بنابراین تهدید به عذاب الهی می‌کند. آنها دوست دارند که تو در موضع خود نرمش کنی تا آنها نیز به تو نرمش کنند. 68:9. محمد داستان‌های قدیمی از کتاب مقدس و تورات را نقل می‌کند. بنابراین به جای ارائه مدرک آیات مانند این را می‌سازد. وقتی آیات ما بر او خوانده شود می‌گویند افسانه‌های اقوام گذشته. 65:15. این آیه نشان می‌دهد که محمد با عدم اعتقاد مردم به داستان‌های دینی مواجه بود. در مکه محمد نقش اصلی خود را در تبلیغ و تبدیل از طریق قانع کردن پیش می‌برد. او اغلب مجبور بود با تهدیدات عذاب الهی برای حفظ پیامش به تمسخر و ردیه‌ها پاسخ دهد. در سال 619 میلادی عموی قدرتمند محمد ابوطالب و همسرش خدیجه درگذشتند. با مرگ آنها محمد حمایت را از دست داد و اکنون در معرض خطر جسمی از طرف قبیله‌اش بود. محمد به طور موقت به طائف رفت، اما در آنجا نیز مورد استقبال قرار نگرفت و در خیابانها سنگسار شد. محمد به مکه بازگشت و سپس تصمیم به هجرت به یثرب که بعدها مدینه نامیده شد گرفت. تقریباً تمام مسلمانان توانستند به مدینه هجرت کنند در سال 622 میلادی. آیات مدنی. مدینه جمعیتی از مسلمانان و یهودیان داشت که بیشتر به بتپرستان مکه توجه داشتند تا به این پیامبر تازه تأسیس که خود را به عنوان پیامبر معرفی می‌کرد. بنابراین به محمد اجازه دادند به مدینه بیاید. محمد از توطئه‌ای برای ترور خود آگاه شد، بنابراین شبانه از مکه خارج شد و همراه با ابوبکر به مدینه رفت. داستان جالبی از فرار محمد وجود دارد. قریش شبی در مکه گرد هم آمدند. برخی از آنها گفتند هنگامی که صبح شود او را در زنجیر بزنید. منظور پیامبر است. برخی دیگر گفتند نه او را بکشید و عده‌ای گفتند نه او را از مکه بیرون کنید. الله پیامبر خود را از این توطئه آگاه ساخت. بنابراین علی آن شب در بستر پیامبر خوابید و پیامبر به غار رفت و پنهان شد. مشرکان تمام شب را در انتظار علی خوابیدند، زیرا فکر می‌کردند او پیامبر است. وقتی صبح شد به او حمله کردند و علی را دیدند. الله نقشه ها را به هم زد. آنها گفتند دوست شما کجاست؟ او گفت نمیدانم. بنابراین آنها به دنبال او رفتند و هنگامی که به کوه رسیدند دچار حیرت شدند. آنها به کوه صعود کرده و از کنار غار عبور کردند و تار عنکبوتی بر سردر آن دیدند. آنها گفتند اگر کسی وارد اینجا شده بود عنکبوت تار نمی‌کشید و او 3 شب آنجا ماند. محمد شبانه از شهر خود مانند دزدان فرار کرد و این موضوع خوشایند نبود. این احتمالاً محمد را بیش از پیش انگیزه داده تا دین خود را موفق کند و سپس به مکه بازگردد و آنجا را فتح کند. در ژوئن 622 میلادی محمد با موفقیت به مدینه وارد شد و تقریباً تمام مسلمانان نیز وارد مدینه شدند. وقتی مسلمانان از مکه رفتند، مردم مکه اموال مسلمانان را تصاحب کردند که دلیل خوبی برای محمد بود تا بر آنها جنگی به راه بیاندازد. پس از خروج از دسترس مکی‌ها آیات جهادی به محمد نازل شد.
اجازه به جنگ به کسانی داده شده که مورد جنگ قرار گرفتند به دلیل اینکه آنها ظالم شدند و قطعاً الله قادر به پیروی دادن به آنهاست. آنها کسانی هستند که بدون حق از خانه‌هایشان اخراج شدند، تنها به این دلیل که میگویند پروردگار ما الله است و اگر الله مردم را با برخی به وسیله برخی دیگر بررسی نمی‌کرد، دیر یا زود صومعه‌ها، کلیساها، کنیسه‌ها و مساجدی که نام الله در آنها بسیار ذکر می‌شود ویران می‌شدند و قطعاً کسانی را که او را یاری کنند یاری خواهد کرد. قطعاً الله توانا و صاحب قدرت است. 40:22-39. توجه کنید که این آیه واقعاً یهودیان و مسیحیان را مورد انتقاد قرار نمی‌دهد، زیرا محمد با گفتن اینکه بت پرستان مکه کلیساها و کنیسه‌ها را به دلیل وجود نام الله در آنها ویران می‌کردند، آنها را آرام می‌کند. واضح است که یهودیان و مسیحیان با این ادعا موافق نبودند. با این حال آنها دشمن مشترک یعنی بت پرستان مکه را می‌دیدند. تمام آیات خشونت‌آمیز بعدی واقعا زمانی نازل شد که محمد در مدینه بود و قدرت او در حال رشد بود. حالا که تأثیر محمد در حال افزایش است، وقت جنگ و گسترش است. بگو ای محمد، اگر پدران شما، پسران شما، برادران شما، همسران شما، خویشاوندان شما، ثروتی که به دست آورده اید، تجارتی که از کاهش آن می‌ترسید و مسکن‌هایی که به آنها راضی هستید، نزد شما محبوب تر از الله و پیامبرش و جهاد در راه اوست، پس منتظر باشید تا الله فرمان خود را اجرا کند و الله مردم سرکش را هدایت نمی کند. 9:24. این آیه به سادگی ایده محبت الله را بالاتر از هر چیز دیگری مانند پدران، برادران یا همسران و غیره قرار می‌دهد. الله و جهاد باید قبل از هر چیز بیفتد و این تنها چیزی است که آنها را در روز قیامت از عذاب جهنم نجات خواهد داد. این همان دلیلی است که مادران و پدران دوران پس از انقلاب سال 57 حاضر بودند به خاطرش حتی فرزندان خود را به جوخه اعدام خمینی بسپارند تا رهسپار بهشت برین شوند. با کسانی بجنگید که به الله یا به روز آخرت ایمان نمی آورند و آنچه را که الله و پیامبرش حرام کردند حرام نمی شمارند و دینی را از اهل کتاب نمی پذیرند. بجنگید تا زمانی که جزیه را به طور داوطلبانه پرداخت کنند و خوار شوند. 9:29. این آیه به طور خاص درباره یهودیان و مسیحیان است که ادعای ایمان به الله دارند اما واقعا مسلمان نیستند، زیرا به یهوه ایمان دارند. این آیه آنها را منزوی و جدا می کند و نشان می دهد آنها دیگر دوستان نیستند. در اینجا قرآن به مسلمانان دستور می دهد که با آنها بجنگید تا زمانی که خوار شوند، یعنی سلطه مسلمانی را بپذیرند و مانند شهروندان دومین کلاس جزیه پرداز زندگی کنند. روایت رایج از طبری این است که وقتی محمد سفیر خود را به امپراتور بیزانس فرستاد، او را سر برید. در پاسخ به این قتل سفیر این آیه نازل شد. ابن کثیر ضمیمه این آیه را کمی متفاوت توصیف کرد. این آیه شریف به دستور جنگ با اهل کتاب نازل شد. پس از شکست بتپرستان مردم به تعداد زیاد به دین الله وارد شدند و شبه جزیره عربستان تحت کنترل مسلمانان قرار گرفت. الله به پیامبر خود دستور داد تا اهل کتاب، یهودیان و مسیحیان را در سال 9 هجرت بجنگند و او ارتش خود را برای جنگ با رومی ها آماده کرد و مردم را به جهاد دعوت کرد و مقصد و مقصود خود را اعلام کرد. پیامبر نیت خود را بر مناطق مختلف عربی اطراف مدینه ارسال کرد تا نیرو جمع آوری کند و ارتشی از 30,000 نفر جمع آوری کرد. برخی از مردم مدینه و برخی منافقان درون و اطراف آن از عقب ماندند، زیرا آن سالی خشک و گرم بود. پیامبر الله به سمت شام حرکت کرد تا با رومی ها بجنگد تا به تبوک رسید و حدود 20 روز در کنار منابع آب آن اردو زد. سپس برای تصمیم گیری به الله دعا کرد و به مدینه بازگشت، زیرا سال سختی بود و مردم ضعیف بودند. اگر به روایت طبری اعتماد کنیم، سوال این است که چه چیزی در نامه وجود داشت که امپراتور بیزانس تصمیم به قتل سفیر گرفت؟ اگر به روایت ابن کثیر اعتماد کنیم، این منطقی است. آیه نازل شد، محمد سفیر را فرستاد و بدین ترتیب واکنش نشان داد. در زیر ترجمه نامه آمده است: به نام الله بخشنده مهربان.
از محمد پسر عبدالله به هراکلیس پیشوای رومیان. سلام بر کسی که پیرو هدایت شده است. علاوه بر این من شما را دعوت به اسلام می کنم. اگر اسلام را بپذیرید آرامش خواهید یافت. الله پاداش شما را دوچندان خواهد داد. اگر روی گردان شوید گناهکار خواهید بود. بگو ای اهل کتاب، بیایید به سخنی که میان ما و شما مساوی است، اینکه ما جز الله را نپرستیم و چیزی را شریک او ندانیم و یکدیگر را به جای الله به عنوان ارباب نپذیریم. اگر روی گردان شوند بگویید گواهی دهید که ما مسلمان هستیم. تسلیم او. 3:64. هراکلیوس این را به عنوان تهدید دید و به طور واضح از آن ناراحت شد. محمد تصمیم به حمله به امپراتوری بیزانس گرفت، یا قبل از اینکه این آیه بی اثر شود یا بعد از آن. با توجه به نامه‌های مختلفی که محمد به دیگر سران دولت‌ها نوشته بود، واضح است که محمد از همه آنها خواسته بود به اسلام بیایند یا با عواقب آن روبرو شوند. واضح است که این به عنوان تهدید جنگی تلقی می شود. اگر به آیه قبل و بعد از آن نگاه کنید، همه چیز منطقی به نظر می رسد. آیه قبل از آن به شرح زیر است: ای کسانی که ایمان آورده اید، به درستی که مشرکان ناپاکند، پس از این به آنها اجازه ندهید که به مسجد الحرام نزدیک شوند بعد از این سال نهایی آنها، و اگر از تنگ دستی می ترسید، الله شما را از فضل خود بی‌نیاز خواهد کرد اگر بخواهید. به درستی که الله دانا و حکیم است. 9:28. بر اساس روایات ابن کثیر، زمانی که محمد این آیه را اجرا کرد و غیر مسلمانان را از ورود به مسجد الحرام منع کرد، مسلمانان خسارات زیادی را متحمل شدند. برای جبران این خسارات الله آیه دیگری نازل کرد که مسلمانان را به جنگ با یهودیان و مسیحیان و دریافت جزیه از آنان امر می‌کرد. آیه بعدی 9:29 میگوید: یهودیان میگویند عزرا پسر الله است و مسیحیان میگویند مسیح پسر الله است. این سخنان آنها از زبانهایشان است. آنها سخنانی را تقلید میکنند که کسانی که پیش از آنها کافر بودند گفتند آنها خدا را نابود کنند. چطور دچار گمراهی شدند؟ 9:30. الله اکنون به توجیه بد بودن این یهودیان و مسیحیان میپردازد و بهانه‌ای برای جنگ با آنها فراهم میآورد. از این رو آیه 9:29 مسلمانان را به جنگ با یهودیان و مسیحیان دعوت می‌کند. در سال 628 میلادی محمد خواست که به مکه برود و در کعبه حج عمره انجام دهد. اما بتپرستان مکه این درخواست را رد کردند. پس از مذاکرات طولانی هر دو طرف موفق به امضای معاهده‌ای به نام معاهده حدیبیه شدند. این معاهده به وضوح مقرر کرد و اگر یک قریشی بدون اجازه ولی خود به محمد بیاید، به دین محمد بگرود، به این معنی که اگر یک قریشی اسلام را بپذیرد و بدون اجازه ولی خود به نزد محمد بیاید، او به قریش بازگردانده خواهد شد. بعداً یک زن قریشی به نام ام کلثوم بنت عقبه اسلام را پذیرفت و به سوی محمد در مدینه فرار کرد. هنگامی که برادرانش درخواست بازگرداندن او را کردند، محمد با خوشحالی آیه زیر را دریافت کرد: ای کسانی که ایمان آورده اید، هنگامی که زنان مؤمن به شما به عنوان مهاجر می آیند، آنها را بررسی کنید. الله به ایمان آنها داناتر است. و اگر آنها را مؤمن بدانید، آنها را به کافران باز نگردانید. آنها برای کافران حلال نیستند و کافران نیز برای آنها حلال نیستند. اما به کافران آنچه را که خرج کردند بدهید. 60. در واقع الله اکنون میگوید که اگر او یک زن مؤمن است، او را به ولیش باز نگردانید، و به این ترتیب توافق را نقض کرد. محمد از بازگرداندن ام کلثوم امتناع کرد و پیشنهاد داد که مهریه‌ای که شوهرش برای او پرداخت کرده بود را بپردازد. باید اضافه کنم که عدم بازگرداندن ام کلثوم در واقع کار درستی بود، زیرا او باید آزاد بود که هر جا می‌خواست برود، اما این به وضوح نقض توافقی بود که محمد انجام داده بود. همانطور که همیشه محمد معاهده را به نفع خود امضا کرد و هنگامی که به نفع او بود آن را نقض کرد. در فرهنگ عمومی مسلمانان معتقدند که قریش معاهده را نقض کرد، در حالی که واقعا این محمد بود. مبلغان مسلمان ادعا می‌کنند که معاهده قبلا نقض شده بود، زیرا یکی از قبایل متحد قریش، بنو بکر، به قبیله مسلمانی به نام بنو خزاعه حمله کرد.
این توجیه بد است، زیرا معاهده با قریش بود نه با قبایل مشرک همسایه. مسلمانان می‌دانستند که این وضعیت دشوار است و این توجیه کافی برای نقض معاهده نخواهد بود. از این رو از وحی الهی درخواست کردند، همانطور که همیشه محمد به طور مناسب این آیات را دریافت می‌کرد. و وقتی ماه‌های حرام به پایان رسید، پس مشرکان را هر جا که دیدید بکشید و آنها را بگیرید و محاصره کنید و در هر مکان کمین کنید. اما اگر آنها توبه کنند و نماز را برپا کنند و زکات بدهند، پس آنها را در راه خود رها کنید، به درستی که الله آمرزنده و مهربان است. 9:5. پس از حادثه کلثوم، قریشیان خوشحال نبودند. مسلمانان همچنین ادعا کردند که معاهده توسط قریشیان نقض شده، زیرا قبیله متحد آنها به قبیله مسلمانی حمله کرده. در حال محمد به قریشیان 4 ماه مهلت داد و سپس گفت که با آنها جنگ خواهد کرد. در این آیه محمد ادعا می کند که الله به او گفته تا زمانی که ماه‌های حرام به پایان برسد صبر کند و سپس مشرکان را هر جا که پیدا کرد بکشد. الله استثنایی برای اینکه از نقض معاهده مطلع نبودند قائل شده است. منتقدان اسلام به عمد این آیه را از متن خارج کرده و آن را به عنوان مجوزی از وزارت الله برای کشتن کافران نشان می‌دهند، اما واقعیت کمی متفاوت تر است. با این حال محمد باید مقداری از نقض معاهده به دلیل امتناع از بازگرداندن کلثوم مقصر شناخته شود. محمد مردی بسیار کاریزماتیک بود و با اینکه آگاهی از اینکه اسلام در حال شکوفایی است، می‌دانست که به نفع او خواهد بود که معاهده از هم بپاشد. تلاش‌های بعدی امضای معاهده بیشتر صورت نگرفت. در دنیای مدرن ما وقتی مذاکرات به نتیجه نمی‌رسد، تمام تلاش‌ها برای مذاکره و بررسی مجدد همه چیز انجام می‌شود به جای شروع یک جنگ. بیایید به برخی از آیات دیگر نگاه کنیم. در راه الله علیه کسانی که با شما می‌جنگند بجنگید، اما تجاوز نکنید، زیرا الله تجاوزگران را دوست ندارد. 290. این آیه در مورد هیچ حادثه خاصی نیست و در عوض دستوری عمومی از الله برای جنگ با دشمنان است. تفسیرهای اسلام اذعان می‌دارند که وقتی مسلمانان ضعیف بودند به آنها گفته شد که صبور باشید و فقط موعظه کنید، اما اکنون که آنها در یک دولت کوچک در مدینه دارند، گسترش اسلام الله جایز بود. چگونه میتوان کسی را به خاطر تفسیر این آیات به عنوان دستور خدا برای فتح سرزنش کرد؟ در نتیجه این آیه جنگ بدر انجام شد و مسلمانان پیروز شدند. در ژانویه 624 میلادی محمد گروهی متشکل از 8 نفر را به نام عبدالله ابن جحش به نخعا در حومه مکه فرستاد تا اطلاعاتی در مورد قریش کسب کنند. این منجر به کشته شدن یکی از مردان قریش در ماه رجب شد، ماهی مقدس که در آن جنگیدن ممنوع است. محمد ابتدا اعتراف کرد که مسلمانان نباید این حمله را انجام میدادند و او از گرفتن اسرا و غنایم جنگی امتناع کرد تا اینکه وحی دیگری از الله دریافت کرد. الله همونطور که همیشه برای نجات محمد از این وضعیت میآید آیه زیر را نازل کرد. از تو درباره ماه مقدس، درباره جنگ در آن ماه میپرسند. بگو جنگ در آن ماه بزرگ گناه است، اما بازداشتن مردم از راه الله و کفر به او و پیشگیری از دسترسی به مسجد الحرام و اخراج مردم از آنجا بزرگترین شر است در نظر الله و فتنه بزرگتر از کشتن است و آنها ادامه خواهند داد تا زمانی که شما را از دین خود برگردانند اگر بتوانند، و هر یک از شما از دین خود به کفر برگردد و بمیرد در حالی که کافر باشد، برای آنها اعمالشان در این دنیا و آخرت بی‌ارزش شده و آنها صاحب آتش هستند، در آنجا برای همیشه خواهند ماند. 217. این آیه به وضوح عنصر انسانی را در آن نشان می‌دهد. هنگامی که به محمد گفته شد که شاید نباید این حمله را انجام میداد که منجر به کشته شدن یک نفر در ماه مقدس شد، به جای صلح محمد ادامه داد و گفت که الله گفته که همه چیز خوب است. توجه کنید به این بخش از آیه. و آنها ادامه خواهند داد تا زمانی که شما را از دین خود برگردانند اگر بتوانند. محمد به طور کامل تقصیر را به گردن دیگران انداخته و نشان می‌دهد که چقدر مهم است اگر به جنگ با این مردم ادامه دهید، زیرا اگر این کار را نکنید آنها با شما خواهند جنگید.
این باز هم نشانه روشن است که تا آن زمان محمد به طور جدی مصمم بود که به حملات خود به مشرکان ادامه دهد تا زمانی که همه آنها را از میان بردارد. این دوره ای از گسترش برای اسلام بود. نبرد برد نمیتواند به عنوان نبردی دفاعی تلقی شود. پس از آیه کامل بالا محمد از حمله اسیران گرفت. آیه دیگری به طور مناسب قبل از نبرد بدر برای محمد نازل شد. پس هنگامی که با کسانی که کافرند در نبرد ملاقات کردید، گردنهای آنها را بزنید تا زمانی که کشتار بر آنها انجام دهید. سپس دست و پای آنها را به طور موقت ببندید و یا پس از آن لطف کنید یا فدیه آنها را بپردازید تا زمانی که جنگ بارهای خود را بگذارد. این دستور است و اگر الله می‌خواست می‌توانست خود از آنها انتقام بگیرد، اما او دستور به جهاد مسلحانه داد تا برخی از شما را با واسطه دیگران آزمایش کند و کسانی که در راه الله کشته می‌شوند هرگز اعمالشان را هدر نمی‌دهند. 47:4 مسلمانان به طور واضح خواهند گفت که الله به شما دستور می‌دهد که در هنگام آغاز نبرد با کافران چه کنید، مانند هر فرمانده‌ای. البته هیچ فرمانده‌ای به سربازانش نمی‌گوید که دشمن را نکشید، اما فرمانده نیز جایزه صلح نوبل نخواهد برد. وقتی نبرد آغاز می شود آنها خواهند جنگید. ما دیده ایم که چگونه این جنگ با کافران می توانست اجتناب پذیر باشد و چگونه محمد بود که در واقع معاهده را نقض کرد. عجیب است که چگونه همه این وحی‌ها به نفع محمد در می‌آید، خواه در مورد ازدواج با عروسش باشد یا پیروزی در نبرد یا جنگ در ماه‌های حرام. بلافاصله پس از آن محمد نبرد بدر را انجام داد و به طور کامل پیروز شد. آنها را هر کجا که با آنها روبرو شدید بکشید و آنها را از جایی که شما را از آن بیرون کردند بیرون کنید، اگرچه کشتن گناه آلود است. فتنه ناحق آنها را هر کجا که با آنها روبرو شدید بکشید و آنها را از جایی که شما را بیرون کردند بیرون کنید، گرچه کشتن گناه آلود است. آنها را هر کجا که با آنها روبرو شدید بکشید و آنها را از جایی که شما را بیرون کردند بیرون کنید، گرچه کشتن گناه آلود است. فتنه ناحق از کشتن بدتر است. با آنها در نزد مسجد مقدس نجنگید مگر اینکه آنها با شما بجنگند، اما اگر با شما بجنگند آنها را بکشید، زیرا پاداش کافران همین است. 291 طبق تفسیر آل جلالین این آیه بعد از آن نازل شد که محمد مکه را فتح کرد. مسلمانان مکه را بدون مقاومت قابل توجهی از مردم مکه فتح کردند. محمد میگوید که پرستش بت‌ها بدتر از کشتن است، بنابراین بت پرستان را بکشید. طبق تفسیر آل جلالین این آیه بعد از آن نازل شد که محمد مکه را فتح کرد. مسلمانان مکه را بدون مقاومت قابل توجهی از مردم مکه فتح کردند. محمد میگوید که پرستش بت‌ها بدتر از کشتن است، بنابراین بت پرستان را بکشید. به کلمه فتنه، آشوب توجه کنید که پیش از آن ناحق آمده است. یعنی آشوب ممکن است در برخی موارد صحیح باشد. من تعجب می‌کنم که آشوب صحیح چه می‌تواند باشد. واضح است که اگر کسی کافر باشد یا کسی در میان مسلمانان نفاق یا آشوب ایجاد کند، آزار دادن آن افراد ناحق نخواهد بود. اما اگر کسی مسلمانان را آزار دهد، باید اسلحه به دست بگیرد و در صورت لزوم آنها را بکشید. مردم قریش مجبور به پذیرش سخنان و دین محمد شدند. بله، محمد مجبور شد که مکه را تحت فشار ترک کند، اما این به این معنی نیست که محمد بتواند برگردد و شهر را با زور به تصرف درآورد. این مانند این است که من نمیتوانم اکنون به پاکستان برگردم، اما اگر به نحوی ارتش قوی تشکیل دهم باید بتوانم برگردم و کشورم را با زور تصرف کنم و همه را به کفر دعوت کنم یا آنها را تحت فرمان خود به عنوان شهروندان درجه دوم زندگی قرار دهم.
این دقیقاً همان کاری بود که محمد کرد. به محض اینکه قدرت یافت به شهر زادگاهش برگشت، آن را فتح کرد، تمام بت‌ها را از کعبه شکست و دین خودش را گسترش داد. اگرچه قصد دارم به جزئیات بیشتری بپردازم، اما برای من مهم است که به آیه مورد پسند مدافعان مسلمان است بپردازم. در دین هیچ اجباری نیست. 2:256. درست است که در این آیه الله به مردم میگوید که در پذیرش دین هیچ اجباری نیست، اما وضعیت پس از آن همه چیز آنطور که به نظر میرسید نیست. این آیه در زمینه کسانی است که تحت سلطه اسلامی هستند و جزیه میپردازند. به عبارت دیگر آنها در حال حاضر شهروندان درجه دوم هستند. کشورهایی مانند پاکستان از این آیه استفاده می‌کنند تا اطمینان حاصل کنند که غیر مسلمانان بر روی کارت‌های شناسایی ملی خود به عنوان غیر مسلمان شناخته شوند که منجر به تبعیض نهادی شده است. مسلمانان تنها زمانی حق دارند دین را به غیر مسلمانان تحمیل کنند یا نکنند که غیر مسلمانان تحت سلطه آنها باشند. تبعیضی که از برخورد با این شهروندان درجه دوم نشأت می‌گیرد کافی است که برخی از غیر مسلمانان به اسلام روی آورند. قسمت 10 از کتاب نفرین خدا، فصل 8، اسلام هراسی. AvoyaBook.com. شاید شما این اصطلاح را از سوی مدافعان اسلامی و لیبرال ها به اصطلاح چپگرا شنیده باشید. ابتدا بیایید ببینیم فوبیا یعنی چی. طبق دیکشنری آکسفورد، فوبیا ترس شدید یا غیر منطقی از چیزی است. این یعنی هر ترسی که دلایل غیر منطقی داشته باشد. برای مثال شما می توانید از مارهای عظیم الجثه ترس غیر منطقی داشته باشید. شما در شهرهای زندگی می کنید که احتمالاً مار نمی بینید، اما همیشه از آنها می ترسید و به مارهایی که در حال خزیدن به سمت شما هستند فکر می کنید. شما ممکن است در نیوزلند زندگی کنید، کشوری که اصلا مار ندارد. می توانید در پارک ها، کوه ها یا خیابان ها قدم بزنید و هرگز مار نبینید، اما با این حال اگر از آنها بترسید، ترس شما غیر منطقی است. من در استرالیا زندگی می کنم، جایی که مارهای زیادی وجود دارد. اما من هرگز یکی از آنها را خارج از باغ وحش ندیدم و البته از آنها نمی ترسم. این بدان معنا نیست که اگر یکی از آنها را ببینم از آنها نمی ترسم. اگر در جنگل راه بروم و با مار روبرو شوم، آیا باید به سمت مار بروم یا حتی با دستهایم آن را تحریک کنم؟ این کاملا احمقانه خواهد بود، زیرا مار مرا نیش می‌زند و باید از نیش آن بترسم. اما این ترس منطقی است، نه ترس از مار. حالا بیایید درباره اسلام فوبیا صحبت کنیم. طبق تعریف به معنای ترس غیر منطقی از اسلام است. به محض اینکه انتقاد کنید از اسلام، به طور خودکار به شما برچسب اسلام فوبیک زده می شود. یکی از مدیران صفحه فیسبوک من زن است. هر زن باید از اسلام بترسد، زیرا اسلام مردان را به ضرب و شتم همسران نافرمان توصیه می کند. همانطور که قبلا بحث کردیم. حالا ترس او از این آموزه خاص اسلام غیر منطقی نیست. آیا شما می‌خواهید توسط همسرانتان مورد ضرب و شتم قرار بگیرید؟ من حدس می‌زنم هر فرد عاقلی بگوید نه. پس شما باید ایدئولوژی که آن را تایید می‌کند نقد کنید. این شما را اسلام فوبیک نمی کند، بلکه شما به طور منطقی و معقولی از این ایدئولوژی می ترسید. برای بدتر شدن وضعیت از دیدگاه اسلامی، مدیر صفحه من هم یک همجنسگراست. همجنسگرایی در اسلام گناه بزرگی است و اگر فرد تغییر نکند باید کشته شود. آیا او باید از اسلام بترسد؟ بدتر از همه اگر دقیق‌تر نگاه کنیم، این ایدئولوژی او را مرده می‌خواهد. آیا کسی می‌تواند توضیح دهد که چگونه ترس او از اسلام غیر منطقی است؟ فکر نمی‌کنم کسی بتواند.
بنابراین او اسلام فوبیک نیست. باید دقت کرد که هیچ ایدئولوژی در تاریخ به اندازه اسلام مورد محافظت قرار نگرفته است. شما می توانید بگویید چرا؟ چون به راستی اسلام به هیچ طریقی نمی تواند مورد پذیرش قرار گیرد و آنقدر فقه اسلامی سرشار از وحشیگری ها و خونریزی هاست که هیچ انسان شریفی نمی تواند از آن دفاع کند. و هنگامی که از سپر خشونت و وحشیگری فقهی این دین عبور کنید، خواهید دید که این دین از لحاظ علمی و تاریخی هیچ بنیانی نداشته و ندارد و امروز با زور سر پا نگه داشته شده است. شما احتیاج به دفاع از هیچ عقیده دیگری ندارید، چون آنها هیچ کدام به اندازه اسلام بی‌بنیان نیستند و حتی آنقدر هم خشن نیستند که برای انسان‌هایی که تازه با آنها آشنا می‌شوند آنقدر احمقانه و وحشیانه به نظر آیند. حتی خود ملایان مسلمان هم به نحوی اسلام هراس هستند، زیرا زمانی که می‌خواهند اسلام را به زنان غربی معرفی کنند از احمقانه ترین کلک‌ها و دروغ‌ها برای قبولاندن دروغ‌هایشان استفاده می‌کنند. شما هیچ دین و ایدئولوژی را نمی‌یابید که به اندازه اسلام گروه‌های تروریستی پرورش داده باشد. چگونه میتوان دینی را نقد نکرد و به آن نخندید که به سادگی نیمی از جمعیت انسانهای دنیا را بی‌ارزش تلقی می‌کند و برای همجنسگرا حکم سنگسار، اعدام، سوزانده شدن یا هر مجازات وحشیانه دیگری را صادر می‌کند؟ اگر او در یک کشور مسلمان و در یک خانواده مسلمان به دنیا نیامده بود، او نمی بایست از افشای هویت خود در اینترنت بترسد. ترس او از اسلام کاملا منطقی است و حتی اگر در کشور غربی زندگی کند، هنوز هم از اسلامگرایانی که او را به عنوان یک زن، همجنسگرا، کافر و مسلمان سابق میشناسند، ممکن است تلاش کنند که او را بکشند و او میترسد. من یک مسلمان سابق پاکستانی هستم که در استرالیا زندگی می کنم. من نیز از اسلام می ترسم، زیرا این دین قتل مرتدین را ترویج می کند بدون توجه به اینکه آنها کجا هستند. در مناظره من در دانشگاه نیو ساوت ولز در سال 2018 سخنگوی حزب التحریر عثمان بدار گفت که طبق آموزه‌های اسلامی مرتدهای مانند من باید کشته شوند. هر کدام از پیروان او ممکن است روزی درب خانه مرا بزنند و تلاش کنند که مرا بکشند. حالا من از اسلام میترسم. آیا این ترس منطقی است یا غیر منطقی؟ ترس از اسلام واقعی است و هر فرد عاقل باید از آن و آموزه‌هایش بترسد. اسلام فوبیا از طرف دیگر یک اصطلاح ساختگی است و هیچ معنای واقعی ندارد. نامیدن کسی به عنوان اسلام فوبیک به سادگی بی‌پایه است. اگر من فقط بگویم که موسیقی BRN را به خاطر برخی از اشعار خشونت آمیزش دوست ندارم، طبق این منطق باید RNB اوفوبی یا فوتبالوفوبیک باشم اگر فقط فوتبال را دوست نداشته باشم. حالا بیایید با جزئیات بیشتری نگاه کنیم به اینکه چرا غیر مسلمانان از اسلام میترسند. همانطور که قبلا بحث کردیم، قرآن نگرش‌های خشونت‌آمیزی نسبت به غیر مسلمانان دارد. من خوشحال هستم که اعتراف کنم اکثر مسلمانان این آیات خشونت‌آمیز را در زندگی روزمرهشان دنبال نمی‌کنند. با این حال هنوز تعداد زیادی از مردم وجود دارند که هر کلمه قرآن را به طور دقیق تفسیر می‌کنند، از جمله آیات خشونت‌آمیز. ما می توانیم مسلمانان را به 4 دسته تقسیم کنیم. 1. جهادی ها. این مسلمانان باید بیشتر از همه برای غیر مسلمانان نگران کننده باشند، زیرا نه تنها به آیات خشونت آمیز قرآن ایمان دارند، بلکه آماده‌اند تا بر اساس آنها عمل کنند. نمونه های رایج شامل داعش و طالبان و البته حزب الله، واحدهای مختلف سپاه پاسداران جمهوری اسلامی، علل خصوص سپاه قدس و بسیجی های پیرو خط روح الله خمینی هستند.
2. اسلامگرایان. این افراد نیز بنیادگرایان هستند که به هر کلمه قرآن به صورت تحت لفظی ایمان دارند، اما فعالانه در فعالیت‌های لازم برای گسترش اسلام شرکت نمی‌کنند. نمونه‌های رایج شامل لیندا سارسور و حزب التحریر هستند. اگر به آنها فرصت داده شود در یک چشم به هم زدن دنیای غیر مسلمانان را تحت کنترل خود در خواهند آورد. آنها معمولاً به داعش و طالبان همدردی می کنند. 3. بیخیالها. این مسلمانان که اکثریت مسلمانان را تشکیل می دهند و بیشتر گیج هستند، اطلاعات محدودی از اسلام دارند و معمولاً فقط از جنبه‌های مثبت آن مطلع هستند و از جنبه‌های منفی آن در حدیث‌ها و قرآن بیخبرند. آنها از اصول اخلاقی پایه‌ای آگاه هستند، مثلا مصرف الکل یا خوردن گوشت خوک را ممنوع می‌دانند، اما از خشونت‌های پیامبر و زندگی جنسی او آگاهی ندارند. این مسلمانان به طور کلی مسلمانان فرهنگی هستند که تنها به دلیل تولد در خانواده‌های مسلمان هستند و تمایل به شرکت در مباحث دینی ندارند. نمونه‌های رایج شامل همسایه‌تان که گاهی به مهمانی می‌رود اما باور دارد که همجنسگرایان در نظر الله گناهکار هستند. 4. سکولارها. بله، در جهان اسلامی نیز سکولارها وجود دارند. این مسلمانان تحصیل کرده و از مشکلات قرآن و زندگی پیامبر آگاه هستند، اما همچنان مسلمان باقی میمانند، یا به دلیل تمایل به ایجاد تغییر از درون یا به خاطر حفظ امنیت خود. به هر حال آنها بسیار کم جمعیت هستند و به حمایت بیشتری از طرف غربی ها نیاز دارند. نمونه‌هایی از این دسته شامل ماجد نواب، پرویز هودپوی و آسمان جهانگیر هستند. بیشتر جوامع انسانی افرادی در سمت راست و افرادی در سمت چپ دارند، در حالی که اکثریت در مرکز نشستند. یکی از بزرگترین مشکلات در جهان اسلامی این است که تعادل بین راست افراطی و چپ افراطی بسیار نامتعادل است. نه تنها تعداد افراد در سمت راست افراطی بیشتر است، بلکه آنها نیز خشونت‌آمیز هستند، در حالی که چپ افراطی مسلمانان نه تنها کوچکتر است، بلکه معمولاً متفکرانی بدون قدرت عمل هستند. بیایید نگاهی به برخی از آمارها بیاندازیم که ناآگاهی از اسلام در جهان اسلامی را به وضوح نشان می‌دهد. طبق مرکز تحقیقاتی پیو نظرخواهی انجام شده در سال 2013 84% پاکستانی‌ها معتقدند که شریعت باید قانون کشور باشد. با این حال احزاب اسلامی در پاکستان معمولاً تنها 5 تا 7% از پارلمان را تشکیل می‌دهند. این به خاطر آن است که پاکستانی هایی که می‌خواهند شریعت اجرا شود دیدگاه یوتوپیایی خود را از آن دارند. وقتی آنها می‌بینند که احزاب اسلامی شریعت را توضیح می‌دهند، فرار می‌کنند و به آنها رأی نمی‌دهند که به وضوح ناآگاهی آنها از شریعت را نشان می‌دهد. حال بیایید نگاهی به آمارهای نظرخواهی پیو در سالهای 2013 و 2015 بیاندازیم. نظرخواهی 2013 نشان دهنده عدم تمایل به شریعت است و نظرخواهی 2015 نشان دهنده عدم تمایل به داعش است. طبق این نظرخواهی ها 84% از پاکستانی ها خواهان قانون شریعت هستند، اما تنها 5 تا 7% به مجریان قانون شریعت در پارلمان نمایندگی رأی می‌دهند. علاوه بر این تنها 9% از پاکستانی ها از داعش حمایت می‌کنند. همان نظرخواهی نشان می‌دهد که 72% از اندونزیایی ها خواهان قانون شریعت هستند، در حالی که تنها 4% از داعش حمایت می‌کنند. 84% از مالزیایی ها خواهان قانون شریعت هستند، اما تنها 11% از داعش حمایت می‌کنند. این تناقض بین شریعت و داعش به طور کلی در جوامع مختلف مسلمانان تا حدودی ثابت است. طبق نظرسنجی پیو در سال 2015 28% از پاکستانی ها دیدگاه منفی نسبت به داعش دارند. 9% دیدگاه مثبت و 62% نمی‌دانند که داعش نماینده واقعی اسلام است یا نه.
پاکستان کمترین تاثیر را از داعش دارد. بنابراین اکثریت نگران آن نیستند و بیشتر نگران طالبان که نسخه کمتر افراطی از داعش است هستند. طبق نظرسنجی دیگری از پیو 72% از پاکستانی‌ها دیدگاه منفی نسبت به طالبان دارند و تنها 6% از آنها نگاه مثبت دارند. این 72% قطعا نمی‌خواهند که طالبان کشورشان را اداره کند. آنها به وضوح از رابطه واقعی بین طالبان و قانون شریعت که 84% کشور از آن حمایت می‌کنند بیخبرند. طالبان در واقع به طور قابل توجهی کمتر از اسلام محمدی خشونت آمیز هستند، زیرا آنها همیشه زناکاران را سنگسار نمی کنند. آنها فقط به سر آنها شلیک می کنند. برخلاف محمد آنها برده ها یا بردهداری جنسی نمی کنند. با این حال پاکستانی ها طالبان را بد می دانند، در حالی که محمد بزرگترین مردی است که تا به حال زندگی کرده است. داعش نماینده واقعی تر از قانون شریعت است. داعش دقیقاً همان کاری را انجام می دهد که محمد 1400 سال پیش انجام می داد. آنها به شهرهای همسایه حمله می کنند، به طور فعال به مبارزه برای ایجاد یک دولت اسلامی واقعی ادامه می دهند. آنها مخالفان خود را سر می برند، زناکاران و همجنسگرایان را می کشند، برده های جنسی می گیرند و غیره. اگر شما به شریعت در کشور خود نیاز دارید، باید دولتی شبیه داعش داشته باشید. اما آنها نمیخواهند داعش را داشته باشند. تمام نمونه‌های ذکر شده به وضوح نشان می‌دهد که بیشتر مسلمانان یا از اسلام بی اطلاع هستند یا به طور کامل قادر به ترسیم تصویر واقعی شریعت در دنیای واقعی نیستند. به همین دلیل است که درصد قابل توجهی از این مسلمانان خواهان قانون شریعت هستند، اما وقتی نوبت به داشتن دولتی که آن را اجرا می‌کند میرسد، از آن فرار می‌کنند. این مثال‌ها همچنین نشان می‌دهد که بیشتر مسلمانان در واقع بیخیال هستند. به آنها گفته شده که شریعت خوب است، بنابراین به طور ساده‌لوحانه به آن ایمان دارند، اما وقتی نمونه واقعی شریعت به آنها نشان داده می‌شود، آن را نمی‌خواهند. اگرچه اسلام هراسی یک اصطلاح جعلی است، اما ممکن است مسلمان هراسی واقعیت داشته باشد. ممکن است با این بیانیه که همفکران آتئیست خود دچار مشکل شوم، اما اگر به دقت نگاه کنید این ادعا منطقی است. همانطور که در 2 مثال بالا مشاهده کردیم، میتوان نتیجه گرفت که بیشتر مسلمانان به ایدئولوژی خود پایبند نیستند و آنها را به مسلمانان بد ولی انسانهای خوب تبدیل می‌کند. شما می توانید به طور منطقی از اسلام بترسید، اما نباید از همه مسلمانان بترسید. اسلام یک ایدئولوژی است که توسط محمد به ما داده شده است، بنابراین می تواند به راحتی پذیرفته یا رد شود. مسلمانان گروهی از مردم هستند که به نسخه های مختلف اسلام اعتقاد دارند و به طور طبیعی پیچیده هستند. نمیتوانیم یک گروه از مردم را تعمیم دهیم. ترس از جهادی ها و اسلامگرایان کاملا منطقی است، اما چگونه میتوانیم مسلمانان بیخیال را به همین صورت ببینیم؟ این مسلمانان بیخیال به موسیقی، ادبیات، هنر، ورزش و سایر بخش‌های جامعه انسانی کمک می‌کنند. بنابراین چگونه می‌توانیم از آنها بترسیم؟ من بر این باورم که کسانی که اسلام را به طور واقعی آن اتخاذ می‌کنند باید به دقت نظارت شوند و دموکراسی‌های غربی باید از ورود آنها به کشورهایشان جلوگیری کنند. در عین حال باید مهاجرت برای همه مسلمانان ممنوع نشود. دوستان و خانواده مسلمان من مثالهای خوبی برای حمایت از این ادعا هستند. خواهرم در دسته مسلمانان بیخیال قرار دارد که به استرالیا مهاجرت کرده. او افزودنی با ارزش به جامعه استرالیا است، زیرا شغل خوبی دارد، مالیات می‌پردازد و به قوانین استرالیا احترام می‌گذارد. من دوستان زیادی دارم که مسلمانان بیخیال هستند و آنها بخش ارزشمندی از استرالیا هستند. اگر ما از روش‌های پائولین هانسون یا ترامپ پیروی می‌کردیم، هرگز این مسلمانان را در اینجا نداشتیم. پس چرا باید دنیای غیر مسلمانان به ویژه غرب نگران مسلمانان باشد؟
غربی‌های اروپا به وضوح در حال حاضر با یک معضل بزرگ روبرو هستند و به نظر می‌رسد که در مورد مهاجرت مسلمانان راه خود را گم کردند. مشکل آنها این است که نمی‌دانند کجا باید خط قرمز بکشند. مطمئناً از مشکلاتی که آلمان و سوئد بعد از ورود گسترده پناهندگان مسلمان از سوریه، افغانستان و عراق با آنها روبرو شدند آگاه هستند. اما سوال بزرگتر این است که چه باید کرد؟ راستگرایان پیشنهاد می‌کنند که تمام مهاجران مسلمان چه قانونی و چه غیر قانونی ممنوع شوند. اما از طرف دیگر چپگرایان میگویند نمی‌توانیم درها را بر روی کسانی که به دنبال کمک ما هستند ببندیم. به طور کلی من در سمت چپ هستم. با این حال من نیز آماده نیستم که چشمم را به روی همه چیزهایی که با آن همراه است ببندم. شما نمیتوانید خطرات مهاجرت مسلمانان به غرب را بدون برخی هزینه‌ها نادیده بگیرید. بله، ما آگاهیم که بیشتر مسلمانان پیرو اسلام واقعی محمد نیستند و حتی واقعا نمیدانند شریعت چیست. اما این به آن معنا نیست که هر پناهنده مسلمان وارد شده به غرب بیخیال یا ناآگاه است. از میان مهاجرانی که در سال 2015 به اروپا رسیدند، 58% مردان بالغ بالای 18 سال، 17% زنان بالغ بالای 18 سال و 25% کودکان بودند. نگرانی‌هایی وجود دارد که تعداد زیادی اسلامگرا یا حتی جهادی تحت پوشش پناهندگان به اروپا وارد شدند. هیچ شکی وجود ندارد که جرم‌ها در مناطقی که این پناهندگان مستقر شدند، به ویژه در شهر مالمو در سوئد و در آلمان افزایش یافته است. طبق آمار دفتر پلیس جنایی فدرال در سال 2013 مهاجران 599 جرم جنسی مرتکب شدند که به طور متوسط 2 مورد در روز بود. در سال 2014 مهاجران 949 جرم جنسی مرتکب شدند که حدوداً 3 مورد در روز بود. در سال 2015 مهاجران 1683 جرم جنسی مرتکب شدند که حدوداً 5 مورد در روز بود. در 3 ماه اول سال 2016 مهاجران 2790 جرم جنسی مرتکب شدند که حدود 10 مورد در روز بود. در واقع تعداد واقعی جرایم جنسی مربوط به مهاجران در آلمان حداقل 2 یا 3 برابر بیشتر از آمار رسمی است. برای مثال، فقط 10% از جرایم جنسی ارتکابی در آلمان در آمار رسمی ظاهر می شود. طبق گفته آندره شولز، رئیس انجمن پلیس جنایی. طبق گزارش شورای ملی پیشگیری از جرم سوئد BRA، 77% از تجاوزهای جنسی که در سوئد در سال 2010 رخ داده توسط افرادی از کشورهای اسلامی انجام شده. این مسلمانان تنها 2% از جمعیت سوئد را تشکیل می‌دهند. اجازه دهید این موضوع را در نظر بگیرید. 77% از جرم تجاوز توسط مسلمانانی انجام شده که تنها 2% از جمعیت را تشکیل می‌دهند. به وضوح مشکلی در ذهن این 2% وجود دارد. اکثر متهمان این تجاوزات دلایل مختلفی را برای توجیه رفتارشان ارائه می‌دهند. بر ارتباط دادن این رفتار پناهندگان مسلمان با دینشان به طور قطع منصفانه نیست. با این حال چرا باید غرب امنیت شهروندان خود را به خطر بیندازد؟ تصویر در هیچ جای دیگری از اروپا نیز خوشایند نیست. بیایید نگاهی به جمعیت زندانیان در سراسر اروپا بیندازیم. یک مسلمان از پاکستان، محمد آصف، تجاوز جنسی خود به یک زن آلمانی را با این دلیل توجیه کرد که به عنوان یک پناهنده پیدا کردن دوست دختر سخت است. واضح است که این فرد تجاوز جنسی خود را با اینکه محمد برده‌های جنسی داشت توجیه نکرده است. بنابراین به وضوح توجیه او بر اساس دینش نبوده است. در واقع تجاوز در جامعه پاکستانی به عنوان عملی بسیار غیر اسلامی در نظر گرفته می شود. همچنین درست است که برخی از مرتکبان این تجاوزات جنسی اعمال خود را بر اساس دلایل مذهبی توجیه کردند. با دلایلی مثل یک زن که به طور مناسب پوشیده نیست خود را برای مردان آماده کرده است. این دیدگاه معمولاً با آیه زیر توجیه می شود.
ای پیامبر، به زنان و دخترانت و زنان مؤمن بگو که بخشی از پوشاک را بر روی خود بیفکنند. این مناسبتر است که شناخته شوند و مورد آزار و اذیت قرار نگیرند و خداوند همیشه آمرزنده و مهربان است. 33:59. این آیه اساساً به زنان مؤمن میگوید که خود را بپوشانند تا به اشتباه به عنوان زنان غیر مؤمن شناخته نشوند و در نتیجه مورد آزار و اذیت قرار نگیرند. همچنین میتوان آن را به گونه‌ای تفسیر کرد که میگوید چه ایمان داشته باشید و چه نداشته باشید، اگر پوشیده نباشید ممکن است مورد آزار قرار بگیرید. چپگرایان و توجیه کنندگان مسلمانان میتوانند این واقعیت را به هر نحوی که بخواهند تحریف کنند، اما رابطه بین پناهندگان مسلمان و تمایل آنها به تجاوز به زنان غربی نمیتواند نادیده گرفته شود. هر دلیلی که ممکن است وجود داشته باشد، واقعیت این است که تجاوز یک مشکل در جمعیت مسلمانان ورودی است. زمان آن فرا رسیده که اروپای غربی شروع به شناسایی این مشکل کند و از پذیرش هر مرد مسلمان که به عنوان پناهنده ظاهر می شود خودداری کند. جرایم مردان مسلمان محدود به تجاوز نیست. همانطور که در ابتدای این فصل اشاره کردم، اسلام هراسی یک اصطلاح جعلی است. با این حال نباید به مسلمان هراسی دچار شویم. اکثر مسلمانان بنیادگرا نیستند و باید بر اساس مهارت‌هایشان بتوانند به کشورهای غربی برای زندگی بهتر مهاجرت کنند. مهاجرت مهارتی باید همچنان باز باشد، اما پذیرش پناهندگان باید به دقت نظارت شود، زیرا ما نمی‌دانیم چند بنیادگرا در حال حاضر به عنوان پناهنده ظاهر شده‌اند. بنابراین دفعه بعدی که کسی شما را اسلام هراس نامید، می توانید به سادگی با گفتن این ایدئولوژی خشونت را علیه همجنسگرایان، مرتدین و زنان ترویج می دهد، به همین دلیل من آن را نقد می کنم، این باعث می شود من از اسلام بترسم، نه اینکه اسلام هراس باشم. با این حال من مسلمان هراس نیستم، زیرا مشکلی با ورود مسلمانان غیر متعصب به کشورم ندارم. آنها را خاموش کنید. وقتی مسلمانان به غرب می‌آیند می‌بینند که کاملا مشکلی با همجنسگرایی، حقوق برابر زنان یا آزادی مذهبی وجود ندارد. بنابراین شاهد ظهور صداهای جدیدی از این افراد هستیم. وقتی این افراد همجنسگرایان، مرتدین یا زنان صدای خود را بلند می‌کنند، به طور علنی با تأسیسات اسلامی در این کشورهای غربی درگیر می‌شوند. برخی از افرادی که فکر می‌کردیم در جناح چپ هستند، مانند سم هریس یا داگلاس موری، برای این اقلیت بلندگو درون اقلیت مسلمان ایستادند. اما توسط چپ افراطی رد شده و حتی به عنوان نژادپرست یا اسلام هراس نامیده شدند. هر کسی که به داگلاس موری یا سم هریس گوش دهد به وضوح می‌بیند که این افراد نژادپرست نیستند. آنها فقط آمارهای تایید شده درباره جمعیت مسلمانان را برای حمایت از اقلیت بلندگو ارائه می‌کنند. با این حال چپگرایان به حمله به آنها ادامه می‌دهند. من در واقع به این اقلیت درون اقلیت تعلق دارم. من یک مرتد هستم و نمیتوانم به برخی از حومه ها با جمعیت بالای مسلمان بروم به دلیل ترس از خشونت جسمی. امام صلح استرالیای خود، امام توحیدی که منتقد صریح اسلام بنیادگراست و سعی در مدرنسازی اسلام دارد، به طور عمومی در مقابل تیم خبری چنل 7 در حومه‌های سیدنی به او آب دهان انداخته و مورد سوء استفاده قرار گرفت. این یک امام است که هنوز حداقل یک مسلمان است. تصور کنید چه بر سر یک مرتد علنی سابق مسلمان می آید. به جای حمایت از چپ، زمانی که ما اسلام را نقد می کنیم، تنها نظراتی مانند اسلام هراس یا اتهامات به تعصبی بودن از چپ افراطی دریافت می کنیم. اگر اقلیتی عمدتاً به گروه کوچکتری از اقلیت‌ها تعصب داشته باشد، چپگرایان باید در کنار کدام طرف باشند؟ بن افلک نمونه واضحی از این بیخبری است. زمانی که سم هریس حقایقی درباره همجنسگرایی و زنستیزی در جوامع مسلمان بیان کرد، به جای حمایت از همجنسگرایان جهان اسلامی، بن افلک به سم هریس حمله کرد و او را اسلام هراس نامید.
او حتی تلاش نکرد که استدلال را رد کند. او فقط به نامگذاری متوسل شد. وقتی به غیر مسلمانان میرسد، چپگرایان با همجنسگرایان یا افرادی که از آزار مذهبی، نژاد پرستی و غیره میگریزند همراه هستند. اما به محض اینکه این صداها از جامعه مسلمانان میآید، حمایت خود را پس میکشند. چپگرایان به وضوح راه خود را گم کردند. ماجد نواز آنها را چپگرایان ارتجاعی مینامد به دلیل موقعیت متناقضشان در مورد اقلیت‌ها. یکی از بدترین عوارض این شکست افزایش سیاست‌های راستگرا در غرب است. 10 سال پیش هیچ کس نمی‌توانست پیش‌بینی کند که جمعیت ایالات متحده از رئیس جمهوری مانند دونالد ترامپ حمایت کند. ترامپ دروغ گفته، به کهنه سربازان و اقلیت‌ها توهین کرده و نظرات زن ستیزانه داشته است. اما مردم از سیاست‌های بله‌گویی چپ‌ها به شدت خسته شدند که فردی مانند ترامپ را به دفتر ریاست جمهوری آوردند. ترامپ تنها مثال افزایش سیاست‌های راستگرا نیست. همچنین پولین هنسون در استرالیا، گرت ویلدرز در هلند، حزب آلترناتیو برای آلمان در آلمان که فقط 5 ساله است، دموکرات‌های سوئد در سوئد و غیره نیز وجود دارند. بعد از فرانسه، آلمان و سوئد کشورهایی هستند که بیشترین تحت تأثیر جمعیت مسلمانان در حال افزایش قرار دارند. به همین دلیل تغییر ناگهانی در ساختار رای دهندگان آنها رخ داده است. برای من غیر قابل درک است که چرا فرانسوی‌ها بیدار نمی‌شوند و به این نابودی قریب الوقوع توجه نمی‌کنند. بریتانیا نیز به تدریج شاهد ظهور برخی احزاب ملیگرای راستگرا مانند بریتانیای اول است و اگرچه هنوز وضعیت موجود را تحت تاثیر قرار نداده، تعجب نمی‌کنم اگر آنها در چند سال آینده تبدیل به نیروی عمده شوند. واضح است که من حامی احزاب سیاسی یا رهبران ذکر شده نیستم. اما تنها راه توقف افزایش راستگرایی این است که چپگرایان بیدار شوند. قسمت 10 از کتاب نفرین خدا، فصل 9. چگونه با یک امام مسلمان مناظره کنیم؟ Avagaboo.com در بحث با یک مسلمان می توانید ببینید که دفاع از باورهایش بر اساس 3 نوع ادعا صورت می گیرد. 1. ادعاهایی بدون دلیل یعنی معجزات. 2. ادعاهایی که دلیلی دارند اما می توان بحث کرد که آیا این دلایل خوب هستند یا نه، یعنی قطع دست دزدان، سربریدن مجرمان و غیره. 3. ادعاهایی که ممکن است منطقی به نظر برسند، با این حال به طور کامل غیر قابل اثبات هستند، مانند ادعای خدا. 1. ادعاهای بدون دلیل. این ضعیف‌ترین دفاعی است که مدافعان مذهبی استفاده می‌کنند و برای یک آتئیست راحت است که به آن حمله کند و برای مدافعان بسیار دشوار است که از آن دفاع کنند. همه ادیان با نوعی داستان معجزه آسا همراه هستند. مثلا محمد بر روی اسب پرواز کرد یا قیامت مسیح. ما می‌دانیم که این به دلیل قوانین فیزیک ممکن نیست. می‌دانیم که اسب‌ها نمی‌توانند با ساختار آناتومیکیشان پرواز کنند. می‌دانیم که بعد از مرگ نمی‌توان دوباره زنده شد. این بهترین ابزار شما به عنوان یک مباحثه کننده ملحد است در برابر مؤمنان غیر منطقی. بیشتر انسان‌ها معمولاً منطقی هستند، اما می‌توان آن را خاموش کنند. به عنوان مثال، زمانی که یک مؤمن نمک تمام می‌کند، انتظار ندارد که به طور جادویی از هوا بیفتد تا بتواند وعده غذایی بعدی خود را تهیه کند. اما وقتی به اعتقاد به پرواز محمد بر روی اسب بالدار می‌رسد، توانایی خاموش کردن دکمه منطق خود را دارند. زمانی که به این مسئله پرداخته می شود، احتمالاً احساس شرم شدید خواهند کرد یا از موضوع دوری خواهند کرد. به هر حال ممکن است نتوانید نظر شخصی را که با او بحث می کنید تغییر دهید، اما ممکن است شنوندگان بحث شما شروع به تفکر علیه ادعاهای غیر منطقی کنند.
زمانی که شما از داستان‌های افسانه‌ای و غیر منطقی دین دست بکشید، احتمالاً یک اثر برفروبی به سمت عقل‌گرایی و آتئیسم را آغاز خواهید کرد. 2. ادعاهایی با برخی دلایل. مدافعان مذهبی گاهی از استدلال در بحث‌های خود استفاده می‌کنند، اما می‌توانیم علیه این ادعاها بحث کنیم. این کمی پیچیده‌تر است و بسته به دانش شما در این زمینه ممکن است به هر سمتی برود. به عنوان مسلمانان به طور معمول تلاش می‌کنند تا قطع دست دزدان را توجیه کنند، زیرا احتمالاً میزان سرقت را کاهش می‌دهد. در نهایت ما همه می‌خواهیم که جرم در جامعهمان کاهش یابد، درست است؟ یا آنها به توجیه سنگسار زناکاران می‌پردازند، زیرا از بی‌وفایی زوجها جلوگیری می‌کند. در نهایت ما همه می‌خواهیم که شریک‌های جنسی منحصر به فرد داشته باشیم، درست است؟ تکنیک UME. هنگام بحث با مدافعان مسلمان درباره موضوعات اخلاقی مانند خشونت، زنستیزی یا برخورد با همجنسگرایان و غیره، مسلمانان از تکنیک ساده‌ای که من آن را تکنیک UME مینامم استفاده می‌کنند تا ادعا کنند که طرف مقابل ناآگاه است یا دچار سوء تفاهم شده و هنگامی که همه چیز شکست می‌خورد از موضوع دوری می‌کنند. با توجه به تکنیک‌های اساسی که مسلمانان استفاده می‌کنند، درک نحوه مقابله با استدلال آنها می‌تواند به شما کمک کند تا در بحث با یک مدافع مسلمان پیروز شوید. یکی از شگفت‌انگیزترین چیزهایی که هنگام بحث با یک مدافع مسلمان یاد خواهید گرفت این است که استدلال‌های آنها مربوط به قرن‌های گذشته هستند و قرن‌هاست که رد شده‌اند. وقتی که وارد جزئیات شوید خواهید دید که آنها بسیار تکراری، غلط و تصادفی هستند. هنگام بحث با یک مدافع مسلمان متوجه خواهید شد که آنها از تکنیک‌های زیر استفاده می‌کنند. آنها شما را به ناآگاهی از موضوع متهم می‌کنند، مثلا شما قرآن را نخوانده اید. 2. ادعاهای نادرست در زمینه سازی. مدافعان مذهبی گاهی ادعا می‌کنند که شما زمینه سازی را اشتباه فهمیده اید یا اینکه متن را از زمینه‌اش خارج کرده اید. این تکنیک به این معناست که آنها تلاش می‌کنند تا نشان دهند که شما مفهوم اصلی یا شرایط خاص متن را در نظر نگرفته اید. 3. انحراف از موضوع. زمانی که دو ادعای قبلی شکست می‌خورد، مدافعان مذهبی معمولاً به مرحله سوم می‌رسند و تلاش می‌کنند بحث را به موضوعات دیگری منحرف کنند یا از نقطه اصلی دور شوند. این مرحله ممکن است به نظر ضدانگیز بیفتد، چرا که با عقاید خودشان مغایرت دارد. برای پیروزی در این مرحله باید تناقض‌ها در دیدگاه‌های مطرح شده را ثابت کنید. به عنوان مثال، اگر ادعا کنید که قرآن از خشونت حمایت می‌کند، به احتمال زیاد با این ادعا مواجه خواهید شد که شما قرآن را نخوانده‌اید و از موضوع ناآگاهید. در اینجا لازم است با مثال‌هایی به این ادعا پاسخ دهید. مثال، آیه در مورد خشونت. اگر شما به آیه اشاره کنید که به نظر می‌رسد خشونت را تایید می‌کند، مانند آیه 29 از سوره توبه، جنگ کنید با کسانی که به خدا و روز آخرت ایمان نمی‌آورند و آنچه را که خدا و پیامبرش حرام کردند حرام نمی‌دانند و دین حق را از اهل کتاب نمی‌پذیرند تا وقتی که با ذلت به پرداخت جزیه رضایت دهند. در پاسخ ممکن است بگویند که شما قرآن را اشتباه فهمیده اید و بیشتر آیات در شرایط خاص نازل شدند، مثلا زمانی که غیر مسلمانان را تحریک به جنگ کردند یا برای دفاع از خود این جنگ لازم بود. تفسیر ابن کثیر درباره این آیه بیان می‌کند که این آیه دستوری از سوی خداوند برای جنگ با اهل کتاب پس از پیروزی بر بت‌پرستان بوده است. به عبارت دیگر این دستور برای حمله و نه دفاع بوده است. او توضیح می‌دهد که این آیه برای جنگ با یهودیان و مسیحیان در نظر گرفته شده که در سال 9 هجرت نازل شده و هیچ دفاعی در آن وجود ندارد. باید دقت داشت که بسیاری از آنها به عنوان عوامل روانشناختی دست می‌برند تا شما را مرعوب خود کنند و تا جایی که ممکن است از روبرو شدن با استدلال‌های شما دوری می‌کنند. نکته پایانی، در هنگام بحث با مدافعان مسلمان ممکن است که به دقت به تکنیک‌ها و استدلال‌های آنها پاسخ دهید.
در مرحله اول به ادعاهای غیر منطقی حمله کنید. در مرحله دوم با مثالهای مشخص و معتبر از قرآن و تفسیرهای معتبر پاسخ دهید و در مرحله سوم اگر آنها از موضوعات منحرف شدند باید تناقض‌های داخلی را به چالش بکشید و به طور مستمر روی موضوع اصلی تمرکز کنید. پس از اینکه نشان دادید قرآن را خوانده اید و مفهوم آن را درست فهمیده اید، ممکن است بحث از نقطه اصلی منحرف شود یا با ذکر آیه متناقض یا ارائه نقطه دیگر تلاش کنند تا ادعای شما را رد کنند. به عنوان مثال ممکن است این آیه به شما ارائه شود: در پذیرش دین هیچ اجباری نیست. 2256. در اینجا مسلمانان واقعی سعی دارند نقطه نظر را تغییر دهند. حتی اگر این آیه را به تنهایی بخوانیم و توضیحات آن را نادیده بگیریم، دو معنی میتوان از آن استخراج کرد. غیر مسلمانان را مجبور به پذیرش به اسلام نکنید. اجازه دهید مردم هر چیزی را که میخواهند باور کنند. بله، این آیه میگوید که غیر مسلمانان را نباید به اجبار به اسلام آورد، اما چیزی در مورد جنگیدن با آنها نمیگوید. همچنین میتوان نتیجه گرفت که مردم آزادند هر چیزی را که میخواهند بپذیرند. تنها زمانی که قدرت دارید که غیر مسلمانان را به اسلام مجبور کنید زمانی است که آنها را فتح کرده اید. شما می توانید سرزمین‌های غیر مسلمانان را فتح کنید و آنها را مجبور به تبدیل به پذیرش اسلام نکنید. این آیه به سختی آیه صلح‌آمیز است. شما می توانید با یکی از این نتیجه گیری ها پیش بروید، اما این آیه چیزی در مورد نحوه انتخاب شما برای اجازه دادن یا ندادن به دیگران برای باور کردن دین‌های مختلف نمیگوید. به وضوح شما تنها زمانی این انتخاب را دارید که بر آنها قدرت داشته باشید. بنابراین این آیه به هیچ وجه با آیه اصلی که ذکر کردیم متناقض نیست و تلاش ضعیفی برای گمراه کردن عمدی مردم است. حتی اگر ما آن را به همان روشی که مسلمانان می‌خواهند بپذیریم، یعنی فقط غیر مسلمانان را رها کنید، باز هم تناقضی واضح با آیه اول وجود دارد. هنگام روبرو شدن با استدلال قرآن گفته شده هیچ اجباری در دین نیست. شما باید باقی آیه را برایشان بخوانید که میگوید قد تبین الرشد من الغی. به نظر من تنها معنای قابل استنباط از این آیه این است که غیر مسلمانان، فقط اهل کتاب را به زور مسلمان نکنید تا زمانی که جزیه را پرداخت کنند. پس از اینکه آنها را فتح کردید، هرگاه در مورد خشونت در اسلام با مسلمانان بحث می‌کنید، ضروری است که تفاوت بین آیات مکه و مدینه را نشان دهید. همانطور که قبلا توضیح داده شد، آیات مکه تنها صبر و عدم خشونت فیزیکی را تشویق می‌کنند، اما وقتی به آیات مدینه می‌روید، ذهنیت جنگی آشکار می‌شود. همانطور که در مورد نسخ آیات توضیح داده شد، آیات مدینه بعداً نازل شدند. بنابراین آیات خشونت‌آمیز مدینه بر آیات کمتر خشونت‌آمیز مکه تقدم دارند. حال که به بررسی خشونت پرداختیم، بیایید به زن ستیزی بپردازیم که در قرآن به وضوح تحقیر زنان را نشان می‌دهد. وقتی بگویید اسلام زن ستیزی را ترویج می‌کند، به شما اتهام وارد می‌کنند که در مورد اسلام بی‌سواد هستید و قرآن را نخوانده اید. بنابراین می‌توانید این آیه را نقل کنید: مردان قیم زنانند به خاطر آنچه الله از یک بر دیگری قرار داده و آنچه از مال خود خرج می کنند. پس زنان شایسته مطیع و نگهدارنده‌اند در غیاب شوهر آنچه را که الله از آنها خواسته. ولی زنانی که از آنها بیم دارید، ابتدا موعظه کنید، سپس اگر ادامه دادند بستر آنها را ترک کنید و در نهایت آنها را بزنید. ولی اگر اطاعت کردند دیگر بر آنها راهی جویید. 4:34. این یکی از بزرگترین ابزارهایی است که یک غیر مسلمان می‌تواند در هنگام بحث با مدافعان مسلمان داشته باشد. این آیه به وضوح به مردان مسلمان میگوید که همسران خود را کتک بزنید، هرچند به عنوان آخرین راه حل اگر از آنها اطاعت نکنند. بعد از نقل این آیه به شما خواهد گفت که ممکن است متن را نادرست فهمیده باشید که می توانید پاسخ دهید که در هیچ متنی نباید زدن زنها توجیه شود. این می تواند باعث واکنش از طرف مسلمانان شود و ممکن است سوالاتی مانند اگر متوجه شوید که همسرتان رابطه نامشروع داشته چه؟
اگر متوجه شوید که خواهرتان با کسی خارج از ازدواج خوابیده چه؟ اگرچه مسلمانان در غرب ممکن است از مطرح کردن این سوالات شرمنده باشند، اما یک عالم مسلمان که در کشور اسلامی زندگی می کند احتمالاً این سوالات را مطرح خواهد کرد. می توانید همان پاسخ را برای ادعای زمینه بدهید. تحت هیچ شرایطی نباید زنی زده شود. علاوه بر این اگر زنا باشد الله قبلا گفته که چه باید کرد، یعنی سنگسار اگر آنها متأهل بودند، یا شلاق زدن اگر متأهل نبودند. پس این زدن برای مسائل دیگر مانند نافرمانی است. شاید فکر کنید که این باید پایان بحث باشد، اما مسلمانان هرگز از مرحله سوم دفاع خود از اسلام کوتاه نمی آیند. آنها همچنین سعی خواهند کرد که شما را از نقطه اصلی منحرف کنند با استفاده از احادیثی مانند حدیث زیر. مردی نزد پیامبر و آمد و گفت ای پیامبر خدا، کدام یک از مردم بیشتر شایسته نیکی و همراهی من است؟ پیامبر گفت مادرت. مرد گفت پس از او چه کسی؟ پیامبر گفت مادرت. مرد دوباره پرسید پس از او چه کسی؟ پیامبر گفت مادرت. مرد باز پرسید پس از او چه کسی؟ پیامبر گفت پدرت. بخاری، مسلم. این حدیث تنها میگوید که مقام مادر 3 برابر بالاتر از پدر است که دوباره تلاشی بد برای تغییر نقطه اصلی است. آنها ممکن است از برخی احادیث یا دیگر یا آیات قرآن استفاده کنند و ادعا کنند که زنان حقوق ویژه‌ای در اسلام دارند که در مسیحیت یا یهودیت ندارند. آنها خواهند گفت که اگر اسلام اینقدر بد است، پس چگونه پیامبر ما چنین اهمیتی به زنان داده است؟ اولا، دادن حقوق بیشتر به مادر هیچ ارتباطی با اجازه دادن به شوهر برای زدن همسرش ندارد. ثانیاً، حتی اگر ادعا کنیم که اسلام حقوق بیشتری به زنان نسبت به مسیحیت یا یهودیت می‌دهد، این هنوز کافی نیست، زیرا جامعه مدرن قطعاً توانسته حقوق بیشتری به زنان بدهد تا هر یک از ادیان. اگر انسان‌های فانی توانستند جامعه‌ای بسازند که حقوق بیشتری نسبت به اسلام یا مسیحیت دارد، پس چرا الله خالق همه چیز نتوانسته است؟ ادعاهای غیر قابل ابطال. حالا که به بررسی ادعاهای بدون دلیل و ادعاهای با دلایل جزئی پرداختیم، تنها چیزی که باقی میماند ادعاهای غیر قابل ابطال است. ادعاهای غیر قابل ابطال ادعاهایی هستند که تحت هیچ شرایطی نمیتوان آنها را رد کرد. به عنوان مثال، اگر بگویم ما در داخل یک برنامه کامپیوتری پیشرفته بیگانگان زندگی میکنیم و این برنامه نویس ما را با تمام خاطرات در مغزمان در چند ثانیه پیش ایجاد کرده، فرقی نمی کند که چه دلیل مخالفی ارائه دهید. هرگز نمی توانید ادعای اصلی من را باطل کنید. قطعاً من اولین کسی نیستم که اینجا میگویم و ویدیوهای مختلفی در اینترنت وجود دارد که نشان میدهد چگونه افراد سعی در رد آن دارند، اما هرگز نمیتوان آن را باطل کرد. از طرف دیگر در علم تنها نظریاتی مورد احترام قرار میگیرند که قابل ابطال باشند. به عنوان مثال نظریه تکامل که میتواند با یافتن یک فسیل در مکان اشتباهی در زمانشناسی زمین به راحتی ابطال شود. اگر می توانستید یک فسیل میمون را در عصر دایناسورها پیدا کنید، نظریه تکامل را مختل می کردید و ادعای تکامل را باطل می کردید. اما تاکنون هیچ کس نتوانسته است این کار را انجام دهد، چه در مورد دایناسورها، خزندگان یا پستانداران. ما تغییرات تدریجی در درون گونه ها را مشاهده می کنیم و این تغییرات با گذشت زمان آنقدر بزرگ می شود که ما به یک گونه جدید می رسیم. اگر می توانستیم یک فسیل شامپانزه یا هر گونه بزرگ نوع دیگری را در دوران پالئوسن پیدا کنیم، مثلا 30 میلیون سال پیش، این نظریه تکامل را نابود می کرد. در عوض ما تغییر تدریجی از میمونها به میمونهای بزرگ و سپس به انسانها را مشاهده می کنیم. ادعای خدا ادعای غیر قابل ابطال است، زیرا راهی برای باطل کردن آن وجود ندارد. متاسفانه صرفاً گفتن اینکه این ادعا غیر قابل ابطال است، بنابراین ادعای معتبری نیست، کافی نیست تا باورمندان به خدا را قانع کند. بیایید به بررسی برخی از تکنیک هایی که افراد مذهبی برای دفاع از خدا استفاده می کنند بپردازیم. برای مطالعه بیشتر به قوری راسل و اژدهای کارل سگان مراجعه کنید. تکنیک GOL. وقتی هدف
از دین را مورد سوال قرار می دهید. به شما گفته می شود که زندگی یک آزمون است و هدف خدا این است که موفقیت شما را ببیند. وقتی این ادعا را با استدلال‌های پایه‌ای زیر سوال می‌برید، با تکنیک زیر مواجه می‌شوید. خدا به شیوهی مرموز عمل می‌کند که این حکمت خداست. تنها خدا پاسخ آن را می‌داند. نمی‌توانید از منطق برای یافتن پاسخ استفاده کنید، زیرا خدا خارج از خرد انسانی است. آزمون زندگی هیچ منطقی ندارد، زیرا تنها ماهیت روانپریش خدا را نشان می‌دهد. هرگاه آن را زیر سوال میبریم، این تشبیه بد معلم دانش آموزان را ارائه میدهد که به این شکل است: همانطور که معلم شما را برای آماده شدن در دنیای واقعی آزمایش میکند، الله نیز شما را در این دنیا برای آماده کردن شما برای دنیای بعدی آزمایش میکند. آخرین باری که بررسی کردم، مردم انتخاب دارند که در آزمون موفق شوند یا شکست بخورند، اما یک کودک 2 ساله در یک کشور فقیر آفریقایی که از گرسنگی می‌میرد چه انتخابی دارد؟ او حتی انتخابی برای زندگی نداشت. او به عمد انسانها را بر روی زمین قرار می‌دهد و باعث رنج و درد بی‌دلیل مانند مرگ کودکان از گرسنگی و مردان در طوفان‌ها و زلزله‌ها و دیگر بلایای طبیعی می‌شود. برای نوعی بازی کیهانی ما هرگز انتخاب نکردیم که بخشی از این آزمون باشیم و هیچ مدرکی از وجود خدا وجود ندارد. اگر اینقدر مصمم به آزمودن انسان‌های کوچک است، می‌توانست کار بهتری در نمایان ساختن خود انجام دهد. ادعای خدا پر از تناقضات و اشتباهاتی است که اصلاً منطقی نیست. بنابراین باید همه ما این را کنار بگذاریم و شروع به زندگی بهتر بدون قاضی خیالی که در آسمان‌ها بر روی تخت خود نشسته و همیشه ما را قضاوت می‌کند کنیم. استدلال دایره‌ای. وقتی به بحث در مورد صحت اسلام به صورت هستی شناسی می‌پردازیم، مسلمانان از استدلال دایره‌ای استفاده می‌کنند. خطای استدلال دایره‌ای زمانی رخ می‌دهد که نتیجه یک استدلال به طور مؤثر همان پیش‌فرض آن استدلال باشد. به عنوان مثال بیایید به استدلال آزادی اراده بپردازیم. این استدلال به این شکل است: الله به شما آزادی اراده داد تا از بین خوب و بد یا درست و نادرست انتخاب کنید. پیش‌فرض: بنابراین شما انتخاب دارید که آنچه را که می‌خواهید انجام دهید. نتیجه: برای حمایت از این استدلال‌ها آنها ممکن است به شما آیه‌هایی مانند این را بدهند: ما نشانه‌های خود را در افق‌ها و درون آنها به آنها نشان خواهیم داد تا برایشان واضح شود که آن حقیقت است. آیا کافی نیست که پروردگارت بر هر چیزی شاهد است؟ 41:53. برای رد ادعای آزادی اراده می توانید به آیه مانند این اشاره کنید: الله مهر بر دلهای آنها و بر شنیده هایشان زده و بر بیناییشان پرده است و برای آنها عذابی بزرگ است. 2:7. آیه اول میگوید که الله به آنها یعنی کافران نشانه‌هایی از وجود خود را نشان خواهد داد تا آنها شروع به ایمان آوردن کنند. در آیه دوم الله میگوید که مهم نیست چه مقدار مدرک به این کافران داده شود، آنها ایمان نخواهند آورد، زیرا الله مهر نافرمانی بر دلهای این غیر مؤمنان زده و گوشهایشان را مسدود کرده و چشمهایشان را کور کرده است. سوال این است که اگر خدا من را از واقعیت کور کرده و مهر نافرمانی بر دلم زده، چگونه میتوانم این نشانه ها را ببینم؟ این تناقض بزرگ یادآور نقل قول سر فولک گرویل از شعر مصطفی است: آفریده شده بیمار به فرمان برای سالم بودن. آیه دوم با استدلال خدا به شما آزادی اراده داده تناقض دارد، زیرا اگر او عمدن مرا به نافرمانی تبدیل کرده، چگونه میتواند از من انتظار داشته باشد که ایمان بیاورم؟ هر فرد معقولی پذیرفته است که اختلافی وجود دارد، اما مسلمانان همچنان چیزی پیدا خواهند کرد تا از این آیه که خودشان میخواهند پیروی کنند دور بزنند. اینجایی است که شما به بنبست میرسید که ما آن را استدلال دایره‌ای مینامیم. الله به شما آزادی اراده داده طبق آیه 41:53. چگونه میتوانم باور کنم اگر نمیتوانم
این بلوک را بلند کنم. الله اراده آزاد من را مسدود کرده طبق آیه 2:7. اما اگر ایمان داشته باشی می توانی این بلوک را بلند کنی. چطور گرایی؟ یا همان whataboutism. این تکنیک دیگری که تنها مدافعان مذهبی بلکه افرادی که از ارائه دلایل مستند برای پشتیبانی از ادعای خود ناتوانند نیز استفاده می کنند. اگر درباره خشونت در قرآن صحبت کنید، مدافع مذهبی به سرعت خواهد گفت وضعیت عهد عتیق چطور است؟ آن هم از خشونت حمایت می کند. همین موضوع برای زن ستیزی، همجنسگرایی، برخورد با مرتضان و غیره نیز صدق می کند. آنها چه؟ این تکنیک بسیار ضعیف است و می توانید با استناد به اصل قدیمی دو اشتباه درست نمی شود به آن پاسخ دهید. باورهای شخصی مقدس هستند. زمانی که مدافعان مذهبی نمی توانند نظریات خود را به طور فلسفی دفاع کنند، کارت توهین‌آمیز را بازی می کنند. یعنی شما نمی توانید به باورهای شخصی من را زیر سوال ببرید و پرسش از آنها بسیار توهین‌آمیز است. من همیشه گفتم که ایده های بی‌پایه شایسته تمسخر هستند. باورهای غیر منطقی و بی‌خطر می توانند منجر به باورهای دیگر غیر منطقی و مضر شوند. همانطور که در مورد مادر شوهر کاتولیک قدیمی هم ذکر شد. اگر سیاستمداران کاتولیک معتقد نبودند که زندگی آنقدر مقدس است که نباید به دلخواه خود پایان یابد، مادر شوهر من در آخرین ماه‌های زندگیش رنج نمی‌برد. پروفسور پرویز هودبوی، فیزیکدان پاکستانی مشهور و احتمالاً یک خدا ناباور پنهان، در مصاحبه‌ای گفت که رئیس دیپارتمان بیولوژی نام او را نبرد. دانشگاه LUMS پاکستان معتقد است که خواندن روزانه سوره رحمان شما را از سرطان محفوظ نگه می‌دارد. این یک اعتقاد خرافی است که با توجه به موقعیت علمی او بسیار جدی است. کاش پروفسور هودبوی او را نام می‌برد تا بتوانیم او را به طور علنی تمسخر کنیم. تمسخر باورهای بی‌پایه افراد یکی از راه‌ها برای تغییر این باورها در جامعه است. هرچند که ممکن است توهین‌آمیز و غیر قابل تحمل به نظر برسد. انتقاد و تمسخر ایده‌ای مثل اسب پرنده محمد می‌تواند فردی را که به طور معلق مانده است را شروع به سؤال کردن کند. مهدی حسن، شخصیت معروف تلویزیونی مسلمانان، وقتی توسط ریچارد داوکینز پرسیده شد که آیا به اسب پرنده محمد ایمان دارد، پاسخ مثبت داد. تمام هوش و ذکاوت او در همان لحظه ناپدید شد و من که روزگاری فکر می‌کردم این فرد بسیار باهوش است، بعد از آن به طور جدی دیگر به او نگاه نکردم. واضح است که حسن از اعتراف به این باور شرمنده بود و نمی‌توانست توجیهی برای آن بیاورد. اما نمی‌توانست آن را انکار کند، زیرا یکی از باورهای اصلی اسلام است. هیچ چیزی در یک جامعه آزاد مقدس‌تر از آزادی بیان نیست. مدافعان مذهبی ادعا می‌کنند که آزادی بیان به معنی آزادی برای توهین نیست، که به آن علی رضوی، مسلمان سابق، گفته است که هیچ آزادی بیانی بدون آزادی برای توهین وجود ندارد. هرگاه احساس کردید که باید چیزی بگویید که مخالف وضعیت موجود است، این احتمالاً کسی را آزرده می‌کند. در غیر این صورت اگر می‌خواهید چیزی بگویید که در جامعه پذیرفته شده است، نیازی به آزادی بیان ندارید. می‌توانید آن را بگویید و کسی هم شما را متوقف نخواهد کرد. وقتی فردی به اسب پرنده محمد ایمان دارد، احتمالاً به باورهای غیر منطقی دیگری نیز ایمان دارد. من تعجب نمی‌کنم اگر یک مسلمان به من بگوید که شب گذشته با یک روح ملاقات کرده و با آن صحبت کرده، یا باور دارد که همسایه‌اش بر روی او جادو کرده است. اگر یک خدا ناباور چنین چیزی بگوید، تعجب می‌کنم، زیرا خدا ناباور کسی نیست که زندگیش را بر اساس باورهای غیر منطقی بگذارد. عذرهای رایج. زمانی که همه چیز شکست می‌خورد، احتمالاً با عذرهای رایج از سوی مدافعان مذهبی مواجه خواهید شد. اینها بسیار پایه‌ای هستند و یک معتقد تازه‌کار بیشتر احتمال دارد که از آنها استفاده کند. این یک مشکل ترجمه است. زمین صاف نیست، گرد است.
اینطور بود که آن زمان ازدواج با چند زن و داشتن برده‌های جنسی. ما نباید بدانیم کی خدا را خلق کرده است. این یک استعاره است مانند جراحی قلب محمد. با ایمان بودن آن را منطقی می‌کند چرا میلیون‌ها کودک گرسنه از گرسنگی می‌میرند. آخرین سخن، گاهی اوقات دین به نظر بی‌ضرر و حتی مفید برای بشریت می‌آید، اما کافی سطح آن را خراش دهید تا طبیعت سمی و شیطانی آن را ببینید. ادیان ادعا می‌کنند اگر به طور کامل طبق آموزه‌ها دنبال شوند، خوبی‌های انسانی را به نمایش می‌گذارند، در حالی که واقعیت کاملا متفاوت است. اگر ما به دنبال اسلام محمد و زندگی او به عنوان مثال باشیم، باید برده و برده‌های جنسی داشته باشیم. به کافران و مخالفان سیاسی اعلام جنگ کنیم، زنان را به عنوان اشیای جنسی در نظر بگیریم، زناکاران و همجنسگرایان را بکشیم و به ادعاهای غیر منطقی مانند اسب‌های پرنده ایمان داشته باشیم. زمان آن فرا رسیده که ما کافران غیر معتقد صدای خود را بلند کرده و در مبارزه من علیه بی‌منطقی، بربریت و خرافات تبلیغ شده توسط ادیان متحد شویم. ما با انواع اصطلاحات توهین‌آمیز مانند نژاد پرست، اسلام هراس و متعصب مواجه می‌شویم، اما این نباید ما را متوقف کند. زیرا هر کسی که در برابر وضعیت موجود ایستاده است همیشه با چنین مخالفت‌های مواجه خواهد شد. تهدید به خشونت کافی نیست که ما را متوقف کند. بهترین کاری که آنها می‌توانند انجام دهند حمله فیزیکی به ما و نسبت دادن برچسب‌های نادرست به ماست. دنیا اکنون بیشتر از هر زمان دیگری قطبی شده است، به ویژه جهان مسلمانان، و ما شاهد تقسیم واضحی بین راستگرایان مذهبی و چپگرایان سکولار هستیم. اعتراض در ایران و اکنون یمن بازتاب واضحی از این ادعاست. کشور زادگاه هم پاکستان به طور فزاینده‌ای در حال قطبی شدن است. ما شاهد گروه‌های مذهبی پرخاشگر و پرسر و صدا هستیم که به شدت خواهان اجرای شریعت هستند و در این حال چپگرایان سکولار که در حال سکولاریزه کردن بیشتر کشور هستند. پاکستان در حال بازی دوگانه است که ترکیبی از دموکراسی و ارزش‌های سکولار و اسلام است و اکنون در تیررس این درگیری قرار گرفته. دیر یا زود شاهد خواهیم بود که این شکاف بین راستگرایان مذهبی و چپگرایان سکولار شدت پیدا می‌کند. هرگز در تاریخ تعداد افرادی که در پاکستان خواهان اجرای شریعت هستند به اندازه امروز نبوده است. اما هرگز در تاریخ جمعیت سکولار، انسانگرا و خدا ناباور به 4 میلیون نفر نرسیده. ممکن است فکر کنید 4 میلیون عدد کمی است در مقایسه با بیش از 190 میلیون مسلمان. اما بیشتر این مسلمانان اسلام را نمی‌شناسند و واقعا خواهان شریعت نیستند. ادیان برای مدت طولانی در خاموش کردن منتقدان موفق بودند. آنها ما را به خاطر انتقاد از ادیان حتی به ظریف‌ترین شیوه‌ها تبعید و کشتند. این گونه است که آنها برای مدت طولانی دوام آوردند، اما متاسفانه برای آنها این تسلط در حال ضعیف شدن است و افرادی مانند من در حال خروج به طور گسترده. ما نیازی به نزول به سطح آنها نداریم. آنها هزاران سال است که افراد مشابه ما را کشتند و نیازی به تحمیل نظرات خود به متعصبان مذهبی از طریق خشونت نداریم. ما باید صدای خود را بلند کنیم تا نادانان مذهبی را آموزش دهیم. آنها ممکن است سلاح داشته باشند، اما ما کلمات داریم، کلماتی که می توانند به ایجاد دنیای بهتر در فردا کمک کنند. کلماتی که می توانند از رنج‌های بی‌دلیل مردم در سراسر جهان جلوگیری کنند. بیشتر مسلمانان اسلام واقعی را نمی‌شناسند. همینطور برای مسیحیان و دیگر ادیان آموزش و ضد استدلال‌ها تنها راه‌های ریشه‌کنی بیماری روانی به نام دین هستند. هموطنان خدا ناباورم که در کشورهای غربی زندگی می‌کنید، مسئولیت بزرگی بر دوش دارید تا بر هم نوعان خدا ناباور خود که در جوامع مسلمان سرکوبگر زندگی می‌کنند بجنگید. آنها مشتاق تجربه آزادی جامعه آزاد هستند که ما آن را ساده می‌پنداریم و ساده تجربه کرده ایم.
ممکن است هرگز نتوانیم وجود خداهای مبهم دینی را رد کنیم، اما ما توانستیم خدایان همه ادیان شناخته شده را بدون هیچ شکی رد کنیم. آنها ایدئولوژی‌های زن ستیز، همجنسگرا، هراس‌ها، نژاد پرستانه و فاشیستی دارند. هر فرد عاقلی باید با این ایدئولوژی‌ها مخالف باشد. ما باید برادران و خواهران خود را از زیر ابر جهل بیرون آورده و زیبایی و اخلاقی که جهان بدون دین میتواند به ارمغان آورد را نشان دهیم.